از وطن جدا ز خویش آوردن افسوس کی داره دشت و بیابان بردن دور از وطن جدا ز خویش آوردن یک پرچه خطه بکن بیاران و رفیق در خط بنویس که من پر ارمان بردم هر جا غریبم هر جا فقیرم هر جا غریبم هر جا فقیرم Assalamu alaikum, assalamu alaikum. چی مثلا تیمور پاکستان تیمور سلام علیکم اندر خوب هستین؟ سلام بردار خوب رحمه شما خوبین صحت سلامتین تشکر زنده زیاد باشید چطور هستید اندر در کجا زندگی میکنین؟ ما این حال در شاتلندی هستیم بردار خوب است شما چی؟ منم در آلمان هستم اندر زنده باشید زنده باشید چی گپ خبر است؟ سلامتی همین روز یک ویدیو نامه را تماشا کردم اویدی کمک‌های بشردوستانه تاجیکستان برای مردم افغانستان که پس از زمین لرزه خصوصا بسیار چه عذاب کشیدستند. بله خب پرت افتیم چه یک چند تا تاجیکستانی در اومدن در زیر ویدیو نوار میگن که تو چرا منت کردستی؟ ما گفتم این جای منت نیست است، این برعکس چیزی هست که ما یک دوستی خود رو یک همدردی خود رو بیان کردستیم. این یگان چیز نیست و نباید که این همی گناه کارها شود، این همی گناه دوستی و همفکری و مسلمانی شود، البته بهترین کار است. اما که میبینی صحیفه اجتماعی میبینی یک دیگر شمی دورزنی این یگان فایده ندارد باور کنید. همین گفتم یک چند تاجیکستانی در اومدن اینا یک تا دیگرش در اومده توقی شما تاجیکی نیست خیلی دروی جای کتیما گوزه بردار. سلام علیکم. و علیکم السلام السلام. خیلی برادر شدید اینجا سلامتی ها سوزه زنده باشید شما خوب است سوزه تینجد بردار نه شب شکرانه الله بچه چا کردی دیگه کارو برو هم ملدی سای در تو جانم گب نداری زنده با ای بچه یا دقیقه همی حرکت کردستی مثل تاجیکستانی گپ زنی لیکن یعنی تاجیکستانی بچه همی خطلان لیکن با فکرم خطلانی نیستی خودت یا که چی؟ ما تاجیک افغانستان در مای بدخشان میشم نه که همین تاجیک رو من خیلی معقول میبینم دوست دارم رنگ تاجیکو گپ زنم من تاجیکو با پیش نه یک چی هست که بیبی بردار در تاجیکستان سه منطقه هست اگه سه ولایت ولسوالی چی میگن کلان یکیش سوخت است یکیش خطلان است یکیش بدخشان است. بدخشانی ها لهجه خود رو دارن، خطلانی ها لهجه خود رو دارن. خطلان یعنی باختری و لهجه خود رو دارن و سوختی ها باشد با لهجه خود رو دارن. با در همین جو با غرمی ها هستند با دیگه چی هر یک منطقه های کوچیکی هست که یک لهجه فورمی زیبای خود رو داره. لهجه های خودش داره شغنان ای بدخشان ما ای دربار میشه مسای بله من از نزدیکی سمرقند هستم. یکی از دهه اورمتان نام دارد نزدیکی سمرقند پنجکент مثلا است و لهجه ما
каме фарқият дора ба лаҳҷаи хатлониё, яъне ами чӣ гуна ту ҳарф задастӣ каме лаҳҷа дорад, аммо мушкиле нест, зебо аст ва барои ҳамин ман кайки ба ягон тоҷикистониё ё ки тоҷикое ки берун аз тоҷикистон ҳамсӯҳбат мешавам, о мегӯм инаи лаҳҷаи уҷогист, инаи уҷогист. фаҳмидӣ? Масалан ман дар Шотландия ҳозир қарор дорам. бибин дар Шотландия ҳатто дар ҳамин Скотланд ҳар як шаҳр лаҳҷаи худшо дорад. Масалан ман дар Глазго ҳастам, дар як ҷо лаҳҷаи худшо дорам, бо Эдинбра лаҳҷаи худаш, бо дигар ҷо Галлик, ҳама ҷо лаҳҷаи худшо дорад ва ҳама кайки ҳамсӯҳбат мешавам, ҳама вақт фикр мекунам ки и аз куҷост, и аз куҷост, чаро ин гуна лаҳҷа дорад ва и чӣ маъно дорад, як хеле чиёшон калимаҳошон. фаҳмидӣ? хуб, ташаккури зиёд. Зинда бошед, сарбаланд бошед бародар. мо тоҷики зинда боши биродар. мо тоҷикоро дӯст медорем. тоҷикои дунё ба пеш. ягон гап ягон каса гӯш наки, ягон кас меояд ягон мафхурат, ягон тавҳин мекунад, ягон гап нест. ино одамое ҳастанд ки хоҳар модари худа намешиносанд. фаҳмидӣ? меоянд ҳамиҷа ақурат чиз мекунанд. ай мардак боша меояд, ай рӯ ба рӯ меояд, ақурат мекунад, баъд нишон медиҳад одам. دیگه یگان کسی که میاد فاحشی یگان کار میکنه در گپ نگیرش. درست بونش همه خیلی رنگ سگ وقت کنه. درست راست گپ مرا اینقدر نه اونقدر حقارت هم میکنن، من یگو مشکلی ندارم. اما من یک همین ویدیو نوارای تیک توک بالا میکنم، پایین میکنم، باور که چیزای گوش میکنم که حیران میشم، میگم اخی همین چی در کار است؟ همین باور که این همیشه در نظر داشتم. فهمیدی؟ با خدا بچه ها چه همین گپ همیه که با خدا اینا همین کسایی که همین خیلی گپ ها قرآن میزنن، یگان گپ ها میزنن، اینا با خدا همین خدا افغانستان هم یا جا ندارن، یا خداوند یا را خور ذلیل کردگیه که همین هر دولت میرن، دولت های کشورها را بعد میگن که نه خیلی نه خیلی فلان دو کشور میرن کار میکنن غریبی میکنن، بعد او کشور بعد میگن میگی نه خیلی فلان یا جایی که میره یا نمک میخری، یا جایی میره یا نمک میخری، باید حرمت ها و نمک بدونی. بله. کار زندگی میکنی باید حرمت کشور نگاه دوری. 100%. او کسی که خیلی میکنه ای پدر 3-4 تا فهمیدی؟ ای بچه یکی باشه ای پدر 3-4 تا خیلی اخبارات و خیلی فحاشی کنه. 100% باردار 100%. البته که ما میدونیم که همه جا در ابلاغ چیز هست و امروز من یک نمی اویدی کمکوی توجیکستان مثلا کامل معلومات گرفتم. مثلا ازبکستان 256 تن خلاصه محصولات روی کرده است. ازبکستان هم خیلی زیاد محصولات روی کرده است. ایران باشد 80 تن محصولات روی کرده است. پاکستان ایودم نیست و توجیکستان باشد 3000 تن. یعنی ببین که چند قدر 10 قریب زیاد 10 برابر زیاد. فهمیدی؟ توجیکستان همیشه به افغانستان همیشه کمک کرده، یعنی که اینا حرمت نمیفهمن. طایفه‌شون خرابه، بعضا طایفه‌اش خرابه، هر چی که بگی نمیفهمن. بله. نسل اینا خراب شدگیه. بله. زنده و سربلند باشید باردار. از همین سبب شد من همینجا گفتم یک بدرم لایف کمی همصحبت شوم با همون توجیکستانی و راستی من گفتم همصحبت شوم، چون که در زیر نوار نوشتن که ات منت کدستی منت کوری نک از برای الله کدگی است تو سهمی جان است. آدمایی که به منطق به سواد هستن نمی گناه گپ میزنن. ببین که هر یک نمی دولت چیزی خود رو دارد، چیز میگن налог такси худро дорад, не? такси дорад ки аз ҳар як шаҳрванди ҳамун давлат, яъне ҳамин шумо истиқомат мекунед, шумо зиндагӣ мекунед, шумо кор мекунед, шумо ҳамун такс ба тоҷикӣ чӣ мешавад бародар? дори налог ба тоҷикӣ чӣ мешавад? такс ҳамун қавонини кишвара гуфтесай? бале, чӣ мешавад ба фурсӣ такс налог? ҳамин фурсӣ ҳамин хел мекунад. ҳамин қавонин ҳамин чиз. اینجا یک کسی دیگه در اومدنیه سعید انداز ببخشید انداز خلاصه هر یک شهروند انداز رو پرداخت میکند و از همین انداز بودجه دولت خلاصه یک چی میشود جمع میشود و از همین یا سوم انداز میکنن، بعد یگان کشوری که یگان اتفاق چیزی بیفته کمک میکنن. بله این همین اندازی که از شهروندان جمع کرده گشته است،
аз нами андоз буҷаи давлат кати ягон хӯрок мехаранд, мошин мехаранд, чизе ки коре ки давлат мекуна, ягон чи бунёд мекуна аз ҳами андози мардум. Яъне ҳар як шаҳрванд як чӣ гум иштирокчии ҳами чиз аст, фаҳмидед, як бунёдкорӣ ҳаст ё ки ягон сам мегирад, дами кӯмак дами сам мегирад. бале 100%. ва бибинед албатта ки ҳастанд мардуми бесавод дар зери камент нависанд ки ту саҳмгузор нести, ту чаро ин гуна гапора мезанӣ? ягон касе ҳақорат мекуна ба има тарафаш ка ма ба худо там хонаи очаша медавонамаш. Ягон кас ҳақорат кунад. хонаи очаша дар кор нест бародар, ба худо супур шава. ва ин ҷои чиз аст ки мо бояд ки як фаҳмонда диҳем ва дигар касоне ки зиёдтар аз моро таълим медонанд ё ки чиза доранд, онҳо бояд моро бо омӯзона ёд диҳанд, барое ки одама пур мекунанд, фаҳмиде? ва ин ҳамин нафароне ки масалан намефаҳманд андоз чиз аст, буҷаи давлат аз чӣ иборат аст, ин ҳамин чиза намедонанд. ман гуфтам ки хоб бе як ҳамсӯҳбат шавем. чаро мегӯед ки масалан ҳамин тоқи тоҷикӣ, ман ҳозир пӯшидагӣ ҳастам, якта бачаи тоҷикистон дорам, аст ин тоқии тоҷикӣ нест. ман гуфтам хоб мушкиле нест, биё масалан мана ҳамсӯҳбат шавем, биё як мантиқи ҳамсӯҳбат шавем, суолпурсӣ кунем ки чӣ аз тоҷик аст, чӣ аз тоҷик нест. мушкиле нест, барое ки ту дар оҷо нависӣ ки ин аз тоҷик нест, ман аҷо гум ин аз тоҷик аст, лекин ҳамсӯҳбат ношида мо ягон роҳ ҳалша намеёбем, фаҳмиде? ва инам ҳамун дигар мавзӯи дигар саволам ҳамин аст. ма худам ҳамаи тоҷикистон ҳами килоҳо зиёд овардагием, килоҳи тоҷикистон зиёд дорам, ҳами тоқи тоҷикистон ҳами хел ранги худат ҳами хона зиёд аст. ин тоқи суғдӣ бародар, тоқи чӯстӣ ном дорад. дар хатлониё тоқи худро доранд, ҳаррангат. бадахшониё тоқи худро доранд. ва ин як боз мегӯям, ин тоҷикистони кӯчик ҳам бошад, тоҷикони дунё ҳам бошад, ҳар як минтақа як тоқи худро дорад, як либоси худро дорад ки як мисли боғ аст, боғе ки ҳар гуна гулҳои гуногун дорад, фаҳмидед? ба ҳамин гулҳои гуногун боғи нами хушрӯву зебо аст, фаҳмидед? ин нишонае нест ки мо дигар чи ҳастем, не дигар миллате не, мо як миллат ҳастем, аммо ҳар як кас бо чизи ҳар ҷо фарҳанги ананоти худаш дорад, ҳар кишвар, ҳар мантиқада. бале чӣ нависистай ҳозир нам не нужна ба мо кӯмаки шуморо ниёз надорем. бале ино насл хардаҷол ҳастанд, ино одам намешаванд. бале ниёз дори надори кишвари ҳамсоя инсонияти худ чакадагӣ аст. ягон чиз гуфтан ина ман худам афғонистонам, ман тоҷикистона дӯст медорам, бародарои тоҷика ҳар давлат боша, мусалмон боша, инсонията бидонам ва дӯсташ медорам, гап нест. ин ҳамин одам, инсоният муҳим аст. ин ҳамин одам масалан агар ки медиромад катима саволҷавоб мекард, саволҷавоб дар ҷавоб додан намесонад. масалан ин мегӯяд аз номи тамоми мардуми Афғонистон ҳозир ҳарф задастааст, як иштибоҳи бузург кардастай. ҳозир агар ки ҳамун одамоне ки пас аз ҳамин заминларза ё ки зилзила мегӯянд, хароб шидагӣ ҳастанд, ҷон шудагӣ ҳастанд, маъюб ҳастанд, ҳаминро агар суолте ки ба шумо ягон кӯмаке лозим аст, бовар ки ҷону дил мегӯянд, фаҳмидӣ? як бадбахти бесавод медурад, мегӯяд ки мо ба кӯмаки ягон кас ниёз надорем. бача ташнакае ки мемарӣ. охи ҳамин худаше ба худо ака, ҳамин худаш ба худо дар кишварҳои мардум ранги саг кор кардааста, бо меояд ин хеле рангӣ менависа. خودش همی حالا خودش یگام سوم کمک کدگی نیست به اون مردم به خدا. همی خودش که می نویسه یگام سوم به اون مردم کمک کدگی نیست به خدا. اینا دیدید واردار دیدید. همون کسای همی حرفا را بزنه که به خدا کمک کدگی باشه، یگام سوم یگام چیز کمک کدگی باشه که بعد بگیم گپ نیست. سلام. امیدوارم که همه درود و سلام از ما هم پذیراش و برادر تاجیک ما خوب است، جان جور از بخیر. من هم یک ویدیو در اینستاگرام گذاشتم و در دیدم که دولت ما با افغانستان کمک فرستاده از ماشینای بزرگ. گذاشتم یک کس نوشته است که این کمک را برای سگ بده، نه به افغانی‌ها. این چی حرفه؟ توجیکستانی یا با خدا که نورا یگام زیر نشه به خدا و آدمایی که همین خیلی گپا رو میزنن به خدا فهم ندارن، دانش ندارن، درس نخوندن. یک نفر کمک میکنه، یک نفر میگه نه برای سگ بده، نه به افغانی‌ها. این گپ توجیکستانی او زیاده خبر دارو. برادر محترم
اما ویدیویی که چی تاجیکستان باشه چی افغانستان باشه میگه جنگل در بین جنگل شغال و روبه همه چیز است پشت گپای ناک نگر جانم هستیم و کلتان دوست داریم مسلمان هستیم ما با مسلمان بودنتان افتخار میکنیم زنده باشید. ببین برادر ما پشتی گپا نیستیم ولی برای ما خنداوری است مثلا گپنه شما اگر کمک دولتتان بر اون زلزلگان افغانستان است ایره فکر کن شما را حالا پاداشتش میتن نه این 4 تا شغال روی دنیا. بله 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 عجیب است خلصندی تو شادی تو همسایه خوب داری در روز سختی برات کمک میکنه برعکس میاد کامنتی بد مینویسه میگه برای سگ بته نه به افغانی ها ما میگم بهتون برادر عزیز سگ شما تاجیکستانی ها بالای پاکستان ایران شرف دارن سگتان زنده باشه. اگر نه من نه در تاجیکستان زندگی کردیم نه کدام فامیل ما در تاجیکستان است ما کل اعضای فامیل من در کشورهای بالاتر و خودم هم در ترکیه هستم که یک برادرم نه کسی ما در تاجیکستان ها ولی من میفهمم که چی گپ است یک درک و احساس دارم نه اینقدر که ما را ایران و پاکستان اذیت کرده با خدا یک هم وطن ما را شما اذیت کرده باشد. تشکر برادر. در هر جای شما اذیت در کشور اذیت میشه یا کدام تعویل چیز میشه از دست خودتان است. خب اگر تو در کشور بری قوانین کشور را رعایت کنی عنعنات فرهنگ کشور را رعایت کنی کس که نه ایران بیچ وجه دمو ایران هم یا میرن من خودم هم دیدم ما در کل جای رفتیم تاجیکستان ایران دمو ایران هم که میرن خیلی چیزا را مراعات نمیکنن فرهنگ کشور را مراعات نمیکنن داخل مدرسه میرن ناز میزنن کی داخل مدرسه رفتن ناز زده پیشوری 100 تا با یک گپ نمیشه وطن دار اینم یاله ما 80 نفره که اینا دیپورت کردن از ایران و می آمدن به طرف ایران به طرف کابل از دست اینمی نسل یهود و نصارا اونا به شهادت رسید نه از دست کدام کس دیگه. آقا میگه برو کشورت درست کن در کشورت آباد کن بعدا نبیا کشور مردم داورا نباش. آفرین من جواب میتونم پس با زبان خود ایرانی برش میگم پس چی غلط میکنه خودشان رفته در استرالیا و چی جرمنی و آمریکا میرن کنجا زندگی میکنه بگو اینا که میرن قانونی میرن خب پاسپورت ویزا قانونی چی میره قانونی میره قانونی چی میره تو خوب گپ گوش کو ویدیوش برو در تلویزیون چی بشنو تلویزیون چینل افغانستان یا ایران اینترنشنال بزن ببین که چه قایشان کشید که غیر قانونی رفته بودن. برادر عزیز مثلا سلام علیکم 2% یا 3% افغانستانیا 100% زیاد هستند هر جای زیاد هستند یا مردم خسته میشه از اونو. خب برای من یک دقیقه وقت بده که من میرم. بله ببخشید بچه‌ها یک دقیقه. سلام علیکم وقتتون بخیر. من خودم یک از تاجیکای از افغانستان هستم از ولایت پنجشیر هستم. مشکل ما افغانستان همی است برنامه از بیادر تاجیکستان ما چی از 2 نفر افغان ما وقت جنگ شروع کرده نه ایرانی پشتی ایرانی رو میکنید از زیر که بیادر پشتی ایرانی و افغانی و تاجیکستانی و پاکستانی رو شما چی کار دارید؟ مردم ما فعلا بدبخت است. مردم تاجیکستان درست از روان کردن کمک را خیر ببینن. من دائم یکم وقت پست میکنم خوشم ندارم ولی پست ها میکنم در فیسبوک و من گفتم نه مرز بین افغانستان و ایران ما قبول داریم نه تاجیکستان افغانستان ما و شما بیادر هستیم همزبان هستیم همیشه کوشش کنیم از سوشال میدیا به طور درستش استفاده کنیم نه که ما نه ما شما خود ما را جور کنیم ما اگر ما تو خود جور کنیم اولادای خود جور کنیم فامیل خود جور کنیم همین رقم زیادتر میشین ولی اگه ما تو هم همین اشتباهات کنیم از پشت ما و شما اقارب و نزدیکای ما همین کار کنن باز همین اجتماع زیادتر و بزرگتر میشه. ما در این صفحه آمده بودم از بیادر ما کم گله داشتم که ویدیو را انداخته بود گفته بود که مثلا کمک های تاجیکستان به افغانستان و بعضی های که دو دشنام میتن. شما باور کنید که گفتم از فالوورای ما کده کسایی که ما بلاک کردیم پیشتر در تیک تاک ما است. به خاطر که من میمیرم از آلمان هستم هر شب مردم از بیکاری لایف میه
سر تاجیکستان گپ ده، سر ایران گپ ده، سر پاکستان بخاطر گپ ده. لایک فالوور احمد شاه مسعود شما داوده. ببینه هر کدوم ما شما رهبرای خود دوست داریم. سعید ما از پنجشیر هستم، طبعا ما احمد شاه مسعود در دل و جان کده دوست دارم. دیگه این رقم دیگه اقوام افغانستان، در افغانستان چقدر قوم است خود ما و شما معلوم است. نمیشه که ما بخیزم یکیش داودیم و بیای دیگر داوده، این باعث تفرقه بین ما و شما میشه. به همین خاطر برادر تاجیکستان ما هیچ وقت نگفتیم که ما شخصا خودم ما هیچ وقت مرز بین افغانستان و تاجیکستان قبول ندارم. شما برادرای هستید. ما در افغانستان کدوم دوست تاجیکستانی نداشتم. ما در آلمان آمدم، ما همراه چند تا آشنا شدم. ما تفاوت بین خودم و تاجیکستانی نمیبینم. هم کلام هستیم، هم زبان هستیم، هم فرهنگ هستیم. با خیلی عادی با هم صحبت میکنیم، چای میخوریم، نان میخوریم، دیگه لذت میبریم. بنابراین از تیک تاک و سوشال میدیا ما پیشنهادم می است که کوشش کنیم که به طور مسالمت آمیز دوستانه استفاده کنیم که روابط یکی دیگه ما را تقویت کنیم، نه اینکه دائم بیایم همیشه رابطه های نزدیک ما را فاصله دو ایجاد کنیم. مثل که ایران از ما و شما هیچ خبر نداره، ولی دائم که گپ میزنه که بگو ایران افغانستان چرا نمیای، میگه هو سر ما را میزنه. هو بیادر کی سر تو را میزنه؟ اما تو تاجیکستان و هر کشور دیگه که باشه، به خاطر چی سوشال میدیا دائم همین کارا میکنه، دائم یک پوینت منفی میزنه، به خصوص می آمریکای به شرف بگیمش. کشور ما شما یک بدبختی برادر. من میرفتم باز گوش میکنم گپتون بسیار زیاد میبخشی. به خصوص می آمریکا سوشال میدیا بسیار زیاد میبخشی، سوشال میدیا دستش است. امی افغانستان یک کشور بدبخت در دنیا معرفی کرده که ما شما هر چی کنیم اینجا جور کردن نمیتونیم. به خاطر چی؟ در تلویزیون دستش است، سوشال میدیا دستش است، فیسبوک دستش است، تیک تاک دستش است، اینستاگرام دستش است. دائم در گوگل سرچ کو افغانستان غیر بدبختی و آوارگی دیگه چیز بهتون نشان نمیدن. ولی اگه یک کشور دیگر بزن، ایران بزن، یک کشور دیگر بزن، به تو آبادی میاره. امریکا رو بزن، در کل کشورهای دنیا امریکا حمله میکنه، امریکا هم کشور بدبخت میکنه. ولی هیچ کس امریکا رو تروریست نمیگه. تروریست کی هست؟ افغانستان، تاجیکستان، ایران. ما شما چی کردیم؟ هیچ. این زورش سوشال میدیا است. بنابراین ما بیایم تفرقه ها رو دور کنیم و با هم نزدیک شویم. فقط استفاده از سوشال میدیا امی باید باشه. دیگه خوش و آرام باشی برادر. خوش شدم که اومدم همراهتون هم کلام شدم. به خیر و سلامت و جور و سرفراز کامیاب باشی. خدا نگهدارتون. تشکر، زنده باشید. ایزورسی مرحمت گابزا پس ما با دیگه کس گاب میتونم. نه این برادر رو که کسی از ما خوشش نمیاد، برادر برای یک نفر که از تو خوش بیاد تو باید اول خطاب بسازی. خطاب بساز، هر کشوری هست داره احترامت میکنه، قبولت میکنه. زحمت بکش خطاب بساز اول. خطاب بساز ممکنه هم درست باشه. تشکر زیاد. نه 100% همه کشورت ناساخته باشه که احترامت میکنه، که قبولت داره. نه برادر عزیز، کسای ما در ایران زندگی میکردن که 40 سال 45 سال زندگی کرد و خانه و جای زندگی تذکیریش داشت، اما تذکیریش از پیشش گرفت، خانهش گرفت، پولش گرفت، خودش دیپورت کرده. خیلی برادر یکی هموطنای تو خبر به اسرائیل دادن. چی میخواید دیگه اینا؟ این چی میگوید؟ ثبوت داری؟ یعنی خود تو امیال خودت اول یک تهمت است که میکنی. خیلی اینا قپیدن شو، نشون شده دادن. اونا رو چی میگوید؟ با خدا با زور که توم در زیر توم که در زیر سکنجه ما باش، یعنی با خدا میگه که بیایی ما میگه که خوارم زنا کردیم، سر تکرار میکنم. برادر عزیز، همین در تلویزیون در همه چی نشون دادن که همون شهروندای افغانستان بودن، خبرها رو با اسرائیل میدادن. حالا من یک سوال میگم، یک سوال مرا جواب بده. من یالا در کشور ترکیه 5 سال میشه زندگی میکنم، با خدا که من خانه شاروال دیده باشم. من از کجا میکنم خانه شاروال بفهم؟ من تو نیستی، ولی هر جا همون خوب خراب داره، همون خرابات و همون کار افغانی چی آگاهی داشت که یاد خبر داد. البته راست میگه، لرگ خوب بد داره، نمیشه گیره بدر. ما کتمی بارداری چیز هم صحبت شدم کمی باید. تهمت از ما تهمت تا به هیچ وجه نمیپذیرم. برادر من تا تهمت ندارم، چیزی که من در اخبار دیدم همون را برای تو گفته استم. من از پیش خودم حرف نمیزنم تو. اخبار دیدن نبود، مانند دیدن میگن. انا بله. راست دروغه که اخبار ایران نشون داد. ایزورسی کمی توقعت که باردار گرامی، مثلا ما اگه نمیدونم هر یک دولت قانونهای خودش دارد. ببین که اگر که شهروندی و دولت نباشی خب دیپورتت میکنه، از دست ما چی میاد؟ مثلا ببین که همون امریکایی که اینقدر دموکراسی در همون امریکا هست، مثلا
ами Доналд Трамп ки омад гуфт ки касе ки масалан ғайриқонунӣ дар Амрико истиқомат кардагӣ бошад ӯро қабида депорт кунед, фаҳмидӣ? Ва имрӯз масалан ҳамун одамое ки масалан бузург шидагиян, калон шидагиян, фарзанддор шидагиян, ана 80 сол 90 сол дар онҷо зиндаӣ кардагиян, ҳатто хонаву даршон ҳамаш дар онҷоаст. қабида хулоса ҳамун Мексика депорт кардастанд, Боливия, дигар давлатҳои Амрикои шарқӣ депорт кардастанд, ҷанубӣ ҳам ҳама ҷо ҳамин хулоса депорт кардастанд. Аз сабаби чӣ? Аз сабаби ки онҳо ғайриқонунӣ масалан ҳамун давлат омадагӣ ҳастанд, хулоса зиндаӣ кардагӣ ҳастанд. Ва бибин ки ӯ давлати демократия пеши дунё ҳаст мегӯянд, фаҳмидӣ? ҳамун Амрикоям. Хуб, оиди Эрон як давлати исломие ҳаст ки бародар вуҷуда хаб чӣ гум қонуношун дигар хел аст, фаҳмидӣ? На мисли Амрико озодӣ ва чӣ ҳаст. برادر عزیز در حدیث پیغمبر علیه السلام میفرماید که بین اسلام مرز نیست. پس کجاست اسلامیت؟ برادر نه این گپ درست نیست. هر امروزه دولت‌ها برادر هر یک دولت‌های امروزه مرز دارند. تو نه سعودیه رفته میتونی؟ حدیث رد میکنی؟ ما حدیث رد نمیکنم، لیکن شما امروزه ببینید چی گپ خبر است. تو چی خیلی این گپ گفته میتونی؟ پس تو از مرز سعودیه روی گویی که ما همه مسلمان هستیم. اوی تو را میتیم؟ برو گم شو میگه، نه برو میگه. در قانون چارچوب فکر در چارچوب قانون میپذیرم. حالا تو حرف مرا نگرفتی برادر. من میگم کسایی بودن که تذکره را نداشتن. درست. پاسپورت انا ایشا بیبی پاسپورت شما نمیدونم. ما پاسپورت شما نمیدونم. لیکن من یک چیز دیدم. ما با تو میگم مثلا تو میگویی که 40 سال زندگی کردن، استقامت کردن. بله. این گپ خبر نه تنها از ایران است، فهمیدی؟ مثلا ببین که از روابط آذربایجان و روسیه خوب نیست، بد است، فهمیدی؟ در روسیه نفرانی که میلیاردها دلار دارن، میدونی میلیاردها دلار دارن، همه چی بایگاری همی روسیه در دست همی آذربایجانی هستن، میلیاردر هستن. انا ورا خانواده‌اش گاتی از روسیه دپورت کردست است، فهمیدی؟ هیچ گپ گفتن نمیتونه برای که دولت اون نیست، فهمیدی برادر؟ هیچ گپی گفتن نمیتونه. این یکمش. دومش که تو میگی که مثلا 40 سال 50 سال زندگی کردن، ببین که تو در ویدیو نوار میبینی که مردی که در ایران 40 سال 50 سال زندگی کرد، پس در ویدیو نوار در مرز میگوید که ما را ایرانیو میرنجوندن، اویا ما را بدبخت کردگی بودن، اویا ما را نون نمیدادن. حتی پس از 50 سال استقامت در اون دولت تو چی گونه با این مردم دیگه چه گونه با همین آدم‌ها، البته که نه همه این گونه آدم هستند، با همین آدم‌ها مثلا نظر میکنی. این سوشال مدیا ما چند تا ویدیو نوار دیدم، یک چند تا افغانستانی میگن که او ایرانی اون را بدبخت کردن، اون را میزدن، پیسه‌مون نمیدادن، نامون نمیدادن، خلاصا ما را همه وقت چی میکنن. اما 50 سال زندگی کردی. او 50 سال کی توقع میکنه این بدبختیه؟ او برو دیگه دولت را وخی، چرا نه؟ اما 50 سال به خدا اونا در ذلت تیر کردن. اونا قبول دارم حرف تو برادر. خب در ذلت برادر، چرا 50 سال استقامت کردن؟ چرا 10 سال 5 سال استقامت نکردن؟ میبرومدن میرفتن. مثلا ببین من همین بریتانیا اومدم، خوب است. اگر که در اینجا مرا سرکوب کنن، من اینجا میبروم میرم، من در کور نیست. من چرا اینجا میوم اگر که مرا سرکوب کنن؟ دقیقاً من حرف قبول میکنم. من نمیاله، من دیگه برادر عزیز، من نمیاله سرکوب هستم در کشور ترکیه، باور میکنی؟ ولی من چاره ندارم. منال تو برای من بگو من کجا برم؟ بگو برای من. خب بیبی من یک نظامی هستم. چرا سرکوب هستی؟ حالا اینا سرکوبی من برای من اجازه نمیده که من برم از یک شهر که یک شهر دیگه 1 ساعت فاصله داره، برای من اجازه نیست. خب برای من حتی که فامیل من از افغانستان بیاد در استانبول در انقره، برای من کسی اجازه نیست. خب فقط ما را اینجا مثل بندی واره نگاه کرده. چرا؟ داره با کار صدای اون زیاده. چرا این گونه همین معامله هست با مردم افغانستان در ترکیه؟ مثلا خود چی فکر داری؟
من نمیدونم به خدا سر ما کار میکنم یا من شرکت دارم خب گوش کن من شرکت دارم یک جای شرکت داشتم کار کردیم 2,80,000 دور داد یک جای دیگه کار کردیم 1,20,000 ما را دور داد که میریم میگه تو اجازه کارم نداری اگر بری شکایت کنی خودت بندی میکنم حالا یک قانون دیگر کشید گوش کن حرفای من باز تو جواب مرا منایس یک مسلمان بده باز حالا یک قانون دیگر کشیده که اگر کسی که چالش مایزی نداره اگر گیرش کردی 80,000 جریمه که صاحب کار 30,000 کارگر جریمه که دپورتش که افغانستان پس اینجا مرا نگاه کرده ای از سازمان پول میگیری ماهانه 300 یورو سر ما یا $300 پس نه پول مرا میتی نه شفاخانه مرا یگان است نه کدام کمک دیگه میکنی پس مرا نه میگه نه میمونمت که بموری نه میمونمت که سیر شوی ما ایران ما اینا تو بگو میدونی چی برادر این همی افغانستانیو بسیاری شگویم اکه مثل یک چه گویم در بین دیگر دولتو یک مثل آدمی که نامعلوم است کی هست و چی هست فهمیدی این گونه گویم مثلا هیچ کس نمیدوند که همو افغانستانی آیا درست یعنی گپی راست میگه یکی دروغ میگه برای که در همو افغانستان نفرانی هستند که مثلا در افغانستان بسیار بدبختی کردگی هستند اما دیگر دولت ها میروند مثلا همون ترکیه در ترکیه میگه که ما فرشته هستیم با ما کمک کنیم با ما دستگیری کنیم اما یک دروغ است و اینمو وزارت کارهای داخلی ترکیه مثلا اونها خوب از همین سبب ممکنه باشد که نه اونقدر چیز میکنن چه گم باوری کاملا دوران فهمیدی برادر یک نفر مثال خیانت کوشش کو برادر یک نفر خیانت کرده باشه کلا مردم افغانستان خیانتکار خو نیست این گپ درست است این گپ درست است برادر لیکن باز میگویم که این همین وزارتو این همی گونه کار میکنن فهمیدی برادر مثلا ببین که هر یک دولت مثلا جنایتکار خود را شو دارد نه یکی دولت هست که جنایتکار کم دارد یا دولت هست که جنایتکارش بسیارتر است فهمیدی مثلا همین باز میگیریم افغانستان میگیریم جنایتکاری در افغانستان خیلی بزرگ است میگویند و ایران هم میگیریم مثلا در ایران جنایتکاری کم است نسبت به افغانستان و که یک شهروند ایران یا که شهروند افغانستان با ترکیه میرود با نسبت به ایرانی کمی معامله خوبتر است برای که میگویند که بسیاری ایرانی خلاص جنایتکار نیستند اما با افغانستانی میگن که بسیاریش جنایتکاریش بسیار است از همین سبب کمی با بسیار نفرات جدی نظر کنید این چیز است یک و ببین من چه گفتم من خودم در بریتانیا هستم ما همچون مسلمان توی اویدی حدیث کمی هم صحبت شدیم ببین که مردم افغانستانی من خیلی زیاد دیدم در اینجا افغانستانی همین 90% که من هم صحبت شدم با او همین بریتانیا را کافر میکنن لعنت میگویند کافر میگویند هر گپا و پست بلندی میزنن همین 90% افغانستانی و که من اونها کتی هم صحبت میشم میگم که برادرو همین گپ کرو در کار نیست مرا میگم برای کاری خطا که فهمیدی و ببین که اگر که اونها با من همچون چه گم فارسی زبان این گونه معامله کنن گویند که برای کاری خودت تا تصور که اونها با همون کافیرو بگیم کافیرو و میبخشید همون LGBT کمیونیتی و دیگرو همسو باشن چگونه رفتار چگونه حرف میزنن و این یک بدبختی هست فهمیدی این باید از همین سبب است که بسیاری آدما این هم خیلی یک نظری بد دارن فهمیدی مثلا باز میگویم همین یک هفته پیش گوش کو بیادرم گوش کو تو گپ میزنی تو کلا جنایتکار در افغانستان به خدا اینقدر جنایتکاره که همیاله در کشورهای اروپایی و همی ایتالیا و آمریکا هست ولی در افغانستان به خدا به سر سوزن برادر عزیز خیلی ببخش یک برادر تاجیکستانی ما را جواب ما میتون بزرگترین جنایت یک جنایتکار تاجیکستانی بود که در رفت در روسیه چند صد نفر کش که کل رو شما رو ما بزرگ چرا از یاد نمیکنی چرا ما بدنام است افغانا بدنام است برادر
ما ناحق رئیس نیستیم، جمهور ما کن. پدرسگانه ما هیچ کس ضرر نرد، هیچ در هیچ کشور ما تجاوز نکردیم، ما هر وقت از هویت خود از کشور خود دفاع کردیم، ما نرفتیم در بریتانیا بریتانیایی را در خانهش ندرابیم، در لندن نرفتیم امریکا در امریکا نرفتیم که بچه امریکا را کشته باشیم، در لندن نرفتیم مردم لندن را کشته باشیم، اینا آمد در خانه ما در آمد ما را کشت. خیلی ما از خود دفاع ما جهاد کردیم در مقابل روسیه شما را بکشه، شما دفاع نمیکنین از خود. برادر شما چی در گرفتین دوستای عزیز شما مخدم جواب برادر عزیز تاجیکستانی برادر امروزه افغانستان متاسفانه در نزد جامعه یک مردمی جنایتکار ما ایرا میکشیم هر دوشا کشیدگی هستن میفهمیم متوجه بشید امروزه افغانستان ایزورسیف یا دقیقه به ما همه بچه کتی ما орумона ҳарф задестам не ма доду фиғон ма бирвардам оё ма доду фиғон ма бирвардам дод задам ма гуфтаистам чизе ки ма дидестам ва чизе аз ҷиҳати ҳами аврупои мантиқӣ ё ҳарф мезанам чӣ гуна фикр мекунанд мо оиди и ҳарф задестем ту буромада додвой мекунӣ маам додвой када метунам додвои ту кати ту чӣ ҳал мекунӣ чӣ ба ман нишон додестӣ ман ба саволҳои ту хубу ором ҷавоб додан метунам аммо ту ба саволҳои ман хубу ором ҷавоб додан метунӣ наметунӣ хоб ту як сифати ҳайвон сифати худро нишон медиҳӣ ки доду фиғон мекунӣ фаҳмидӣ одам борин гап занӣ одам борин гап мезанем мушкиле нест и чо кард гургачи бурум дӯсти азиз ино ислоҳ намешаванд ман 5 сол шид бо ино ҳарф мезанам бо ино гап мезанам намешаванд вақта беҳуда сарф накунам ислом не охир мега ки дар туркия маро чаро ин гуна рафтор мекунад хоб гуфтам ки аз сабабе ки ҷинояткорӣ дар як давлати нами бузург аст вазорати корҳои дохилии ҳамон давлат ин ҳами гуна чиз муомила мекунад и на танҳо ба афғонистониё ба кулли мардуми дунё ин ҳам хеле аст фаҳмидед ман намедонам чаро ама чӣ шид ман нешидам боварка ин ҳаминҷа хоб оиди мегӯяд ки дар русия и бесаводи бемантиқ мегӯяд ки дар русия тоҷикон ҷинояткорӣ карданд дар русия у тоҷикон накарданд то ҳол дар русия бар зидди тоҷик бар зидди узбак бар зидди қирғиз бар зидди тамоми миллатҳо як миллатпарастӣ мекунанд русҳо ва ӯ гапи хабарое ки дар русия шид то ҳол видеонаворшан нишон додагӣ нестанд фаҳмидӣ ҷанги чечняву русия русҳо ҳамин биноҳои худшона кафонда бар зидди чечня ҳамла ҷанг оғоз карданд фаҳмидед имрӯз бошад бар зидди тоҷикон карданд чунки русия ба украина ҷанг кардастааст мардуми русия хеле норозӣ аст ва фикри ақидаи русҳоро каме парешон кунем гуфта ба ҳамин муҳоҷирон хулоса чиз кардастанд фаҳмидед муҳоҷирона бинед ё бо озарбойҷон бо ҳам мушкилӣ дорад бо ҳозир бо озарбойҷон як чандта озарбойҷониё қапидан латукуб карданд киштанд озарбойҷонҳо ку миллиардер ҳастанд 500 та магазин дорад 500 ман ҳамира мегӯм ман ҳозир ҳамира гуфтам паспорт дорад паспорт дорад тамоми оилаша паспортша бекор кард пулаша гирифт кард тамом магазиноша хича равон кард бирафт бале ман ҳамира ҳозир гуфтам ку ин ҳами сиёсати давлат аст як рӯз мешавад ки хуб аст як рӯз мешавад ки бад аст не аҷиб медида чиай мега ки ман 50 сол дар эрон мана азият мекард хай азият мекард 50 сол ту гӯхта мехӯрӣ дар эрон 50 сол бар як кишвари дига не агар 50 сол охи ман гуфтам ки аҷиб аст бибин ман ҳамин дар русия чанд сол ман 12 сол қариб агар ихе гӯем дар русия хондам кор кардам зиндагӣ кардам ина буромадам аз русия не барои ки ҷанг шид дар русия ҷанг шид мара даъват кардан ҷанг ман гуфтам ман намерам ҷанг буромадам аз русия хоб ман намегӯм ки русия бади бад аст не хубишам ҳаст бадишам ҳаст фаҳмидӣ аммо ма ки дар русия агар ки зиндагӣ кунам пас буром нону намаки ӯ ватана хӯрум пас бурому гум ки ё бар зидди тоҷикон ҳамон вақт таҷовуз мекунанд бадӣ мекунанд пастӣ мекунанд як ноҳурматӣ мешавад ба ҳамон мардуми ҳамон ватан фаҳмидед чунки намакношиносӣ мешавад
کاتیو شیشتم خوردم چی خیلی که خوبی بدی بود اشکام سر کردم اشکام اهل اویلم سر کردم فرزندم که بزرگ کردم و پدر مادرم کمی سومروی کردم و دیگر کار کردم فهمیدید اما پس 50 سال برای وانگوون کنی که ما یا نوروزی هستم میخه نمیشوم دروغ میگه اما آدم برادر عزیز اول سلام برسه اجازه است یک دقیقه گپ بزنم و علیکم السلام بخشید خیلی زیاد گپ زدیم مرحمت یک دقیقه که ما آرامانه صحبت کردم ما از یگان کس نمیگریزم اما که شما میدونید دو دوای میکنید این خوب نیست مرحمت با نه ما آدم احساساتی نیستم گوش که در افغانستان که چند قوم است من از قوم تاجیک هستم مردم از پنجشیر هستم مردم های تاجیک بسیار به مردم تاجیکستان قومی که احترام داره دوست داره ما در بین خود مرز نمیبینیم دیگه باز قومای دیگه از در کابل که زندگی کردین زبان ما را یا یاد گرفتین یا میان مردم تاجیکستان توهین میکنن ما وضعیت از این مردم هستیم یا از قوم ما نیستن در کابل از قوم دیگر که آمدن زندگی میکنن زبان تاجیکی را یا یاد گرفتن یا با مردم تاجیکستان یا توهین میکنن یا از تبار تاجیک افغانستان نیستن بخاطر پشتونا هستن پشتونا هزارها ازبک‌ها ما در بین تاجیکای افغان بزرگ شدیم فعلا در کالیفرنیا هستم دیگه مردم تاجیک بسیار با مردم تاجیکستان دوست داره چون یک فرهنگ هستیم یک زبان هستیم یک ملت هستیم ما اصلا میگیم در بین ما چرا مرز است ما بین خود کسی درس خوانده باهوش است میگه باید در بین تاجیکا اصلا مرزی نباشه استاد ربانی احمدهای مسعود رابطهش با تاجیکستان چرا رقم متنوع مردمای باهوش بودن ما یک تبار چی میکنیم یا میان شما رو توهین میکنن یا شما یا نمایندگی از تاجیک تبارای افغانستان نمیکنن هرگز ما ناراحت نشه یا اقوامای دیگر هستن میخوان در بین ما شما نموت تعصب چی بکنن گفتم کسی باهوش است و اصلا در بین تاجیک مرز نمیبینن چون ما یک تبار هستیم یک زبان یک فرهنگ دیگه ما افتخار میکنیم مردم شما مردم ما میفهمیم آقا ما با این مردم شما در این لایف ها صحبت میکنم من دیگه همش کاملا میفهمم چی از کدوم منطقه است از کدوم قوم است ببین اینجا میگه که اینجا اشتباه هست که یا دقیقه در کامنت نوشتن که اینجا اشتباه هست که میگه که در ایران جنایتکار کم است نسبت به افغانستان که من گفتم این مثلا بود شما کمی اگر که منطقا اگر که فهمید این مثلا بود مثلا یعنی همین اگر که یگان دولت همین امریکا مثلا امروز میگیریم امریکا در که شما ویزا میسپرید ببخشید گپتون نبرید بردار امریکا در که ویزا میسپرید امریکا یک قانون برآوردگی است که با زیاده از دولت‌هایی که خطرناک هستن ویزا نمیتید از اون جمله عراق ما چگونه میدونم عراق انا سوریه افغانستان ایران انا قرغیزستان ممکن باشد قرغیزستان بله قرغیزستان هم هست ازبکستان هم با فکرم هست تاجیکستان نیست با فکرم اشتباه نکردم تاجیکستان نیست انا با یک چند تا دیگه دولت‌های هستن که امریکا در همون چیز نوشتگی است که ویزا نمیتیم فهمیدین ویزا نمیتیم از سبب چی خطرناکی من اینجا نگفتم که در افغانستان جنایتکار خیلی زیاد هست من گفتم که مثلا که شما یگان دولت ویزا میسپرید کارگرای اون مثلا وزارت کارهای داخلی اونها یک چیزی خود متدیچکا یعنی متدیچکا چی میشه با توجیکی یک کتابچه‌ای دارن که راهنما هست فهمیدی چی با سلام بررسی میکنن در مورد اونمون نفره که ویزا میخواد بگیره بررسی میکنن بعد میکنن که ما یا برای از این نفر ویزا بتیم یا نتیم انترویو ازشون بله با عرض سلام احترام خدمت شما ما هرچی که از برادر ما چند دقیقه پیشتر هم آماده بودم ما خواست صحبت بکنه اجازه دادم تشکر زیاد ما حرفای با یک شعر آغاز میکنم هر کجا مرز کشیدن پل بزنه حرف تهران و سمرقند و سر پل بزنه هر کی از جنگ سخن گفت بخندید برام شعر بسیار طولانی هست من اینجا خاتمه میتونم سلام عرض میکنم خدمت ملکه هایی که در پایین صفحه حضور دارند برادران عزیزم شادختای سرزمین های ما شادختای تاجیک ببینید حرف شما کاملا درست است
امروز متاسفانه دولت ما را یک مشت تروریست گرفت و هر جایی که ما بریم متاسفانه که ما را به چشم کم نگاه میکنن، فکر میکنن که ما یک وجه مشترک با همون تروریستا داریم، در حالی که این گونه نیست. ما خود ما از دست آنمون تروریستا فرار کردیم و اینایی که فکر هم در مقابل ما دارن دلیل دارن، چون همین تروریستا یک تروریستای خودشان روان کردن در کشورها که آشوب برپا بکنن. در آلمان دیدید که یک دانه کسی که از سرزمین ما بود آمد پلیس آلمان کشت با ضرب چاقو. بله من همونجا بودم. بعد دولت آلمان خب نمیآید که بگویه ولی تاجیک بود، اون ما بچه ترک بود، یک ترکی بود پشتش، یا این بچه هزاره بود، یا این بچه افغان بود، یا این بچه ازبک بود. نه، میگه از آنمون سرزمین بود. بعد تمام مردم، حتی تمام مسلمان ها را باز اینا سرکوب کردند به نمی دلیل که چون این مسلمان بود، در حالی که یک مسلمان حق نداره که یک نفر بدون گناه بکشه. حق نداره که یک مسلمان خون یک آدم بیگناه را بریزه. او پلیس هم مسلمان بود. پلیس اگر حتی مسلمان نباشه، پلیس خدمتگار مردم است. پلیس به خاطر خدمت در جامعه هست و هیچ حق نداره که پلیس با ضرب شاخی یا با ضرب گلوله بکشه. بسیار حرفایی هست که اگر ما اینجا بگوییم یک تعداد باز ناراحت میشه. متاسفانه که یک حقیقتای بسیار تلخ است. یک تعداد هموطنای ما که در صفحه شما بالا میشه، یوسف قبلا ما هم کلام شدیم، مرا میشناسه، خود شما اولین بار یک در صفحه تان در لایفتان ما حضور پیدا میکنم. حرفی که برادرای ما از اسلام صحبت میکنن، برادر، اون چیزی که ما از اسلام میدانیم، اون چیزی که اسلام گفته، امروز متاسفانه در کشورهای اسلامی عملی نمیشه. اگر ما در کشورهای اسلامی بیایم همچین چیزی را که اسلام گفته تقاضا بکنیم و عملی بکنیم، پس چرا جغرافیا داریم؟ پس چرا کشورهای به اسم ساخته شده است؟ اسلام خود در یک سرزمین واحد می باشه، یک جغرافیه واحد داشته می باشی، یک دانه امیرالمومنین داشته می باشی. در کجا داری؟ کدام کشور؟ امروز در بین کشورهایی که میگن ما مسلمان هستیم، در بینشان سیم خاردار گرفته، بسیار دیوال بزرگ هم ساختن و سیم خاردار هم گرفتن تا همسایه مسلمانش نبیاید، در حالی که ارزش خودشان مسلمان میگن. اما در اتحادیه اروپا ببینید، در اتحادیه اروپا اصلا مرزی وجود نداره. شما میتونید با یک دانه شناسنامه آلمانی که شما دارید دلتون بلژیک میرید، فرانسه میرید، ایتالیا میرید، هلند میرید، کجا میخواهید برید میتونید با نمو سفر بکنید. شما فقط یک دانه تکت میگیرید. اما متاسفانه در کشورهایی که ما میگوییم مسلمان از اسلام صحبت میکنیم، این ممنوع هست که شما مرز داشته باشید، اما امروز داریم. پس ایجا نبید حرف از اسلام نزنید، اول اسلام تحقیق بکنید، ببینید که آیا اینمی کشورهایی که امروز به نام مسلمان حرف میزنن آیا در چوکات اسلام حرکت کردین یا نکردین؟ پس وقتی که نکردین اینجا حرف اسلام نزنید. اینا امروز یک مسائل دیگه به وجود آمده است، در این حرکت دارن، کشورها ساخته شده، حسما ساخته شده است. پس نبیم خود ما را بازی ندیم. اما در رابطه به جنایتکار اسم ما را بد کردن. قبول است، ما به حرف برادر پیشتر ما که آمد گفت که ما جنایتکار نیستیم. شما مثال دادید خود نگرفتن منظور شما را. ما با حرفشان موافق هستم، تمام ما جنایتکار نیستیم، اما یک مش جنایتکار اسم ما را بد کردن. اسم ما را در سر تا سر دنیا بد کردن، چون مزدور بودن، چون خیانت کردن، چون بی احترامی کردن، چون مردم خودشان به شهادت رساندن. این برادر ما که میگه پیشتر میگه ما پلیس هستم و ما آمدم در فلان جای شرکت خریدم، در فلان جای شرکت خریدم. خودت این پولا را از کجا آوردی برادر؟ معاش پلیس خود 12000 بود. معاش یک دانه پلیس 12000 بود. همین پولی که تو در 3 جای شرکت خریدی، این پول از کجا آوردی؟ دزدی کردی؟ اگر نکردی از کجا آوردی؟
پس وقتی که در مورد خود تو تحقیق میشه، خب من که یک آدم بسیار ساده هستم، یک آدم ملکی هستم، میدانم که معاش پلیس 12,000 بود و تو که 3 دانه شرکت خریدی، پول از کجا آوردی؟ خود تو شرکت امو دولت امو ترکیه هم خود تحقیق میکنه که این پول تو از کجا آوردی. تو که به سرزمین خودت وفا نکردی، دزدی کردی، باز میای به سرزمین ما وفا میکنی. خب معلوم است که این ظلم را سرت میکنه، معلوم است که میخواد تو را بر جای بکشانه که تو انسان شوی، در چارچوکات انسان حرکت بکنی. امینا مگم دمو تاجیکستان نامدن جنایت نکردن؟ در ترکیه مگم با 6 متر لنگی و لباس کشال و چطوری در ترکیه حرکت نکردن؟ مگم مردم ترکیه را آزار اذیت نکردن؟ پس اینمی برادر ما پیشتر خودتان گفته در ایران ما قبول از 50 سال در ایران زندگی کردیم تا زمانی که اینمی گروه توریستی آمد همین جنایت ایران سر ما نکرد. ولی اینمی گروه توریستی آمد، توریستایش روان کرد در ایران، گرفتن انتحاری کردن، گرفتن جاسوسی کردن، گرفتن نام ما را بد ساختن. ایران هم امروز همین کارا میکنه. چی کار بکنه؟ خودش تحریم است، خودش امروز وضعیت اقتصادیش خراب است و حتی هم بیا جنایت بکو، عکس طالب در پیرنت بچسبان، در داخل ایران چکر بزن. خب معلوم است که تو ادراد مرز میکنه، معلوم است که بالای ظلم میکنه. خب هر کسی در هر جایی بیاید، خود شما گفتید من در انگلیس زندگی میکنم، اگر شما بیایید یک کار را بکنید که برخلاف دولت انگلیس باشه، شما را رد مرز میکنه. اما اگر کاری انجام ندید که برخلاف دولت و به مردم آسیب نرسانه، شما در اونجا میتونید زندگی بکنید، با عنوان یک مسلمان هم میتونید زندگی بکنید. 100%. پس اینا متاسفانه که ما از دوستایی که اینجا هستن عذرخواهی میکنم، 2 کلمه دیگه صحبت میکنم، با حضورتان خداحافظی میکنم. متاسفانه به خاطر که تقریبا 118 سال است که در سرزمین ما جنگ است، متاسفانه که یک تعداد هموطنای ما از سواد کامل برخوردار نیستن و بعض وقتا احساساتی میشن، قال مقال میکنن، فحاشی میکنن. ما از این دیدگاه میبینم که چون همون سواد کامل که یک آدم نداشته باشه، هرچی یک آدم سوادش بیشتر میشه، آن موقع ملایم میشه، آن موقع نرم میشه، آن موقع با حوصله میشه. ولی بدبختی اینجاست که در سرزمین ما متاسفانه جنگ بود و یک عده هموطنای ما در جنگ به دنیا آمدن، در جنگ بزرگ شدن، در جنگ زندگی کردن، همیشه با دود و بارود و مواد و این چیزا زندگی کردن. اما حوصله که یک آدم باسواد و یک آدم که در فضای آرام بزرگ شدن ندارن. از این لحاظ بعض وقتا زود احساساتی میشن بدون از اینکه درک بکنن موضوع چی است، هدف چی است و یک نفر چی برشان میگه. بخیر سلامت باشید برادر عزیز. تشکر که مرا بالا آوردید. یک ممنون از شما. تشکر زیاد برادر. البته که سخنان خیلی معقول، خیلی جالب. ما یگان وقت نیتی یگان کس پس زدن نداریم، یگان خود ما یک مهاجر هستیم. مردم افغانستان، مردم برادری افغانستان همزمینی ما هستن، همزبانی ما هستن، همدینی ما هستن. اما ببینید که البته که چه برادر گفت، من دوست میدارم مثلا که یک کس منطقی حرف زند، آرامانه حرف زند، آرامانه حرف زند، مشکلی نیست. ما باز میگویم یه اون کس تنقید نکردیم، نگفتیم که افغانستانی همه وقت جنایتکارن. نه، مثلا در همین تاجیکان، مثلا در روسیه یک دسته جنایتکاری کنند، حکومت جمهوری همین روسیه میگوید که تمام تاجیک جنایتکار است. فهمیدید؟ از همین سبب با روسیه رفتن دشوار است. امروز باشد روسیه نتانه با تاجیک و با ازبک و قرغیز و آذربایجان و ارمنیا با همین دولت ها یک خیلی بجدی نظر میکنند و میگوید که این شما همدان جنایتکار هستید، شما بدبخت هستید، این گونه حرف میزنند و این گونه فکر میکنند. فهمیدید؟ ببین یک مثال عادی برادرها، این همین یک ماه نشده من اومدم مسکو، وقتی در فرودگاه ورود شدم 3 تا نماینده روسیه در یک اتاق 3 ساعت ما رو پرسن سوال دادن. برای چی آمدی؟ پیش چی آمدی؟ چی کار میکنی؟ چی کار میخواهی کردن؟ ببین قریب 3 ساعت. اما فیسبی میگن، فیسبی روسیه 3 ساعت ما رو قبیدن، پرسان کردن، سوال دادن.
من در تمام سوالات جوابتون بعد پاسپورت ما دادم گفتم برا رهام برام میتونستن اگر من چند اگر در سوالات رو جواب نمیدادم شاید از همون فرودگاه برمیگردوندم برای تاجیکستان. بله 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 همین یا است. چیز عادیه. امروزه حال همین است. امروزه حال همین است. امروزه حالی که روسیه با اوکراین جنگ کرده است مثلا نمیخواهد که اویدی همون مرده هایی که در اوکراین هست کمی بسیار حرف زند، اما همین یک درد مهاجرو یعنی میگوید که همه بدبختی روسیه از سبب مهاجرو هستند. فکر و عقیده مردم، نظر مردم دیگر سو میبرد. بله بله همین است. خب یک تشکر. برادر عزیز، یکی میفهمیم افغان‌ها که به نام جنایتکار مشهور شدن، یک قوم از افغانستان جنایت کرد زمان شاهان که از ما تاریخ خواندیم برده انگلیس بوده، یعنی یکی بچه کوکای خود ترور میکشتن. خوب بالاخره برادر عزیز یک در ما میگن که یک گروه ریخ یک پودر ریخ میکنه. آفرین. تا حال میراث مانده اینمی قتل ترور یک قوم از افغانستان اینمی کارا رو میکنه، قوم دیگر هم در بغل از این بدنام شده، تاجک، ازبک، هزاره. دیگه گفتم این جنایت که بیشتر در وطن شده دست یک قوم شده، گفتم شاهان یکی دیگر ترور میکردن شاهان. بعد مردم شما مردم افغانستان متاسفانه کم احساساتی هستند. سر یک موضوع در اندیشه نکرده، فکر نکرده، تشخیص نکرده در را میخیزن گپ میزنن. نمی اول چه سنجش که یک کم فکر چی میشه، نه در را احساساتی هستند زیاد. خب تشکر زیاد برادر. این محمد نادری درآمده است. акай динамо дромадаги аст. аввал ки динамо ягон гапу сухан доред марҳамат. пас муҳаммад надирӣ. оғои динамо. салому алайкум аҳли суҳбат, салому алайкум. манам як ду чиза қайд карданӣ ҳастам, фақат хоҳиш сухани маро набуред. ҷомеаи ҷаҳонӣ шахсан ба фикри ман ва дар ҳақиқат ҳама хел ҳаст, ҷомеаи ҷаҳонӣ аз рӯи шариати ислом ё гӯем ки аз рӯи мусулмонӣ амал намекунад. ҳар як давлат пеш аз ҳама тибқи қонуну қоидаҳои худ рафтор мекунад. биёед барои мисол ҳамин давлата бо як маҳаллаи кӯчаки дилхоҳ давлат, хоҳ тоҷикистон бошад, хоҳ афғонистон бошад, қиёс кунем. мисол дар маҳаллаи шумо, шахсан дар хонаи шумо равобит доред бо як ҳамсоя, чунон муносибате доред ки ҳамсоя метавонад бе иҷозат, бе таққаси дар ба хонаи шумо дарояд, барое ки шумо бо ҳамон ҳамсоя муносибати то ҳамин дараҷа дӯстона доред ки иҷозат метиҳед таққас накарда дарояд, ё ки ҳадди ақал худша роҳат ҳис мекунад, ё ин ки ҳадди ақал майлаш таққас занадам, мисол роҳат шумо ва истиқбол мекунед. лекин ҳамсояҳое ҳаст ки шумо феълан аз рӯи эҳсосот ҳамон одама ба хонаи худ ҳатто даъват кардан намехоҳед. дуруст ҳаст ё не шоҳакин? дуруст? анакун нигоҳ кунед ки ман чӣ гуфтанӣ ҳастам ба ҳамин гапҳо. аслан мардуми афғонистон аз ман хафа нашаванд, ин хости худою хости илоҳӣ ҳаст ки вазъи кунунии афғонистон ки ҷангзада буд чандин солҳо, боз унҷа ки куштор бисёр шудагӣ ҳаст, унҷа ки террористҳо паноҳ ҷустану паноҳ ёфтанд, модоме ки ба гӯем ки ҳамин бен ладену дигару ино дар ҳамунҷа паноҳ ки ёфтанд иҷозат ки дод, аллакай боварӣ ба ҳамон давлат. ман намегӯям ки шахсан он ду шахсе ки ҳозир суҳбат кардану танҳо эҳсоси худшона гап мезананд ки охе ман накардам. охе ту ки накардӣ, дигарон ки карданд, чӣ хеле ки ана ин бародаро гуфтанд, як гови рехин подая вайрон мекунад, тамом ту аллакай дар листи сиёҳ ворид мешавӣ, хоҳӣ нахоҳӣ. аз он ҷумла тоҷикистон ҳамсарҳад ҳамсояе ки ҳаст дар ҳамин лист дар баъзе мавридҳо ворид мешавад ва ғайр аз ин туҳматҳое ҳаст. ин корҳои гӯем ки ташкилотҳои махсусе ки дар ҳар як
دولت ها هستند با مثال کمیته های امنیتی هر یک دولت برای بدنام کردن این یا آن ملت بعضا واقعه ها را می سازند. شخصا خیلی که شاه حاضر گفتی همون حادثه هایی که در مسکو شده گذشت نامش نگیریم، اینا می سازن همینه برای آنکه فشار با حکومت و ملت فشار بیارن تا آنکه منفعت شخصی خود را به دست بیارن. یعنی که خودشون پاوت گویم که پاوت چی می شود با تاجیکی پاوت میکوان سبب هم نه پاوت چی میشه؟ سبب پرچینه میشه بهانه را میکوان بهانه را میسازن خودشون بعد ساختن بهانه توهین میکنن فشار میبیارن و اون خواهش که خواستن همون خواهش طلب میکنن لیکن همون خواهششون اجرا میشود یا نه این علاقه از روی پافشاری یا پافشاری نکردن دولت دیگر طرف یا که ملت دیگر طرف نتیجهش بعد معلوم میشود. این یک طرف مسئله. اگر از من دویم طرف مسئله گپ زنم اگر سوال باشد با سوال تید یک تکتا. انا دویم طرف مسئله اینجا یک برادر افغانستانی گفتن که برای ما کمک های شما لازم نیست. شما تصور کنید که چخیل که من گفتم یک دولت کلون با محله اگر که اونا قیاس کنیم همین چیز هم قیاس کردن ممکنه. همین مردک در پایان زیر کامنت نوشته است که برای ما کمک های شما در کار نیست. آخه تو که اگر میلیون داشته باشی البته برای تو همون چیز ضرور نیست لیکن نیازمندای هستند که برای آنها ضرور است. این اولش. دویمش اون که حکومت جمهوری تاجیکستان که همون کمک روان کرده است با یک امید دوستی و با یک امید دستی همسایه را گرفتن همون چیز روان کرده است. تو که نخواستی قبول نکن بگذار دیگران نیازمندا قبول کنن برای که ویا دیگر فکر دارن. انمی دو چیز هم من وقت چوهاکین خواهیش سخنت همین 3-5 دقیقه این زیاد نه نوبت قطعی یک کسی گپ زنن خواهیش برادرو یک کسی گپ زد تا آخر گوش جا محمد نادری بود. مالی خوب تشکر زیاد. جا محمد نادری بودن که برومدن ببخشید که دینامو بسیار گپ زدن. خوبی برادر برومد مشکل نیست. خب شرینار مثلا درومدگی است. سلام علیکم برادر مرحمت. و علیکم سلام. سلام علیکم برادر. خوبه سوزن تینجین سیاد سلامت مرحمت. بخیر باشین. همه فیلم که انداخته بودین در تیک تاک یک افغانستانی گفته مثلا کمک شما نیاز نیست. اونای مثلا انسان نیست خودشون انسان باشه یک گپش نمیزنه یعنی فهمیدین؟ بله گپ مره؟ بله. او تو گپای مردم پشتش نگردین. اونا خودشون انسان نیست دستشون کمک نمیآین کمک نمیتونه بکنه. باز یک همسایه که کمک کرد اونا حقارت میکنه. اینا خودشون انسان نیست یعنی. بله به سعودی از به منطقه از برادر به سعودی و به منطقه البته. بله منم خودم هم افغانستانی هستیم اما این تو انسان ها پیدا میشه مثلا یک نباشه همین تاجیکستان کمک کرده با زلزله زدگاه اینا مثلا به تیک تاک میآیه میگه لازم نیست کمک تاجیکستان. خب با تو لازم نیست اما دیگه نفرها هست اونجا لازم است برش. بله پشت گفای اونا نگردین. این همسایه ما از تاجیکستان جان جگر ما است. تو انسان ها پیدا میشه وحشی است
یعنی انسان نیست. مثلا انسان باشه این گپش نمیزنه، یک همسایه که مشترکی افغانستان است، اونطور نیست که یک بیگانه باشه. یعنی تشکر زیاد، زنده و سلامت. البته که ما برادر به هیچ چیز اهمیت نمیتیم، من عموما اهمیت نمیتیم، اما باید ما دونیم که این گونه آدما هستن، برای که ما از هر کس تعلیم میگیریم. فهمیدید؟ همین ببخشید اگر که اشتباه نکنم، همین یک چیزی روایتی ابو حنیفه هست، میگه که حتی همون مستی شراب نوشه که در بیرون دروس کشیده است و هم به من یک معلم است در تاجیکستان یک چیز میگن که تعلیم ادب رو از کی آموختی؟ میگه که از بی ادبان. همین گونه است، فکرم اشتباه نکنم. انا خصوصا هم یک آدمایی هستن که با ما با یک نشونه میتین که خب اونا درست نیستن، ما با درست میگوییم. فهمیده؟ و اونها سبب دور چیز نمیشوند که ما از راهمو دست کشیم. تشکر زیادی برادر گرامی. جور باشین برادر جان، شما همسایه ما هستین، برادر ما هستین، مسلمان هستین، در افغانستان هم مسلمان است، تاجیکستان هم مسلمان است، کلش مسلمان است. اما او تا انسان های منافق در افغانستان منافق میگه، مثلا پدر مادرش نمیشناسه، چی برسه که همسایه را بشناسه. 100%. باشه، ما گفتنی ما همه قدر بود، دلتون چیز نگیرین، پشت گپای او تو آدمای بیعقل، آدمای احمق نگردین. یعنی خب تشکر زیاد. تشکر زیاد. سنایپر کابل، سنایپر مرحمت برادر. سنایپر سلام و عرض ادب خدمت شما. علیکم السلام برادر. علیکم السلام، مرحمت. خوب این سوزین، صحت سلامتین؟ سلامت باشین. من ویدیو شما رو دیدم، اشتر تصادفی ساعت بودم. صدا کامل نمیاد، صدا کمی بلندتر گپ زن برادر، کم ترک بلندتر التماس. آره درست شد؟ بله خوب. بله. یک ویدیو شما رو دیدم، باز دیدم که شما لایف هستین، آمدم بالا. اول که تشکر میکنم از شما، از ملتتون که این بار اول نیست که تاجیکستان به زلزله زدگان یا به سیل زدگان کمک کردن. یک جهان تفکر. و دیگه خیلی کسا هستن که میخواین بین ما نفاق بندازن. ما باید خیلی هوشیار باشین که موفق نشن دشمنا. دیگه زیاد ما وقتتان نمیگیرم. باز هم یک جهان تشکر از شما و از ملت تاجیکستان. تشکر زیاد. خونه زنده و سربلند باشید برادر. موفقیت شما با. سلام علیکم. و علیکم السلام. رودی برادر عزیز، به عنوان یک افغان ما حاضر هستم امروز دستای یک از تاجیکا را ببوسم و تشکری کنم. و یک چیز صادقانه ما برات میگم، کسایی که در تیک تاک در هر جایی که مثلا تاجیکا را دو میزنه یا فوش میته یا بد میگه، اونا نمایندگی از افغانا نمیکنه. متاسفانه در هر جای بد و خوب خود دارم، ولی ما صادقانه ویدیوی تو رو دیدم، صادقانه تشکری میکنم و خداوند ما و شما را اتفاق بده. ما هم زبان هستیم، هم فرهنگ هستیم و هم کلتور هستیم. ما پشت هم دیگه همیشه ایستاد هستیم و امروز افغانستان روز بد داره، یک وقت تاجیکستان هم روزای بد داشت. ما همیشه پشت هم دیگه بودیم، ولی فقط صادقانه میگم کسایی که گپای بد میزنه اون نمایندگی از افغانستان و تاجیکستان نمیکند، حتی اون نمایندگی از خانواده خودم نمیکند و خلاص.
زنده باشد برادر. البته که دستی کسی رو بوستن در کار نیست. میگویند که دوست در وقتی اینمی بد معین می شود، در یک وقتی اینمی بدی معین می شود. البته که دستی هم کسی بوستن در کار نیست. این خوب همسایگری همین است. ببینید در وقتی بدی، در وقتی نم خیلی چیز میگن زمین لرزه، آفت‌های طبیعی مثلا باید دستگیری شود و البته که دستگیری از هر گونه دولت‌ها می شود و این موضوع دیگر است. هر یک موضوع جای خودش دارد و امروز خوب این نمیگونه خب مشکلیش دست در افغانستان گذشتگان خدا جاشون جنت کنه یا شهیدان هستن البته که و ما گفتیم که این همی دوستی، این همی همدردی، هم کمکی، این همی گناهکارها شود، نه که در صحیفه اجتماعی ما یک میبینیم. این همی گناهکارها باید شود و این ویدیوها رو من مخصوص برای همون آدمان کردم که باور کنم کمترک یک دیگر پس میزنن، دور میزنن، برای همون مخصوص بود. خب مشکل نیست. تشکر زیاد، سپاسگزارم برادر. برادر عزیز، کسی که در روزهای بد ما به درد بخوره ما او را هیچ وقت فراموش نمیکنیم. میگه باور کو یک فیلم رامبو هست اگر دیده باشی، میگه یک قدفخانا که دوستی کنی دوستیش یادش نمیره و یک دشمنی. ما روزهای بعدی داریم. شما با ما خوبی کردین. من یک افغان هستم که بسیار خرد بودم، از افغانستان برآمدم. با فکر کنم 20 سال شاید زیادتر میشه که افغانستان اصلا ندیدم. مثلا ما اینجا هر کس از توانایی خود دوستای ما کمک جمع آوری کردیم، فرستادیم، ولی کسی که به ما خوبی کنه هیچ وقت خوبیش یاد ما نمیره. دستایش که بان حتی ما پایای شما را میبوسیم. کسی که به روز بعد ما به درد بخوره باور کن این نیکی شما را ما هیچ وقت فراموش نمیکنیم. انشالله خداوند شما را یک رئیس جمهور خوب داده. باور که قدر اون بفهمین. متاسفانه ما همیشه سیاست مملکت ما در دست بیگانه ها بود، ولی خدا یک روز مثل رئیس جمهور شما ما را یکی بت فرق نمیکنه از هر قوم، از اون دو باشد، هر چیزی که باشد، وطن دوست باشد، ما پشت اون ایستاد میشیم، ولی هیچ وقت خوبی های شما رو ما فراموش نمیکنیم. ما از تاجیکستان هیچ وقت بدی ندیدیم غیر از برادری، خوبی و 4 تا لچک کیمیای شما را بد میگه. خدا شاهد است، من به عنوان یک افغان خجالت میکشم به خدا. تشکر زیاد میندارم. وقتتون نمیگیرم. همیشه موفق باشین. خداحافظ. زنده و سلام باشین. سلام هر زیاده بس اول اونا رو بلاک کنن. بسیار ببخشید. من فارسی خوندن نمیتونم بردارو. من فارسی خوندن نمیتونم. اینجا چیزی می نویسن نوشتن گیرم اهمیت نمیتونم. ببخشید. مرحمت خانم کابولی. نخست سلام به خود شما و تمام دوستایی که در لایو هستن. سلام به کل ملت تاجیکستان. من ببخشید که بالا آمدم به خاطر چند گفتنی هایی که شما گفته بودین و دوستا. من خواستم که نظریه خود بگویم و از شما تشکر میکنم که بالا آمدین. مرحبا. یک مسئله ای که به خاطر موضوع کمکی که بودن که این یک موضوع اساسی و روی ارزش‌های اساسی 2 ملیت یا 3 ملیت یا مملکت‌ها نباید افراد که جاهل است، سواد نداره، از هر مملکت قومی که باشه فرق نمیکنه. من به عنوان دختر افغان مسئول خواهی به خاطر میکنم که ملت جاهل ما توهین کردن. یک مسئله دومی که ما خود شما نام خدا میفهمین و یک کشور هستین که تحصیل و امن و آرامی و جنگ زدن نیستین مثل ملت ما. هدف من است که وقتی که یک انسان جرم میکنه جرم فردی است، درست است، جرم کلی ملی نیست. به عنوان دختر افغانستان و زادگاه کابل است، من برای وطندارای خود که اینجا است یادآور میشم که بیاین همیشه اندیشیده صحبت بکنین.
به جای از که تشکری بکنین از همسایتان برادر دینیتان شما توهین حق ندارین. دیگه مسئله از که دو دشنامه که میتن یک تعداد بسیار قشر ضعیف جاهل چوپان بی سواد که امروز در ترکیه پنهانی زندگی میکنن یا در کمپای اروپا پول سوسیال میخورن، میاین قوم پرستی میکنن و به مملکت ها هم تجاوز میکنن، از حریمشان گذشتن و نامکشی میکنن. و ما ایده ای است که از شما به عنوان یک دختر افغانه که حداقل در حد تحصیل دارم، ذهنم برم دستور میده که از شما تشکر بکنم که همیشه جرم فردی بدانید. ملت افغانستان بعد فعلا در شرایط است که زلزله شد، سیلاب شد یا یک فاجعه یا حوادث طبیعی که شده، اگر هر مملکت همسایه کمک میکنه، این موضوع اساسی، ارزش‌های اساسی دو مملکت و یارانه و دست گرفتن است. اون موضوع شخصی دولت هاست. دیگه 4 تا افراد جاهله که میآید که ما به کمک شما نیاز ندارم، شما اطمینان داشته باشین که اونا خودشان یا در کمپ هستن یا در ترکیه مزدورکاری میکنن، سواد ندارن، ادب ندارن، نظام خانوادگیشان صفر بوده. و بسیار زیاد تشکر از که بالا آوردین و من شما خواهش میاد، من ملت تاجیکستان را دوست دارم، تمام مسلمان ها انسان ها دوست داریم. شما به دل نگیرین ایده های فاسد بی سوادانه یا جاهلایی که همچون واکنش یا مسیج ها یا کامنت های منفی نوشته میکنن. به خاطر این جاهلا ایج وقت یک مملکت که متشکل از 80 میلیون یا 8 میلیون یا 30 میلیون مثال نفوذ است، همیشه ما محکوم بکنیم به خاطر بعضی تعداد افراد جاهل. دیگه سپاس از شما که بالا آدین. خیلی خوشحال شدم. تشکر زیاد. کاش هر یک دختری افغانستانی، تاجیکستانی با منطق، با سواد و سخنگو شود که ما گوش کنیم و راحت کنیم، برای که هر یک دختر خدا نصیب کرده باشد ای مادری آینده هست. و البته که من فکر میکنم که بسیار علم از همین اول از مادر میشود، فهمید؟ تعلیم و چیز از مادر میشود. و البته که هر یک دختر امروزه دختر همین تاجیکستان افغانستان باید کمی سخنگوی باشد. تشکر زیاد. تشکرشم. زمانی که یک مادر تحصیل نداشت اولاد سالم نمیتونه تربیت بکنه، این اولویت است. و دویم که از تحصیل کرده تربیه اولویت داره. بعض مادرها یا خانواده ها نظام گذشته که بودن یا نیمه قرنی، اونا در یک کاتگوری بسیار ذهن ضعیف بودن و مثل کالاها زندگی کردن. دیدگاهشان همیشه عقب مانده بوده و رابطه اجتماعی، واکنش های اجتماعی و چگونه در یک نظام سلوک رفتار داشته باشند از واکنش ها و حقوق زندگی خودشان آگاه نیستند. بنابراین ما کسایی که هستیم میدانیم باید خودمون منطقمون برمان هشدار بده که ما جرم فردی است، هیچ وقت جمعی شده نمیتونه. من تشکر میکنم بازم. زنده باشید. زنده باشید. نگهدار شما. زنده باشید. به هر یک شخصان، به همه خواهران و اپاهان و مادران البته که رسونید چیزی که مرد نتونست رسوندن با زن تلاش کند که رسوند، ثواب دو دنیا را میگیرید. باور کنید. تشکر زیاد. تشکر شما. سلام علیکم. از یاد خفا جان اینجا نوبت کتی همجا یک تا درآمدگی است، پس شما را چیز میتیم. نه اینجا دایا نوبت از ما است. بله ار اینمی ار. بگو که دیگه عقیب نمونی ای ریل. بله. خب سلام، خوب هستین جانتان؟ خوب، زنده و سربلند باشید. شما خوبه؟ مرحمت گپ زنید. خب ما از مردم تاجیکستان تشکر میکنم که کمک کردن، اما ما سکو باش من گفتم بزنم. ما سه کشور همسایه داریم، یکی ایران، یکی پاکستان. ما دولتاش رو در مردمش کار ندارم، خب مردم راحتش کار ندارم. دولت ها اینا
فقط در پای قلتوندن مردم افغانستان هستن. من مردم راحتش کار ندارم، دولت های اینا فقط صاف می فکر یک گرگ است که یک گوسفند گیر میکنه، 4-5 تا گرگ یک گوسفند اینا کش میکنن میخورن. فکر افغانستان اینا مثل یک گوسفند تیار کردن. خب یک طرفش پاکستان کش میکنه، یک طرفش ایران کش میکنه، یک طرفش تاجیکستان کش میکنه. دلم تو چی داری که فقط توی باید کش کنن؟ تو چی داری افغانی محترم؟ تو چی داری که باید پاکستان و ایران؟ ملت راحت تاجیکستان نمیگم، خب من دولت ها رو میگم. بله تو قد کنید گپش نبرید. تو دولت هم حق نداری بگی، دولت هم حق نداری بگی. بله تو قد کنید گپ نه مونت گپ زند. به برادر من خاموش کردم بیو همین برادر گپ شدم تیار. وطن دارم، افغان هستم خدا رو شکر. ماجرا کلابیا معلوم است که کی است که میاد اینجا باز پشت افغانا گپ زنه. من کلابیا هستم. این چیزی که هست خوب است، بعد از گوش کنید چی میگوید بودم، بعد خب سخن داری خود رو گوید. افغانا را بد نکو، گپ زدن یاد نداری، آمدی گپ میزینی. منم از کلابی افغانستان هستم، از کلابی. منم صدایت شناختم تو از کلابی افغانستان هستی. افغان نیست، از کلاب هستی. دروغ میگه این افغان سمت شمالش. دروغ میگه نام افغانا رو بد میکنه، این تاجیکا رو نامشان بد میکنه. بی عقل لوده بگو. ای برادر لوده شما هستین که میاین شما را ایرانیا و پاکستانیا و تاجیکستان برادر یک دقیقه التماس همین یک دیگر رو نبرین. مالی همین کلوبی میگه، افغانی میگه، پاکستانی چیزی که گفتن گیرد مالی بد کنه. اوخی برادر این کل دروغ میگه. او مالی یک دقیقه ده برادر اجازت افغانستان خراب میکنه. نه ای بچه مونه یک دقیقه نمی 20 ثانیه همین گپ شد. 20 ثانیه گپ زد، 20 ثانیه دیگه گپ زد. ما گوش کنم چی میگی، بعد دیگه کس گپ تا دوام ته برادر دوام ته گپ تا چی گفتنی بودی؟ من که میگم که اینا یک کمک کرده مردم. ما از مردم راحت تاجیکستان و ایران مشکل نداریم که دوستم بیادرم هستن، دوستم هستن، اما دولت ها اینا همیشه در پای قلتوندن دولت های افغانستان بده، خیانت کرده. این که بعد آدم حق بگوی. الان بازم میاد اینجا میگه ما برادرای هستیم. درست ملت تاجیکستان برادرم هستن، مردم راحتش، مردم دوست داشتنی هستن، اما دولت ها اینا واقعا که یک مثال تاجیکستان دخالت کرده باشه. یک مثال بده چی دخالت کرده؟ کتاب تو از تاریخ خبر داری؟ تاریخ خوندی؟ بگو یک مثال بده. یک برو تاریخ مطالعه کن، باز برات معلوم میشه که داری. بگو تو خبر داری ما بگو. همین توریستای افغانستان که چیز میشه در تاجیکستان نماید. تاریخ نمیدانی چرا از دهن خود هر چیز رو میکشی؟ تو تاریخ داری؟ افغانی محترم تو تاریخ داری؟ چرا تاریخ ندارم؟ تو وطن داری؟ برای ما قصه کن. بهترین جغرافیای دنیا هستم الان. خب تشکر زیاد برادر، زنده و سربلند باشید، خانه آباد باشید، نوبت دیگران. بله زنده و سربلند باشید. شما برین نموز کاندوم ایرانی و تاجیکستانی ها شدین. خب ما افغانا را اینا بد کرده. مالی برادر ایرانش کن. مالی خوب زنده و سربلند باشید. انا وارکنید ما همین یک کشور میه کشور دیگه کمک میکنه تا بیاید تشکری کنن. دلم داره که пожалуйста не заглушайте меня, пожалуйста. مشکل نیست. مرحمت خانم گپ زدید. خانم نگینا با توجیکی گپ زدید. من محترم وطندارا گوش میکنم که وطنی آباد دارن که چی مقصد دارن، چی میگن. خشم تا پایینم گوش کردم میتونه مشکل نیست. اگه گپ داشته باشید گپ تو نزنه دوخی. نیت فقط من خاموش نکنید، مانید که گپ نمیزنم، مانید که گوش کنم چی میگن. نه شما میگم اینجا ببینید در اینجا درخواست روی میکنن مثلا جون نیست، از همین سبب من قبول کردن نمیتونم دیگه روی. اما در جای من یک میگینه گلی گندم در همین بلوک جای ندارم. مالی شما مالی خوب گوش کنید. تشکر. من شما را خاموش کردم. شما ببخشید گپ نمیزنید که خلوصا. بابا کبیر مرحمت برادر کبیر، بابا کبیر. سلام برادر، خوب هستی؟ و علیکم السلام، زنده و سربلند باشید. اول درود میفرستم به تمام ملت بزرگ تاجیکستان، چی دولتش چی ملت تاجیکستان یا دولت تاجیکستان یا دولت ایران یا ملت ایران،
ما با کارهای شخصی اونا کار نداریم، دولت‌ها چی تصمیم میگیره همه‌شون برابر، هیچ فرقی نمیکنه. اما البته من این چیز یاد در این دنیای مجازی که شما اومده گفته که بعضیا داو میزنن، اونا وظیفه‌شو همینه، اونا تربیت خانوادگیشو برادر همینه که بیان داو بزنن به خاطر 4 تا لایف و گیفت و فلان و فلان. اونا ارزش ندارن که در این دنیای مجازی ما شماها بیای از اونا اسم بگیره. ما تاجیکان افغانستان صداقت برادریمون ثابت کردیم، همینجور که امام علی رحمان رئیس جمهوری بزرگ تاجیکستان گفته که در داستانش در خوجه باودین اومدن با قهرمان ملی با استاد ربانی صحبت کردن، اون کارهای تاجیکستان یکسره کردن، این تاجیکستان الان آرامه. ما همیشه افتخار تاجیکا در امان. بابا کبیر یه دقیق پس این قبول میکنید که مردم شما برای فقط نفس اپای نگینا شما گپا بسیار میبره، گفتید گپ نمیزنم نفی خودشان لیاقتی همه کار دارن. مردم نه هر تاسی خیلی آدمو هستن خیلی گفتید اسکو این آدما در هر جا Дилам, бачей кандом. Я так как жила 8 лет в Афганистане, этот народ я знаю лучше, чем вы. مشکل نیست اما شما گفتید که من گپ نمیزنم، شما گپی وای بریدوست گفتید گپ نمیزنم. ببخشید چواکیم یگان وقت داخل میشم простите меня میرم پایان گوش میکنم. خانم نگینا شما فکر کنم اشتباه میفهمین از گپای کسی. شما اگر به کسی جواب میتین مستقیم به خودش اشتباه برداشت کرده حرفای مرا. بله به گپوش نبرید التماس یا برید بردید من پوینتون میکنم التماس من ملت تاجیک آرام باشن فکر میکنم خودم آرامم. ملت تاجیک اگر سرمایه و کشور زور داشته باشه من فکر میکنم من این برای دریای 5 من خودم آرامم. من افتخار میکنم به ملت تاجیک، چی در تاجیکستان باشه چی در ایران باشه، در هر کجا باشه اونا جزی خانواده منن، هیچ فرقی نمیکنه در هر کجا باشه، تاجیکستان باشه ایران باشه نمیدونم در چینش باشه در ایران پاکستانش باشه، ما با اونا افتخار میکنیم. خواهشاً 4 تا آدمایی که میان در تیک تاک انده حرف بد میگن با برادران تاجیک و دولت بزرگ تاجیکستان، شما اینا رو در نظر نگیرید. اینا با مادرای خودشون هم میآین چی میگن. زنده باشی بابا کبیر. تشکر زیاد. ما پایان کردم اپای نگینا را. خب اون کس که بریدن هیچی گپ نیست، هر چی میگه ما ناراحت نمیشیم. خب شما ناراحت نشید من ناراحت میشم. چی خیر من ببخشید من با شما دیدم خیلی ارالش میشود گپبوری میشود، شما ناراحت نشید من ناراحت میشم برای که اول که این یک به احترامی هم با من است با دیگران هم هست. درست نیست این گناه کرونا باید شود. حکا جان تو بالای 20-25 میلیون برادر تاجیک در افغانستان داری. اینا هیچ وقت به ملت تاجیکستان بد نمیگن. میرم مطمئن باش 100% از یگان جای دیگه اگه یکی بیاد بد بگه تو را جز تاجیک تو افغانستان نشیماره که جان. بله بانو هر چی که میگه وظیفه‌ش پدرش میره یادش داده، مادرش یادش داده، یک را ترا میگه خدا میگه، یک را مرا خدا میگه، یک را یکی دیگر خدا، یک را مادری خود چه داو میزنه، یک را مادری مرا داو میزنه. اون نباید ما بگیم که تاجیکای افغانستان به ما بد گفتن. شما جز خانواده ما امام علی را ما دوست داریم مثل قهرمان ملی خودمون، هیچ فرقی نمیکنه. قهرمان ملی رفت، استاد ربانی رفت، امروز ما امام علی را داریم، افتخار میکنیم. زنده و سربلند باشید. ما وقتتون نمیگیرم، خدا حافظ همه. تشکر زیاد برادر، تشکر زیاد. ببینید اگر که به احترامی کسی کرد نسبت به شما نه خیر گوش نکنید. چند توجیک من یک آدمی هستم، من یک با همین توجیکستانی هم صحبت میشوم یا که دیگر آدما میگن که آیا به تو مسلمان نزدیک است یا که کافر. من میگم با من آدم نزدیک است. آدم حتی مسلمان باشد کافر باشد من با فرق ندارد. برای که من یک گپ کاری کردگن که مسلمانو
нисбат ба ман гӯям, ҳамун тоҷикистониё ки ман аз кофир ин гуна рафтори дидагӣ нестам ё ки дигар мусалмоно фаҳмидед барои ҳамин одам ҳамин ки гапи мара биридан ман гап намезанам ба одам дар кор нест ман вақти худро сарф намекунам خب ما هم گپ زدن میتونم لیکن یک به عزت به احترامش خلاصه چی در کور از سر خود رو ویرون کردن ولش کنه چی ایرانی میگن ولش که تشکر زیادی برادر گرامی اینجا برادرانی که خب گپ زدم اینجا کسانی که میفرورن برادرها اینجا آدما انتظار هستن از همین سبب گپ نداشته باشه فروره دیگرای سخن میتیم باش ما را با دعوت میکنیم البته که حرف میزنیم تشکر زیاد برادر گرامی زنده و سربلند باشید فقط یک چی الوه کردنی هستم که برادر گفت که در پای یک تا لایک یک گیفت هستن یک خیلو باور کنید اخی یک تا لایک نیستن اونجا 10,000 لایک هست فهمیدید یک تا لایک بود مالی یک تا لایک باشد 10,000 لایک دارن یعنی 10,000 نفرانی هستن که در نمیاره دستگیری میکنن فهمیدید یعنی ابلغا کم نیستن ابلغا خیلی زیاد هستن میگن کو یک گوساله ریخین نه 1000 تا گوساله ریخین است فهمیدید که نامی نه تنها افغانستانی‌ها را نه تنها تاجیکستان حتی نامی تمام مسلمانی‌ها را پس میزنن فهمیدید تشکر زیاد خب گپتون زده باشید اینجا برادر دیگه مرحمت ببخشید دیگه خوندن نمیتونم بالای همین برادر کی است بله مرحمت گوزه برادر سلام عرض می‌دارم برای تمام تاجیکستانی های عزیزم و برای ایرانی های عزیزم و بر همه مسلمان های افغانستان و تاجیکستان و ایران برادر شکر که شما جور و صحتمند هستین این رقم برادر بگم هرچی که هستن دیگه از طرف اونا من معذرت خواهی میکنم خیلی ببخشین دیگه برادر که اینا همین رقم حرفای بی توجه میکنن همون مردم و اهالی خودشان هستن اونجا که به زلزله به اون غم مبتلا هستن اون برادروار شما همه کارهایی که میکنین ایران میکنن مساعدت میکنن اینو پاسخگو به تشکری و خوشایندی نیستن برادرم اینا کلی به خود مینمایند که من در لایف برم در همه چیز برم به یک کس بر یک برادر مسلمان خود توهین تحقیر کنم این هیچ چیز جور نمیشه اما شما بسیار زیاد از طرف اونا من خودم معذرت خواهی میکنم برای شما و برای تمام برادران محترم تاجیکستان و رئیس جمهور محترم تاجیکستانیمان دیگه شما بسیار زیاد ببخشین عفو کنین ما را دیگه برادرم خود در لایف دیدم دیگه اجازه خواستم بسیار زیاد تشکر برادر محترم من تشکر زیاد در کار نیست عذرخواهی کردن در کار نیست ما میفهمیم ما به سعود نیستیم به چی نیستیم در کار نیست تشکر زیاد برادر از دیگران عذرخواهی نکنید خب همین گوید که اون اشتباه میکنن خلاصا تمام اینجا یک کس در اومده دست همه بوسم و پوتم در کار نیست گپو من از این گپو کمی میرنجم خب فهمیدیم برادر تشکر زیاد زنده و سربلند باشید خونه آباد باشید تشکر بسیار زیاد خدا حافظتان زنده و سربلند باشید برادر اکو الکس سلام و درود یگان سخن داشته باشید مرحمت نداشته باشید گپ خب با دیگراتیم که الکس هست می اکا الکس نیست خب با دیگه کس یوسف گلرزی اول سخن تیم بعد ای برادر دیگر ای کسی ما در زنگ زدسته یوسف گلرزی مرحمت برادر السلام و درود شب بخیر استادان برادران گرامی آوازهای ما را دارین شما حکیم авозо ҳаст бародар габза сад фоиз пас аз юсуф гурӯрезӣ наҷа бародараш дар зер ҳаст ман номша хонда наметавонам бас ҳамоя сухан метем габза бародар السلام علیکم و رحمت الله و برکاته юсуф гулрезӣ аввал гап занад юсуф гулрезӣ гап дорад гапаша занад
گپ داری برادر یا که نه؟ یا ما چسبیده. خب یوسف گرزی چسبیدست است پس سخن میتیم شا آنتن ما. خب پس سخن میتیم تا برادر زیر یوسف گلرزی یک برادر هست مثلا من نمیدونم اینجا نامی پیامبر است که است مرحمت گپ زکو سلام بله سلام مرحمت برادر خوبی خوب زنده و سربلند باشه شما خوبه خسته نباشین زنده باشید لایف بسیار زیبا داری خیلی خوشم آمد و شما را پشتیبانی کردم فالو کردم به قول انگلیس ها و آمدم در مورد مردمی وطندارایی را که صحبت میکنن که بعضی ها دو دشنام و رکی گوی میکنه برای شما یک راه حل پیشنهاد کنم که شما میتونین اینا را کلن خاموش بسازین. اینایی که فحاشی میکنن از جانب ما از سمت کشور ما شما بر از اینا فقط یک سویچی دارین در تاجیکستان شما همون سویچ بزنین دیگه تمام شهر اینا تاریک میشه دیگه اینترنت قطع میشه و دیگه ما از شهرشان راحت میشیم. او برادر اینو همش در افغانستان نیستن که برادری خیلی هم نمیشه اونجا آبی خوبش هم هست بعدش هم هست این کارو چیز نیست فهمیدین ما از این چیزا چیز نداریم. آباد باشی خوبه نداریم برادر تو آباد باشی مرحمت خوشحال شدیم زنده باشید تشکر خدا نگهدارتان خونه آباد باشید این همین دیدید برادر میشی دست کو. خب اینجا در یک دیگه نینجا هست نینجا سلام علیکم اگه من خونده نمیتونم خیلی بدبخت فارسی خونده نمیتونم چی نوشته گه. بله سلام علیکم. و علیکم السلام خوبی سوزی برادر شکر زنده باش شما خوب هستین زنده باشه میگم نینجا هستی دیگه آخی نه نقاب پوش هسته اون نقاب هست خب بله خب نقاب مانیم خب یک ذره یک سوشال میدیا افغانه بسیار یک ذره خودتان میفهمید دیگه شاید ببینید از همون خاطر چهره خود پت میکنیم تا چی میگن دو ما نزنه عکس ما بالا نشه. من فقط اینجا آمده بودم ویدیو را دیدم کمک های مردم تاجیکستان دولت تاجیکستان یک جهان سپاس یک جهان تشکر که شما همیشه با ما در هر شرایط در کنار ما بوده. یک تعداد مردمایی که میان دو میزنن دوست عزیز یا کسایی هستن که به واقع زیر دست مادر کلان نشدن اگه زیر دست مادر کلان میشدن امروز کمک های شما را به فال نیک میدیدن پس یا کسایی هستن که پدر مادرشان انسان نبوده شیر انسان نخورده. باز هم یک گفتنی کوتاه داشتم یک جهان سپاس مردم تاجیکستان ما و شما هم زبان هستیم ما و شما زیاد وقت نمیشه که مرزاد بین ما و شما کشیده شده ما و شما یکیستیم ما و شما برادر هستیم ما همیشه باید در کنار یکی دیگه باشیم در هر سختی های زندگی. درست است که ما امروز کشور قطشید برادر چیز بسیار جد ببخشید زنگ آمدن یک جهان سپاس. بازم اینایی که من دو میزنن کسایی هستن که نمیتونن ببینن ما مردم تاجیک که یک جای پشت سر یکی دیگه هستیم یا کسایی هستن نه فرهنگ دارن نه سواد دارن نه دانش دارن نه کلتور دارن اینا از ما و شما کلتوری یاد گرفتیم. بازم یک جهان سپاس تشکر از کمکایتان تشکر از خودتان با الهی به خوبتان زنده باشید وقتتان خوش که من سر کار میرم دوست عزیز زنده و سربلند باشید خونه آباد باشه یک مشکل نیست برادر این همین انسانیت همین است دیگه. تندور سلام و درود تندور سلام علیکم تندور نه ببخشید تندر سلام به ملت شریف تاجیکستان و همه انسان ها و مسلمان ها. برادر امی شما که میایه که میگه که ما برای شما توهین شده از طرف این مردم ما معذرت میخوایم و اونا افغان هایی که هست با هیچ ملت با هیچ چیزا دشمنی ندارن نه زبان شما را درست میفهمه. اینا زلزله که آمده در منطقه پشتونا یا افغان ها آمده. تشکر از کمکتان و این مردمی که برای شما فوش میته یا دو میزنه از امی همزبان های خودتان است. در مرگ ما اینا رقص کردن درسته به شما دو زدن در مرگ و در زلزله که از طرف الله سر ما نازل شده بود یا چی شده بود در مرگ ما اینمی مردم رقص کردن. همین ملت تاجیکی که در افغانستان هست اینا دمی شما کمک کرده شما هم تاجیک هستی و اینا هم تاجیک هست اینا رقص کردن
ولی از ادرس افغان نه برای شما کسی توهین کرده و نه میکنه. ما با هر کشوری که هست مشکل نداریم. مشکل سیاسی اگه داشته باشیم دو نمیزنیم. ما از کمک شما سپاسگزارم. امی مردمی که برای شما دو میزنه با مرگ این ما بسیار دروغ میگویی آقای تندر. تو یک افغان پس فطرت هستی؟ نگاه تو در این جامعه بین دو برادر مداخله میکنی و دروغ میپردازی. من بالا آمدم نگاه کن اینا که هست آقای محترم، اینا فرهنگشان این دو زدن و توهین کردن و امی مرد چیزا هست. آفرین وطندار، آفرین. یک دقیقه صبر کو، یک دقیقه صبر کو وطندار. افغان ها هیچ وقت دو نمیزنه به کسی. ما هم آفرین نیستیم. یک دقیقه وطن یا والا زکری والا چوب سه والا ز ودرگه. ببین ما چی میگم خو، امی که بالا آمد امی داداش، خو امی که بالا آمد میگه گو میخورین شما. داداش شما در اروپا در امریکا رقص نکردین به خاطر اینکه با پشتونای زلزله آمد در خانم نغمه رقصید. خانم نغمه میرقصید که گیر آمد پلیس کانادا توقیفش کردن. ببین خانم را شما افغانستان شما بلند کردن. ببین 78 تن تاجیک از سربازان دفتر دولت پیشین شما آتش زدید در هرات در یک بس شهری. 78 تن. خداوند غضب خدا بالای شما رحمت کنه. ببین دای باسای سیاسی نرو، همه شما طالب تروریست هستید. سیاسی نرو. خب چی میگی؟ همه شما طالب تروریست هستید. دای باسای سیاسی نروین. شما ببینید شما کمی از فنفیر از زمین تاجیکا ترکمنها را هزارها را شما 4 سال قرارگاه گرفتید. در استانبول ببین. نه ببینید برادرو، من اینا اخلال میکنن. مالی التماس ما همین برادر تندور که یک هم صحبت شوم با اجازت. خب برادر تندور ببینید یک چی ما فقط شما اسلام میکنم که شما میگوید که آنها رقصیدن تاجیکان افغانستان. شما کمترک به فکرم باید اصلاح کنید گویا که یک گروه از تاجیکان افغانستان یا که یک گروه از شهروندان افغانستان رقصیدن. یک گروه. اگر که شما کاملا باور داشته باشید که تمامی تاجیکان افغانستان از سبب همین یک آفت طبیعی گویم رقصیدن، یک اشتباه بزرگ است به فکرم. فهمیدید؟ و من فکر دارم که این آدمان با عقل، با سواد، علمدار و خودترس نمیرقصن، چیز نمیکنن که یک کس بدبخت میشود، یک کس بیخونه و بیدر میشود. فهمیدید؟ با من فرقی ندارد اون تاجیک است، افغان است، ازبک است، کسی باشد نباشد، از پس یک بدبختی یک نفر خورسند شدن، خورسندی کردن یک بیسوادی. فهمیدید؟ همین است دیگه. ببینید که شما میگوید که آنها تاجیکان یا که یگان تاجیک باید گوید آنها افغانان، آنها پشتوهان، همه را در نظر میگیرید که این اشتباه خیلی بزرگ است. فهمیدید؟ من دوستی نزدیکی پشتو زبان دارم، هزوره دارم، ازبک دارم، تاجیک دارم. من نمیتونم یک پشتو یگان گوخری کنند من روان گم که تمام پشتو بد هستند یا که یگان تاجیک مثلا یگان کاری خوب کنه گم که کلی تاجیکان خوب است. ولی شما پشتون برای یا امو افغان برای شما توهین نمیکنه. نه چیخی نمیکنه. نمیکنه. شما یک ثبوت بیاری. همین مردم که من میگم همین مردم رقص میکنه. هر کس کدام مشکل داره، مشکل سیاسی است. با دو زدن، با پوش کردن، با رقص کردن مشکل حل نمیشه. چرا من با یک تاجیکستانی دو بزنم؟ مشکل سیاسی دارم، باید از راه سیاست هم رایش داشته. انا بیبی انا ما میگم تو ما مثلا در اینجا کتی یک افغانستانی هم صحبت شدم، نه پشتو زبانو میگم. در بیرون یک 5 نفر بودن، انا کتیشون هم صحبت شدم و گفتم که من از تاجیکستان هستم. خب هم صحبت شدیم بعد یک همین گفت که اویدی پنشیر گپ رفته، اویدی پنشیر رفت بعد گرفت گفت که من مداری پنشیری ایخی کنم و ایخی کنم. بعد گفت که احمد شوی مسعود وای کنم ایخی کنم که خلاصا مو موضوعی مو من دیگر بود. فهمیدی؟ اویدی پنشیر من گپ هم نزدم و یگون چیزی نه، اما ویا همین موضوع که شدن و گفتن که مو مداری احمد شوی مسعود ایخی کدگیم و ایخی کدگیم که
با ما سخت رسید گفتم گوش گفتم اینجا چی موضوع چرا توی گپورا گفتی با ما او ما گفتم که من از تاجیکستان هستم یعنی وای یک چه گم بهونه همین موضوع یک شده یعنی من تاجیک هستم گفته انا توجیکو توهین کرد و همین توجیکستان در نظر داشت یعنی توجیکان هم در چیز کنم فهمیدی و درسته صحبت تو را گرفتم ما را مجبور کرده برادر تو را کسی بکشه تو بیایی اونجا رقص کنی ما که مردم تاجیکستان دیدیم من خودم دیدیم کمکای ما در ترکیه همراه من بود مردم افغانستان خیلی شریفه تاجیکستان خیلی مردم خوب شریفه انیمی مردم مهاجرینی که آسیا نیست مشکل نیست اینا را که در افغانستان فرستادی ما را تا دو بینی آورده برادر خب بیبی با خدا خب بیبی اکای شاکمی دیدی چی گفت؟ مالی تو متوجه نشدی چی گفت؟ اینمی مردم تنها با تاجیکستان با ایران اینا دو میزنن مالی اینا کوچی هستن اینا دو میزنن کل مردم اینا به ما میگن شما مهاجر هستین با زبان ما صحبت میکنن بله من فهمیدم زبان دری آقای محترم زبان دری مالی یک دقیقه به ما کتی همین ما بیبی من با تو سوال همین توجیکان افغانستان آنها مهاجر هستند به فکر تو برادر به من خودم کتی شمسوبت شدم از آقای محترم امام علی رحمان است اونا خودش گفته که ما از ملت افغانستان تشکر میکنیم که برای مهاجری ما اینقدر وقت داده این مهاجر بله من خودم مهاجرم در آلمان زندگی میکنم نه بیا سوال با سوال نه بیا سوال با سوال جواب تیم برادر امام رحمان اویدی مهاجرانی که در جنگ شهروندی تاجیکستان سال 1991-97 بود که خیلی زیاد مردم مهاجر شده بود نه تنها با افغانستان حتی با روسیه با امریکا و با ازبکستان دیگه دولت‌های آسیا مینا خصوصا مهاجر زیاد شدن امام رحمان اویدی این مردم گپ میزنند فهمیدید یعنی که سال 91-97 اینمی مردم بدخشان و تخار اینمی مردم که هست درسته تاجیکستان افغانستان است و از این مردمی که هست اونا نه فوش میتا اونا قومش معلوم است سیستمش معلوم است از این سه ولایتایی که هست در افغانستان کاپیسا پروان پنشیر از این مردم از ملت شریف دهن شما تروریستا زدیم با او خاطر مالی ببخشید خب مالی ببین اینا که هست مالی با مرور زمان از تاجیکستان آمده بود از تاجیکستان آمده گیان یعنی چند نفوس هستند همین مثلا همین مردم چند نفوس هستند که از تاجیکستان به افغانستان آمدن تقریبا شاید 2 میلیون نفوس داشته خب 2 میلیون ببین که با افغانستان از تاجیکستان 100,000 ممکن 200,000 رفتگی باشه در جنگ شورنده فهمیدی برادر 200,000 نه اینا یکی فعلا آمده یکی هم که بود اینا از فعلا نیست اینا 400-500 سال میشه که در افغانستان زندگی میکنه خب 400-500 سال افغانستان بود 400 سال نه افغانستان هریانه بود باز خراسان شد باز افغانستان خب که خراسان بود مثلا نه خراسان بگیریم در وقت خراسان این گپ درست است که تو گویی که آنها از دیگه دولت مهاجر بودن یا که یک دولت بود خراسان که بود یک اسم مستقل نبود خراسان در وقت خلافت اسلامی به نام یک استان سایچی بود مسلمانا بود از خلافت بود خب نه ما میگم که درست هست که گویی که اونها مهاجر هستند مثلا ببین تو هستی افغانستان دا مثلا از قندقار به کابل رفتی تو به حیث مهاجر نامیده میشوی یا که نه اینا که از مهاجر به اون مردم میگه مهاجر که از یک منطقه به مرور زمان رفته باشه دیگه جای ساکن شده باشه خب ما همین را گفتم ما همین را به تو سوال دادم مثلا از قندقار به کابل رفتی تو به حیث مهاجر نامیده میشوی یا که نه همین روز نه این زمین های سمت شمال که هست اینا گرفته شده اون تاریخ خیلی پیچیده است او برادر نگاه کن مثل بدخشان او برادر خراسان یک دولت بود همین خراسان یک دولت بود دولت نبود یک استان بود
همه استون یک دولت بود برادر. خراسان این نه بزرگ دولت مستقل نبود، مربوط عربان شد. خوب مالی خوب دولت نبود. خوب در همون دور خراسان دولت عربو گوییم. اگر که همین یک تاجیک مثلا از منطقه سمرقند با منطقه کابل مثلا میکوچید، آیا وای مهاجر بود یا که نه؟ اون موقع مهاجر که از یک ولایت از قندهار بیایی به کابل هم زندگی کنی هم مهاجر حساب میشه. مهاجر از یک منطقه خب دیگه معلوم میشه که تمام مردم افغانستان مهاجر هستند دیگه، نه که یا که نه؟ نه با چی طوری مهاجر نیست. او چی منطقی واردار فکر میکنی؟ امره در افغانستان. خب تو میگی که نمی خب مالی ازبکا مهاجر هستند در افغانستان؟ مهاجر برای من فرق نمیکنه، فهمیدی؟ ازبکا که مهاجر باشه نباشه، ازبکا در افغانستان نه به کسی توهین کرده، نه به کسی دو زده، نه پرچم زیر لغت کرده. مهاجر با اونا میگه الان ما اینجا آلمان آمدم، من کار اشتباه نمیکنم، برای من فردا همین اسناد یا ایدی کارت آلمان میتا، من اینجا کار غلط بد نکنم، برای من نمیگه که تو اوسلندر هستی یا مهاجر هستی. ولی اینا ما را مجبور کرده که ما با اینا بگیم که آقای محترم شما که مهاجر هستی، شما ما را اینطوری بدبخت کردی. از نام من میایه نام افغان میایه، همه مردم اینا فوش میده، تو پردا میایی میگه افغان. خب بیبی برادر، مثلا از نام افغان میبیوه میگی خب مالی منشا نام خودش افغان نگویه، چرا شما اجازت نمیتین که همون خودشون افغان نگوین؟ خب بیبی ما اجازه میتیم تشریف پر ما بشه. کی گفته که ما اجازه نمیتیم؟ ما تذکره و پاسپورت به زور به اینا ندادم. او چرا نکی در صفحه اجتماعی میدوری ای شما همتون افغان هستی، افغان هستی، افغان نباشی برو گم شو. نه نگفته، ما اینقدر وقت نداریم اولی پشتون یا افغانی که هستیم که ما آمدیم. من میگم که اینا فعلا شناسنامه یا اون تذکره اینا میگیره، باید اینا داتا چی بیاره، شاهد بیاره، ضمانت بیاره. خب ما با اینا تذکره و پاسپورت هم بسته کردیم، فعلا نمیتیم. خب تشکر زیادی برادر گرامی، مشکل نیست. ما از ملت شریف تاجیکستان این پیام رساندیم که ما افغانان با هیچ کشور مشکل نیست. از کمکتان ممنون، تشکر زیاد، زنده و سلامت باشید. انا خب اینجا دیگه نفرات در انتظارن. بله خدا حافظ. اینجا نوبت کتی خیلی زیاد هستن. گجراتی هندی یک لحظه امی گجراتی هندی رفت، ما به خاطر امی برادر بالا آمدم این فرستاد هندی تباره. التماس بله فرومات التماس امی کوتو کده گپ زنید، البته که امکانیت باشد برای که آدم‌ها زیاد هستن. خلاصه برو دیگه به فکرم گوش کده است، جواب تید چه اگر که خواهید. خدمت شما عرض ادب تمام شنونده، امید که مگه خود باشین. حکیمی صاحب بزرگوار، ما یک پرسش دارم، باز ما پایین میرم، دوستا هستن صحبت میکنن. عظیمی احمد شاه ابدالی که 270 در سال 1747 به قدرت میرسد، در شاه خراسان میشه که یکی از اساکر نادر افشار است. همینا رو یک 400 سال پیش هر آن کسی امروز نقشه کشور ما مشخص است، 34 تا ولایت داره، چی در شمال، چی در جنوب، چی در غرب، چی در مرکز. یک دانه از اینا را چالش میته پیش از 400 سال بالا بیاین، یک دانه اوغان در کندهار یا در بلخ، در کابل، بدخشان یا در هرات نام ببرن، یک سنکتیبه، یک کتاب، هر آن چیزی که دارن بیاین، شاعر دارن، نویسنده دارن، کدام قبرستانی دارن، کاخی دارن، هر آن چیزی که نام اینا را مشخص کنه در این سرزمین 400 سال قبل در این سرزمین بودن، در این 4 ولایت امی سرزمین ما که امروز نقشش مشخص است، خطای جغرافیایش مشخص است. امین مهاجرین که از هندوستان تشریف آوردن از کوههای سلیمان، یک بار بیان خود اثبات کنن. یک موضوع و موضوع دوم دیگه که میخوایم بزرگوار حکیمی بزرگوار، اگر شما به فرانسه مهاجر شوین فرانسوی صحبت میکنین، درست؟ بله. اگر شما به انگلستان مهاجر شوین انگلیسی صحبت میکنین. خب مردمان بومی و سرزمین نمیان حکیمی بزرگوار که زبان مهاجرین یاد بگیرن، درست؟ بله. اینا که بلند شدن همین لحظه به زبان کی گپ زد با شما؟ پادشاهایشون از احمد شاه ابدالی همین 200 ساله که تازه اینا آمدن، از احمد شاه ابدالی تا همین ظاهر شاه به زبان کی صحبت میکرد؟
همین اشرف غنی که صحبت میکرد جنرال دوستان یک ازبک تبار است، اینا یک افغان تبار هستند، درست؟ همین دو دانه که اونا زبان ازبکی دارن، اینا زبان افغانی، با زبان کی صحبت کردن اینا حکیمی؟ بله درست بپرسین. درست با زبان کی صحبت میکنن، درسته؟ درست. یک منبع برای شما حکیمی صاحب بزرگوار کوتاه میگم که اولین کسی که از اینا یاد میگه، شما با اسم البیرونی آشنایی داره دوست عزیز، دانشمند فیلسوف بزرگ البیرونی. البیرونی بزرگوار در کتاب تحقیق المال الهند وقتی که به هندوستان میره، از اولین کسی که یاد میکنه از افغان ها یاد میکنه. یک قوم هندی است، تمام اقوام او را ذکر کرده، یک قومشان ذکر میکنه که میگه به کوه غربی هند که میرسم، نوشته میکنه میگه افغان ها از هندوانی هستند که بر فراز کوه زندگی میکنن. اگر خواستن باز دوستان از سندشان میارم که بر فراز کوه زندگی میکنن. هندوان کافر هستند که بر فراز کوه زندگی میکنن. یعنی البیرونی در این کتاب نوشته که هنوز در عصر سلطان محمود غزنوی اینها مسلمان هم نبودن. یک منبع دومی که کتاب ابن خلدون ذکر میکنه، میگه اینا هندوان هستن که بر فراز کوه زندگی میکنن، بر رهزنی میپردازن. هر دو موضوع را هم البیرونی رهزنیشون در کوه غربی هم یاد میکنه و همچنان ابن خلدون ذکر میکنه. منبع سومی که اینا را ذکر میکنه کتاب تاریخنامه هرات است. همچنان اینا را قوم هندی تبار میدانند در کوههای غربی هند و شغلشان هم همچنان ذکر میکنن. هر آن کسی باز خواست من سندایشان هم به دوستا ارائه کرده میتونم. سپاسگزاری میکنم. فقط از این بالا من همین نقشه امروزی 34 ولایت کوتاه بپرسین 400 سال پیش ما مثلا اگر بگوین شاه اسماعیل سامانی از پدر بلخی است، از مادر سمرقندی پادشاه خود نشان داده میتونیم، سلطان غیاث‌الدین غوری را نشان داده میتونیم، اردشیر بابکان برای شما نشان داده میتونیم، یزگرد سیوم نشان داده میتونیم، ارشک اول یا اردوان پنجم یعقوب لیث صفاری را، کسایی که تاجک تبار هستند در اینجا، یا طاهر بن حسن مسلم خراسانی، همینا 400 سال به اون طرف یکی را نشان بدن به ما اینجا. اگر در عزیز زردشت بگو اگر از اجازه بتین اگر از فیلسوفان باشه ما عمر خیام میگیم، البیرونی را میگیم، به شما حکیم پورسینا را میگیم، ملا صدرا را میگیم، هزاران دانشمند و فیلسوف دیگه که در این سرزمینا بوده ذکر میکنیم. اگر از ریاضیدانا باشه مثل خوارزمی ذکر میکنیم. اگر از شعرا باشه مثلا شاهنامه خودش فردوسی یک خراسانی است، در توس تولد شده. همینا از این 500 سال اگر در قسمت دین حکیمی صاحب باشه ما امام ابو حنیفه رحمت الله علیه را میگیم، درست؟ یک پروانی ماست یا امام بخاری بزرگوار را میگیم، یا امام مالک نیشابوری را میگیم، یا امام ترمذی را. در این جغرافی ما یک از دین نشان میتن، از رای فرهنگی نشان میتن، ادبیات نشان میتن. هر آن کسی که اثبات کنه یک فرد در اینجا افغان 400 سال پیش در این نقشه کشور ما زندگی میکرد. سپاسگزار هستم. تشکر زیاد. تشکر زیاد. خود از می سوال دارم. هر کی درباره افغانستان میخواد که تحقیقات کنه خودش باید برای بخونه. اولش که غرض نیست که تو را پشت زبانات چی وقت آمده ولی هیچ رقم شده برفیر نمیال حکومت تا پشتون گرفته کار کده میتونی نه او پشتون نیست، او افغان هست. چی ربط داره موضوع تاریخ به حکومت؟ چی ربط داره برادر بزرگوار؟ من سوال دارم. میال حکومت به زبان اردو صحبت میکنه، پاکستان است رفیق. خب ملایبت الله به زبان اردو تبریکی ندادیده. تشکر زیاد بردارم بیاد کوتاه کده چیز کنیم نوبت تیم اینجا و دمون چیز دارن. من سوال دارم سوالم جواب بده. خب اجازه است نوبت ما است؟ بله نوبت کتی گپ زنیم التماس. خب اینجا یک برادر سلام و درود، صدای مرا دارین؟ بله خودت گپ زن، پس از خودت حمید برادر حمید گپ زنه خیلی زیاد دقیقه انتظار است، هیچ نکی گپ به او رسه. خب خودت گپ زن، پس آقای حمید فروتن مثلا گپ زن برادر شاهمر سعید. اوکی چشم. سلام و درود بر خودت. تشکر بالا آوردی به دوستایی که در اینجا هستم. این برادر ما کاملا درست گفت و ما یک چالش هم این برادرای افغان میدم که اگر خودشان 500 سال پیش 400 سال پیش در سرزمین ثابت کردن، ما برشان
100,000 یورو میدم. و اگر نتونستن ثابت کرده بعد افغانستان ترک کنم برم بیخی. من برشان خودم بعد ثابت میکنم که 4000 سال پیش در سرزمین امپراتوری داشتم در بلخ باستان. برشان من آتش کرده زردشت بزرگ موجود فعلا هم در بلخ. اینا برای من ثابت کنن 500 سال پیش یا 400 سال پیش یاد نیم. دویم برادری عزیز تو خودتو انال سوال تو جواب برادر بالا با حکومت میگه تو بیگا پشتونها حکومت فعلا میکنن. مغول هم آمد حکومت کرد، چنگیز خان هم، اسکندر مقدونی هم در سرزمین حکومت کرد اما رب گم شد. دیره تو نگو که حکومت میکنن. انگلیس هم 200-300 سال در سرزمین هندستان اینجا حکومت کرد. روزها هم میکردن یا بیگانه میان اشغال میکنن حکومت میکنن میرن. اما گفته هم شاعر کردستانی گفت او سرزمین مال اون کسایی است که در اون سرزمین ریشه دارن و تعلق دارن و سرزمین نابود از حمله عرب شروع تا امروزه مغول از اسکندر شروع تا امروز تلاش کردن که مرا نابود کنن. زبان و من فرهنگ و من خود من نتوانستن. تو افغان نمیتونی، اسکندر مقدونی نتوانست، عرب ها نتوانستن، چنگیز خان نتوانست. با تو کی بتانی؟ توی که نه فرهنگ واقع فرهنگ هم داشتن واقع علم هم دارن. تو نه فرهنگ داری نه علم داری، چی نداری؟ در قرن 2021 یا تو کسی هستی که زنت اجازه نمیدی تا داعش برا تو داعش اجازه شمیدی که برا. خب تشکر زن محمد 2500 سال پیش زن اجازه دادم که 2500 سال پیش من زن اجازه دادم که ملکه شود، رهبر شود. تو زن در 2025 اجازه نمیدی که درس بخونه تا دانشگاه برود. تو خودت با من مقایسه نکن. فعلا در جنگ هستم با تو، با دنیا در جنگ هستم. فعلا من دارم شهید میگم جنگ میکنم. کلگی در جنگ است. خب تشکر زیاد. خراب میکنیم. به نال خود خوب من چیزی که میگم گوش بگیری. خودتان اسم شما چیست؟ حکیمی درست. جان خیر ببینی. شما از کجا هستی؟ از تاجیکستان. ای خیر ببینی شما از تاجیکستان هستی. ما از افغانستان. افغانستان کجا؟ تاجیک. درست؟ اینا مقای مردم که نمیشه شیشته، اینا مقای مردم اینا رو من گپ میگم که دلشان خوش میشه، دلشان که خفه. با اینمی امروز کل گپ آرام منظم بود. نه کس میگفت پشتون، نه کس میگفت تاجیک، نه کس میگفت هزاره، نه کس میگفت ازبک. تو چرا میگه باش رو تک بین مردم چرا تو اگر چی میندازی؟ فتنه میندازی. تو با من گفتی؟ ما میگم شما باز جواب مرا پسان بده. خیر ببینید. نه تو با من گپ زده استی. یعنی کلگی گفته رئیسم از خودتان گرفته تا اینمی جایی که کس هر کس قومت مشخص که از کدام آدرس صحبت میکنی. قومت بگو با صحبت تا بگو. خودم تاجیک هستم. تاجیک کجا؟ کدام ولایت؟ تاجیک کابل. از کدام منطقه کابل؟ لیسه مریم. نام قدیمی خیرخانه چی بود؟ ما دویش کار ندارم. نام قدیمی یک لحظه مهاجر بچه خبر کو مهاجر شناسنامه چه بخوای بگو شناسنامه مهاجر یک لحظه مهاجر در اون منطقه که زندگی میکنی از اون منطقه نام قبلش چی بوده؟ بفرما. تو خودت در کجا مهاجر هستی؟ بفرما. خب ببین نام تورغندی را بگو. نام قبلی تورغندی را بگو. اجازه بده. نام قبلی اون منطقه که زندگی میکردی چی بوده؟ ما در هیچ کار ندارم صاحب. خب نگو که از کابلی معرفی نکن. تورغندی کابل پرستی انداخته که میگن پشتون ما از او وقت بود که از اینجا آمد و پشتون اصلا سرایت گرفته. خب برادرو اینجا بسیار همین گبوری میشود. بدی کنیم گبوری نمیشه. قوم پرستی دوباره شروع کنه. شاباز ملک ما تا اینجا خراب شد. از هر کی میکنیم چی مشکل داری؟ یا دقیقه یا دقیقه برادرو التماس من شما را خاموش کنم. میگم آپاشونو میکشم تو چرا کم میکشی ما ببینم. خب انیمه بیو چیز کوتاه کدا گپ تزن ما کتیت هم صحبت میشم مشکل نیست. خب برای کی مسافر هستی گپ ناحق میزنی.
چه گپی نوحق میزنیم؟ ما گپی نوحق چی زدم؟ حکیمی بزرگواری که سرخم است که از تاجیکای سرخم است دیگه کلا که طوری که سرخم نمیشه رفیق. خب ما نکو گپ زنه مثلا کتیما گپ زنه التماس چی گفتنی هستی گپ تا گو؟ چرا قوم پرستی میکنین؟ خب بی طاقت یک مالی یک با یک او بچه یک با یک تو عقل داری سواد داری آدم هستی انسان هستی یا که حیوانی تو یک با یک خب یک با یک آخه تو همه گفتی سوال تا دادی به من جواب میتونم تا خب گفتی چرا قوم پرستی میکنی من قوم پرستی کدام خب شما هستین از تاجیکستان نه خودتان یا کس داو زده تو ویدیویت هم یالی من قوم پرستی کردم یا که نه چرا نکردیم یا قوم پرستی چی گونه من قوم پرستی کردم سوال تو از اینا پرسان میکنی پشتون از کدام وقت آمده خدا میکنه که از من این سوال ندادم من این سوال ندادم چرا نمی خودت توزی دروغ گفته استی خودت یک دروغ گفته استی این سوال کی کرد از اینا دیگه نفر سوال داد من این سوال ندادم من یک آدمای برای هر گپ گفته میگیرن پس چی چرا مرا تو قوم پرست مینومی خودم باره افغانستان اصلا کس گپ نزنه این خوبتر است اصلا گپ نزن تو نه تو خطا کردی آدم هستی انسان هستی اجازه بده حکیمی گوش که حکیمی صاحب اگه اجازه باشه انیمی گوش که رفیق گوش که درستی که برای ما تعیین تکلیف میکنی باید از تو اجازه بگیریم رفیق درس خواندی مکتب خواندی اجازه بده حالا تو را که کس نگرفته از لنگت کسی امروز تو صحبت نکرد از لنگت کس محکمت نگرفته برو اینجا آمدی در این برنامه که حکیمی صاحب پرسان میکنی که چرا اینطور میکنی شما بی‌عقلار ازتان سوال دارم خب ما بی‌عقل هستیم درس خوندی رفتی مکتب رفتی خب تشکر اجازه بده حکیمی صاحب همیا گفتن که مکتب خواندیم اجازه بده کوتاه انیمی خودت گفتی من تاجیک هستم گفتی که شوهر مادرم تاجیک است از پدر تاجیک هستم درست همین تاجیک به معنی چی است نمیفهمم سوال نمیفهمی اینا مکتبم نرفتی خدا پف نکی پیش مراتی مدبرش نمیخوانم خلاص دیگه پف نکی باشه به شما اینجا نصیحت نکی نصیحت تا برو پیش یگان دارم نصیحت کس نکرده قوم پرستی نکو شاباش گوش که تو برو مکتب کتاب خونه کورس سوادآموزی سلام برو یگان گوچرانی تکو یگان گوچرانی تکو خب تشکر زیاد ما فروردم شد تشکر زیاد ببینید قوم پرستی برادر ما شما رو به خوبی میفهمونیم شما که با یگان کسا یگان چی گناهکار میکنید شما دقیقا باید دونید که وای گناهکار هست یا که نیست قوم پرستی مرا قوم پرست نمیدید پس گفته که من با حکیمی کردور هستم با شما اشتباه کردید ببینید قوم پرستی این یک چیز است که شما ملت خود رو یا که خود رو از دیگران بزرگتر بهتر یا که نمیدونم چیتر میشناسید فهمیدید مثلا شما میگه که تاجیک از ازبک از دیگران بهتر وای هست فهمیدید در نزد خود ما همه یک هستیم فهمیدید ما نگفتیم که ما قوم پرست هستیم شما میگه که اوید افغانستان گپ نزنید ای برادر من میتونم اوید تمام دولت‌های دنیا گپ زنم شما کی هستید که چی بی منطقی هست که شما این گونه گپ‌ها زنید فهمیدید افغانستان امروزه تاجیکستان امروزه ازبکستان امروزه یک زمین‌های خراسان بزرگی هست که در آنجا تاجیکان زندگی میکنن تا حال زندگی دارن فهمیدید یک مرکز تاجیکان هست همین بلخ سمرقند بخارا فهمیدید امروز همین است که ما تقسیم شدگی هستیم اما این نشانه نیست که ما باید با همدیگر همصحبت نشویم فهمیدید یک دیگر آگاهی نکنیم اوید یک کمکی نکنیم چیزی نکنیم شما میگید اوید افغانستان عموما حرف نزنید یعنی که داخدارم نشود این اشتباه بزرگ است فهمیدید به منطقی است فهمیدید خب شما مثل یک کره جنوبی شوید یعنی مرزاتون کلا بندید از افغانستان کلا نبروید فهمیدید انا یگان دولت‌ها باید که اجازت درآمدن ندارن و برآمدن ندارن خلاص همین از افغانستان چهار طرف همین پوشیده برآمدن نمیشود و دیگه این
منطقا چیز نیست، درست نیست. فهمیدید؟ برای که به افغانستان توریست ها میروند، مثلا تاجیکستان کمکش رسید، دیگه دولت کمکش رسید، این درست نیست این گونه حرف زدن. فهمیدید؟ و شما که تاجیک باشه شما باید افتخار کرده گوید که من تاجیک هستم. تاجیک پشتو نیست، پشتو تاجیک نیست. عرب نو عرب فرق دارد. فهمیدید؟ عرب ایرانی این دو گونه ملت هست. اگر که ایو نمیبود همون پیامبر هم نمیگفت که از همه فارس ها بزرگترین آدم ها پیدا میشن، همه فارس ها همه اسلام پهن میکنن. فهمیدید؟ همون عرب نو عرب خداوند کریم هر گونه ملت آفردگی است که تو که ما یکدیگر شناسیم. این قدر شما قوم پرستی گوید. ما باید تاریخ خود رو داریم. ما زبان ما نیست کدیستم، ما را تاریخ ما را نیست کدیستم، ما را مهاجر گفتن. چخی ما باید آیدی خود نباید شناسیم؟ خودشناسی ما اگر که خود رو نشناسیم پگاه ما چی کنه دوام میتیم زندگی خود رو. در ازبکستان زبانی تاجیکی را منع کردن، گفتن که شما مهاجر. در افغانستان گویند که شما زبانتون ما منع میکنیم، شما مهاجر. این چی بدبختی است؟ تاجیکان آن مردمی هستند که در این زمین از اول در اینجا بودن تا آخرت خواهند بود. دیگر ملت های قوم هایی که در این زمین هستن همه مهاجر هستن. من این گونه گپ گفتم میتونم، حق دارم گویم. فهمیدید؟ تاجیکان در همین خراسان، در زمین خراسان ملت اولین هستن. دیگر قوم ملت هایی که در این زمین اومدگی هستن همش مهاجر هستن. انا همین گپ من میگویم، مرا در میزنه، توهین میکنه، چی کاری که کنید، اما این حقیقت هست. فهمیدید؟ چگونه در شما در نمیدونم در بریتانیا هستید، در امریکا، در کانادا هستید، امروزه مثلا کانادا، استرالیا میبرن بر ضد مهاجران سخنهای بد میگوین و دور میزنن، در وقتی که همون سفید پوستایی که در استرالیا هستن آنها مهاجر هستن. فهمیدید؟ مهاجر هستن. مردم حقیقی امریکا مثلا ایندیان پیپل میگن، هندوستانی همون ایندیان پیپل هستن که مردم در اونجا زندگی میکردن. فهمیدید؟ اما امروز سفید پوستا آمدن، مثلا همین برادری نمیدونم افغانی که میگوید که تاجیکا مهاجر هستن، بعد چند سال آمدن این زمین ها میگوین که نه ما اینجا بودیم شما مهاجر هستی. آخه کلا درست نیست این گونه فکر کردن. این گونه درست نیست. میگن چرا؟ البته که این برادر اویدی زبان گفت که چرا شما با زبان فرانسوی گپ میزنید که شما در فرانسه مهاجر با زبان فرانسوی گپ میزنن. من در بریتانیا هستم، من مجبورم که با زبان انگلیسی گپ بزنم برای که زبان مردم این منطقه انگلیسی است. ازبک‌ها میگن که شما جوگی هستید، شما از هندوستان هستید، برای که جوگیان با زبان پرسی گپ میزنن. آنها نمیگن چرا یهودای بخارایی با زبان تاجیکی گپ میزنن، آذربایجانی و دیگر ملت ها، حتی همون امیر تیمور و امیر بخارا و دیگر با زبان تاجیکی گپ میزنن. این هم گپ نمیزنن. این بی تعلیمی است، بی منطقی است، بی سعودی است، این حیوان صفتی است. بسیاریشون میدونن که خودشون اشتباه میکنن، اما اشتباهشون پنهان میکنن. فهمیدید؟ اما خدا میدوند و پنهانیاشون، خداوند کریم تمام این پنهانیاشون میدوند. فهمیدید؟ باید خودشناسی حتی یک کوتاه میخواستم عرض کنم برای شما. ما که از به نام تاجک قبل از اسلام کابل شاهیان ما سکه داریم از 1400 سال پیشتر. کابل شاهیان به نام شاه تاجک امروز در موزیم کابل نگهداری میشه. در موزیم امی سرزمین ما به نام شاه تاجک 1400 سال ما سکه داریم. این که بماند که مثلا مولانا آمده از بل خود تاجک یاد میکنه. ما زبان پارسی را مثلا حنظله بادغیسی را در غرب کشور داریم، جامی را در هرات داریم، حضرت جامی خواجه عبدالله انصاری را داریم. ما اگر میایم در مناطق شرقی بیدل دهلوی را داریم. در هر سرزمین ما 800 سال 900 سال 1000 سال کتاب داریم. مثلا ما اگر در مناطق جنوب میریم، حکیمی سای و بزرگوار در عصر غزنویان ما تاریخ به نام داریم، تاریخ گردیزی. امروز امونجا که بیشتر افغانا زندگی میکنن در گردیز ولایت پکتیا، اونجا تاجیک ما 900 سال پیش عبدالحی بن زحاک تاریخ گردیزی را نوشته کرده. 900 سال ما از جنوب سند دارم، 1000 سال 1200 سال ما از غرب به یک زبانی که امروز صحبت میکنیم جامی را داریم. ما صنایع غزنوی را در این سرزمین داریم.
کتابایشو نداریم. و یک موضوع دیگه که خود امیکند از زبان پارسی باستان به معنی شهر است. کندهار که در جنوب است، امروز امی افغانا که زندگی میکنن بیشترن در اموجه. ببینید کند داریم یعنی به معنی شهر است. ما سمرکند داریم، تاشکند داریم، تاشکند، سمرکند، پنجکند، ما تمام از به معنی شهر است. کندهار به معنی شهر کنار آب است. بلخ داره، ما تمام این شهرهایی را که نامش داریم در اینجا بیش از 2000 سال قدامت داره. تو چگونه بومی بودی که ما 2300 سال پیش 2500 سال پیش اسم این شهرها را گذاشتیم؟ این اسم شهرها که از زبان من از زبان تو چی میاد؟ یک شهر برای من نشان بدین که از زبان اینا 500 سال پیش بیاید. بفرمایید. چالش هستن 500 سال پیش از زبان اینا بیان. ما که به شما میگم که حکیمی صاحب بزرگوار امی بلخ، خوارزم، سوخت، مرو، کابل، سرزمین هریوا، ما در سنگ نوشتای داریوش از سلسله هخامنشی 2400 سال قبل امی اسما را ما در سنگ نوشته برای شما میارم. پیش از میلاد 400 سال قبل از میلاد برای شما میارم که اینمی نام ها به زبان فارسی باستان نوشته شده تا امروز اینجا است. خب پس شما بیارین یک 400 ساله بیارین، یک نام یک شهر 400 ساله به زبانتان بیارین در اینجا 400 سال قدامت باشه. من 3000 ساله میارم. تشکر زیاد باردار، تشکر زیاد. خوب ابلغان هستن یک به سعودان مشکل نیست. ببخشید جا یک باردار حمید فروتان، یا خیلی زیاد انتظار شدیم، نیم ساعت است. اگر که باشد مرحمت سخنتون گوید باردار گرامی. ببخشید که وقت شما را گرفتیم. حمید فروتان. سلام به شما شاکیم برادر. علیکم السلام. دیگه دوستان که در لایف هستن در قدم نخز تشکری و سپاسگزاری خود از دولت و ملت بزرگ تاجیکستان ابراز میکنم. بعد قدم دوم همی مسئله همی قوم و گپ همی مسئله را همی خودشان همی پیشتر آمدن هم کسی که مهاجر خواست هم اگر مهاجر خطاب کرد همین خودشان همی بحث به این طرف کشاندن. اگر این بحث خیلی درست صحیح پیش میرفت. اینا یک مشکل است که منطق در کله اینا هیچ کار نمیکنه. اینا مال شما چقدر گپا را در امروز نفر قبلی گفتین، اگه اینا منطق نداشتن گپا میفهمیدن. این برادری پیشتر همه گپا را گفت. اینا منطق اصلا در ذهن از یا بخرا کار کرد بکن. باقی یکی تعصب است، یکی از نافهمیشون است و یکی توهم داره مردم. فکر میکنن که این ساکنین اصلی همین سرزمین خراسان همین مردم است، دیگه مردم همه مهاجر است. دیگه نظر من است که امروز اینا کلکل کردن هیچ فایده نداره. بهتر است که اینا که اومدن اگه مو تشکری کردن، سپاسگزاری کردن، گپشون بیان بکنن، دیگه بیشتر اجازهشون ندین، پایانشون پسین که بحث به پیغام میکشونن. ما همون نمادها و داشته‌ها و فرهنگ و هویت خود ما که برجسته بکنیم نمایش بدیم، اینا سوختشون میگیرن، میسوزن. دیگه ما بیشتر به خاطر گپ هم نفر قبلی تندر گفته به خاطر ما مردم شما جواب شد دادین. این برادر که جواب شد منطق نداره. این برادر که بیشتر اومده خود تاجیک خطاب میکنه و دفاع از دیگه مردم میکنه، حتی اگر تاجیک هستی چرا سوختت میگیره. به هر صورت بسیار زیاد تشکر. ان شاء الله بستون پس نرمال شو و مو روند قبلش ادامه پیدا بکنه. تشکر زیاد. ببین برادر، من چرا میبینم که خوب گپ زنن، برای که تو که گپ نزند ما نمیفهمیم چی فکر عقیده دارد. فهمیدید؟ من همین گوش میکنم، حتی همین مثلا چگونه یهودیای فلسطین مثلا یعنی یروشلیم چگونه فکر میکنم. فهمیدید؟ میگوین که ما باید همین دشمن هم باشد که باید نزدیک باشیم و فهمیم چگونه آنها فکر میکنن. فهمیدید؟ همین با گرگ گرگانه رفتار کن، با گرگ گرگانه رفتار کن. فهمیدید؟ تا که تو همون گرگ نه آموزی نشناسی، تو مثل وای گرگانه رفتار کرده نمیتونی. از همین سبب است که من گوش میکنم برادر چگونه آنها حرف میزنن، چگونه فکر عقیده دارن. برای که اگر که یو را تحلیل نکنی، بررسی نکنی، پس مشکل است. مثلا ببینید همین وهابی ها هستن، وهابی ها مسلمان های وهابی میگن خودشون سلفی میگن، یا خیلی زبان شیرین دارن، خیلی سخنهای بهترین دارن. اگر که آدمی که مثلا نه اونقدر تجربه داشته باشه گوش میکند، میگه ای بهترین، ای پیامبر امروزه هست میگوید.
аммо инҳо дар ҳамин даруни суханҳои зебову хушрӯяшон як ҳамин чӣ гӯм заҳра мечакунанд, фаҳмидед? Заҳра мечакунанд, дар ҳамин байни мусалмонон ҷанг меандозанд ё ки ягон чиз ҳар гуна гуногун кор мекунанд. хулоса фаҳмидед? Аз ҳамин сабаб мо бояд омӯзем, фаҳмем ки ҳасте, чӣ ҳасте, чӣ гуна онҳо гап мезананд. Мисли ҳамин рӯбоҳ борен, фаҳмидед, рӯҳош нача, мо бояд намеява ёд гирем. Аз ҳамин сабаб мушкиле нест. Мо гап занад, мумкин гапи хуб занад, мумкин гап бад занад, таъсир намекунад ку. Хуб, чизе бошад набошад. сухани шумо дуруст, ба ҷои рост мегин. باید گپشون بزنن، ولی همی که منطق نگرفت. شما دو سوالش کردین، باید دمو سوالا گپ هم میگرفت. ایش هم درست. دیگه که نگرفت دیگه زیانش بیشتر ادامهش زدن نیست. خب اینا دیگه بیشتر بودم خیلی تشریحات داد، نمیفهمند که چیکارشون کنیم. متاسفانه مجموعه بی منطق زیاد هستن. خب همین. به هر صورت بسیار زیاد تشکر از لایفتون و از کمک همکاری و همدستیتون. مشکل نیست. ما کمک هیچ نکردیم برادر. ای آدمیزاد آدمگری همین است دیگه. خب تشکر زیاد. اینجا یک برادر دومه خورشید سلام علیکم. سلام علیکم. خوبه سوزه برادر. احمد برادر نازمی. زنده باشید. ای برادر ما به فکرم است. گپ زنید. یک سوال است. خب سوال با جواب کته نیدم. مشکل نیست. خونم جواب میدیم چی بانه. O'zbekistonga kuja baxondagi shuma O'zbekiston gufta. O'zbekiston ba zaboni tojiki. Onja xondagi hastedmi? Ba zaboni tojiki ba arabi O'zbekiston meshavad. Барои ки дар ҳарфи форсӣ е нест, дар ҳарфи арабӣ е нест. Узбекистон мешавад. Ҳатто бо бурнома ба узбак навистагӣ аст. фаҳмидед? Алишер Навоӣ ҳам дар яке аз китобҳош узбак навистагӣ аст. хоб بله ازبک خان اونا اسم اینا از اون سرلشکر امو ارتش سرخ چنگیز میگه که سرلشکرش به نام ازبک خان بود که یکی از نوادگان خود چنگیز خان است. بعدها به نام امو ازبک مشهور میشن اینا به نام ازبک خان. این برادر بله این برادر اگه میگه که شما چرا ازبک میگوید چرا ازبک نمیگوید؟ من با زبان روسی ازبک میگویم، با زبان انگلیسی ازبک میگویم، با زبان تاجیکی ازبک میگویم، با زبان بله حکیمی بزرگوار ازبک نوشتن، ازبک هستن در تمام کتاب‌های تاریخی که همینطور با برنامه را شما یاد کردن و یا کتاب‌های دیگه که هستن اینا ازبک است. چون نام این ازبک از نام ازبک خان میاد، این شباهت با واژه‌های دیگه داره. امروز میخواین مثلا نمیمونم شاه من یا یک چیز دیگه ازبک میگن، یک تلفظش رو تغییر میتن، اینجا یک کار سیاسی میکنن که واژه را کمی میخواین تغییر بدن. اما ازبک خان اینا میگن مثلا ازبک یعنی شاه من، اما اسم این طایفه از نام ازبک خان یک فرد میاد. او فرد خودش نمیگه که شاه من، شخص به خودش گفته میتونه که شاه من معنی نداره، نام از ازبک خان بود. اینجا میخوان اینا یک ترفند بزنن، اما در تاریخ اونا به نام ازبک هستن. هیچ مشکل نداره، ازبک هستن. مثلا ببینید یک چیز است نه، اینجا یک آدمونی خلاصه فکر میکنه که ما یورا گپی پاس میزنیم. مثلا همین روس‌ها در طرفای همین منطقه‌های ازبکستان و تاجیکستان و قرغیزستان اوروس میگن، روس نه اوروس میگن. قزاق‌ها باشد اوریس میگن، اوریس میگن. ببینید یگان روس پیدا نشده است نگفته است که چرا تو مرا اوروس میگی، اوروس میگی. روس نگو، اوروس نگو، روس مرا بگو، برای که روس کی مرا بگو. نمیفهمن که با زبانی همون قزاق‌ها اوریس میشود. قزاق‌ها تاجیک‌ها تاجیک میگویند، تاجیک نمیگویند. یک تاجیک پیدا نشده است نگفته است که ما رو تاجیک نگو، ما رو تاجیک بگو. انا ازبک‌ها باشن میبرن میگن که چرا ما رو ازبک میگی؟ نه ازبک بگو. خب با زبانی پارسی با زبانی عربی
همین خطی عربی فارسی کردی همین ازبک میشود. حکیمی بزرگوار اسم ما تاجیک است. شما ببینید نمیشود که ما بیایم مردمای مغول تبار همین ازبک‌ها یا مردمای دیگه کس بگوییم ما را تاجیک نگوییم تاجدار بگوییم. بله بله بله. نمیشه که این نفر شما چیزی که میلتان باشه همون چیز یاد کنن. خب تشکر زیاد. خورشید اکو یا با یگون سوال داری باردار نداشته باشی؟ خب سوال دارم. چی سوال باردار گبزن؟ شما گفتید که سمرقند بخورا تاجیک نوبتش تیر شد. گذشت نوبتش. خب ها زیاد خورشید وقت داری؟ خورشید وقت داری؟ خب اینمی حیدر گپ شزند باز کتیت گپ تا دوام میتیم. گپ ز حیدری گپ ز بردا. به ما چیز من ویدیو رو دیدم که گفتی برادر افغان کمک‌ها به خاطر همین کمکایی که تو گفتی فرستادیم به افغانستان. گفتم تشکر از کمک‌های شما. از ما ملت تاجیکستان رو دوست داریم ولی یک گپ مان دیگه اگر ما بین خود توافق کردیم می تیارای تانگا و چیزایی که او طرف آمده دیگه اینا رو باز قراری پس می دیگه بدون جنجال نه. ببخشید نفهمیدم یه بار دیگه دقیقا فهمونه چی؟ او چرخ بالایی که از افغانستان آمده به تاجیکستان و تانگایی که از مرز رد شده اونا دیگه بعد از به توافق آمدن دیگه پس میگیریم دیگه پس میدن دیگه بدون جنگ و جنجال. ای دیوونه چی گفتی کدوم تیاره ها؟ او تیاره ها ازبکستان هم رفتن ازبکستان هم کتی می جنگی همه کتی می جنگی شما به توافق رو برسیم دیگه شما که به قراری دادیم ما اونا هم میگیم برادرانه شما همه کتی فقط همین جنگیدنی خب جنگیدنی باشه برای جنگ برادر چه فهمیدی؟ حکیمی صاحب دیگه حالا مثلا اگه تو نخوای او تیاره ما رو بدی خب مثلا اگر ببین سوالم خلاص شه اگه بخواین تو تیاره مار ندین و تانگار ندین این کمکی که تو کردی هیچ در برابر یک تیاره هیچ. بسیار خوب. با کی بتا شما سربازا بردین تحویل دادین فرار کردین یونیفرم نظامی رو پوشیدین قسم کردین اجازه بده این تیاره نمانه تاجیکستان نشست دادم این مال تو باشه. اجازه بده نه او حق داره که او تیاره او به تاجیکستان نشستن بگه که این تیاره مال او اجازه شه داشته باشه که فراری سرباز فراری قسم خوردگی خب صبر کو چی میگم صبر کو دیگه خب یک لحظه اجازه بده که چی میگم رفیق دوست عزیز خودت سرباز امارات هستی فعلا یا سرباز جمهوریت بودی اول اینا مشخص کن. من قبلی بودم جمهوریت. آفرین قبلی بودین. امی تیارایی را که با ازبکستان یا قزاقستان بعض جایا که فرار دادن با موترهای حرکت کردن امروز که شما در این جغرافیا نیست امی تیارا را به دشمنایی که شما را فرار داد تفنگایتان انداختین سرزمین قسم کرده بودین فرار کرده بودین به قرآن دست مانده بودین فرار کردین گفتی تا آخرین کسایی که سرباز میشن اجازه میده. خب بسیار خوب چی کار میکردی؟ جنگ میکردی؟ قسم ناقکی نمیخوردی؟ به قرآن توهین نمیکردی؟ هیچ کس نکرده سیکو پنج انگوش یک رقم نیست گوش کو ما دولت رقم گوش کو قرآن وقتی که فارغ میشین به قرآن دست نمیمانین؟ فکر کردیم باشه تو برده پیجم سیکو من نمیال دوربین برد بزنم من چیزی از افغانستان بیرون نکردم حال در ایران خودم مزدور هستم فرار کردی یا نه کارگری میکنم کل سربازا رو تو در یک چیزی نبین گردنت بستم میشه ببین خدا بالای سرک گردنت بستم میکنه تفنگتش کجا انداختی برادر اخی میگود که تیاره و همون ورتالیت سمالیوتی هم نه من فهمیدم یک دقیقه من همه آدم گپ زنم 3 دقیقه زیاد نه. خب بله یک بگوید که خب برادری که درباره تانک های و تیاره ها گپ زدی ها یک کوتاه سوال جواب همین سوال به شما همون تانک ها تیاره ها در افغانستان تیار شدگی هستند یا که اونها را امریکا آورد؟ همین کوتاه جواب ده ها نه در کجا تیار شد؟
ببین اگه پرچم امریکا نه کوتاه جواب ده کوتاه خب نه گپ زیاد نزن غنیمت از امریکا است ولی پرچم افغانستان اگه زده شده خب غنیمت رو نمیتونه گرفت برای به جنگ رو گرفته صاحب یکی آورده تحویل کرده که نه من نمیمونم من گپ زنید نمیمونم من نمایندگی مردم افغانستان رو تحریر نه داخل تاجیکستان پیاده نکرد همین جواب ده من نمیمونم گپ زنی امریکا یا که در افغانستان تولید شد همون وسایل جنگی تیاره و تانک در کجا آماده شد تیار شد ببین یک تیاره آورده یک چرخی کمکایی که شما کردیم یک چرخی تیاره کوچ اندازه کمکای شما میشه کوتاه جواب ده در کجا آماده شد صاحبش کیست امریکا درست نه امگویی های امگویی امریکا صاحبش خب پولی کش میکروفونش من دوامش فهمونم خب فهمونم انا در امریکا صاحبش همونو صاحبش امریکانسو امریکایی ها وقتی که مردمی گویم که حربی افغانستان گرفتن تاجیکستان و ازبکستان آوردن امریکا گفت که صاحبش شما هستید صاحبش شما هستید میتونید برای افغانستان نتید همون تیاره و تانک ها رو همین رسما برآمد گفت تمام مسئله حل دیگر شما حق دعوا کردن هم ندارید تمام دیگر من گپ زیاد نمیزنم نقطهش مونده شد امریکا گو خورد و مردم به خون مردم به خون جان خو مردم افغانستان دیگر مسئله ببین یورانیوم مر برد امریکا گو خورد امریکا مگه چیکاره امریکا که چیز کنه بیا تانکای تیرایم افغانستان بخشش کنه به تاجیکستان ماشتان ماهوار پیسه گو میبرد خود ما کل کشور یورانیوم مر میبرد 3 برابر پول افغانستان میبردن در کجا برده کم چیزا از افغانستان بردن مجبور شدم مایک باز کنم کم خون ملت افغانستان حکیمی برور یه آدم نشد سربازای گوزی فراری مال آمدم گپ میزنن برو شما باید خود اعدام کنین القاویز کنین خود از شهر این همی گوش کنیده این همی کسی که تیارهای میخواد که بگیرد پس اما حکومت جمهوری ازبکستان حکومت جمهوری تاجیکستان که برین دعوا کنید ما اینجا برادرو دخدور نیستیم فهمیدید تمام اگر که جنگ خواهید کردن روی جنگیدن گیرید این ما همین گپ ها میگم لیکن خودش از ترس داخل سرزمین است از ترس تیار شود که بله تیار شود که کشونهای وزارت مدافع تاجیکستان وزارت مدافع ازبکستان این طالبان نیستن برادرو اینجا دیگر گونه گپ خبر است فهمیدید باور کنید ما اینجا ترسوندنی هم نیستم و تاجیکستان هم نه ازبکستان نه تاجیکستان نه قزاقستان قرقستان از طالبان نمیترسن اینجا جای ترسی نیست لیکن اونجا دیگه موضوع است فهمیدید اونجا افسرانی هستن که سولوش کردید تیار میبینن ما جنگ هم دیدگی هم هستیم مثلا تاجیکستان جنگ شهروندی هم دیگه است قرقستان هم کردی یک جنگی چی گپ خبر ما همه دولت‌ها تیار هستن این گناه چیزو اگر که خواهید مثلا روید همون حکومت رو دعوت کنید که تیاریت نگیرید این نقطه رمون علاقه من گفتم نقطه شمان دام دیگر موضوع گذار بله تشکر زیاد این برادر خورشید که ما دوام تیم اکای خورشید هستی کدام سمرقند بخورو سوال داد نمیدونم که هست نیست وقت که توجیکوی سمرقند بخورو بر نمونساست چی کیساست چی مونساست تویرمی چی گفتم برادر نه من خیلی گپ نگفتم نفهمیدم چی گفتی دقیقا می درست شما بگوید من شما ای توجیکوی سمرقند بخورو با کراچی غمدویسه نمخی گپ زده شما اوز ممجی گوش کردیم سوی بر اومدم من گپ نگفتم من گفتم که در سمرقند بخورو زبانی توجیکی من کرده بودن من گپ گفتم بله این حقیقت است که من کرده بودم تو سال 1920 ما کدوم زبانی دولتی بود در امارات بخورو حضورش گپ زنید من باز گفتم که من گفتم که من کرده بودن کرده ایستادن نه کرده بودن میفهمید شما دینا یک ویدیو موندگی بودید من کامنتارش بیام نیستگی ده خب
دخترک از سمرقند امریکا پریده اونساز ایرپورتی توشکن با خب وای خودش کیمچی ساخته من یا تاجیکی یا ازبکی گپ میزنم و احمق چرا وای احمق چرا احمق وای احمقش همین کی وای فقرای ازبکستان این تگزی منم تاجیک فقرای ازبکستان من دولجین ازبکی دونستم با کی گفت که شما دولجین سمرقند ما به گوش کنید دکه سمرقند که بخورو عدل ریسپوبلیکا نه خب مونا نانو نمک داده کلون کرد ویا با رسوند خونوند این تگزی بچه اومه هم خیلی کیس هست ولی من 35 ما در اومدم من یگان کس توجیک تا من اکوره که میتالا داگی نه ازبکستان خب کی گفت که شما شما من گپ دکان زنم من ناو میکروفون ما دیم استادم که شده که باید حالت ببخشید شما ویدیو با گفتید که من ازبکستان کراچی میخه شما خاطر استوریتون رو دادید من بهم افریقا کی بود و ایرپورت خودیمش دولجین نیوای با توجیکی گپ زدم با یا انگلیسی گپ زدم با و پاسپورتش دیساس فقرای ازبکستانی ازبکی گپ زدگش و دولجین دونستگش درکور شرط و ضرور چون که و فقراش ازبکستان فهمیدید کدام تاجیکستان ازبکی و یاشه میگه کدامش تاجیکی نمیدونم من هنوز جواب تام خب جواب تام تو نه حالی انا که ببینید اویدی سمرقند بخورو شما میگوید که ما را میخرونند وای میکنند خب زنده و سربلند باشد یگون چیز نیست اویدی دختر با زبان توجیکی و انگلیسی حرف میزند چه من فهمیدم و شهروند امریکا است یکمش دومش این است که شما گفتید که زبان توجیکی رو کی معنی کردگی است تو سال 1920 زبان توجیکی فارسی زبان دولتی و زبان منطقوی بود فهمیدید و این یک بار فکر کنید که چی همین اومده زبانی که 1000 ساله در یک منطقه بود و معنی میکنن در یگان جو ستاتوس ندارد فهمیدید مردمی که 10 میلیون اینمی زبان کتی گپ میزنند شما وای من میکنید خب این برزیدی نمی بود اویدی ایرپورت شما که ایرپورت میروید اگر که شهروند دیگر دولت باشید زبان هم ندونید شما شهروند ازبکستان اولش که باشید شما این یگان قانون با نیست که شما که حتما باید دونید این کدام زبان است کدام قانون است گوید من حوضی چیز میکنم میبینم هر یک شهروند توجیکستان حق حقوقی دارد که با کدام زبانی که خواهد گپ زند و کارش خودسا چی کنند برات فهمیدید زبان روسی کتی مثلا زبان ازبکی زبان توجیکی زبان چی زبانی باشد اما در اروپا همون دختر میگوید که من زبان توجیکی میدونم انگلیسی میدونم من ازبکی نمیدونم التماس با من یک ترجمان بیارید این طلبی قانونی آدم هست طلبی قانونی آدم فهمیدید ببینید شما که در کانادا مثلا زندگی میکنید با زبان فرانسوی با زبان انگلیسی میتونید سخن کنید حرف زنید فهمیدید اگر که شما زبان ندونید شما میتونید که ترجمانچی دعوت کنید ترجمانچی با شما از دولت پیشنهاد کرده میشود و این حق حقوق شهروندی شما شهروندی همون دولت است فهمیدید خب در ایرپورت توشکان گفتید من خودم در همونجا بودم خدمتچیان دولتی که در ایرپورت کار میکنند مثلا در ایرپورت های بین المللی بسیاری آنها حتما باید زبان انگلیسی را دونند چون که زبان انگلیسی زبان بین المللی است چون که بسیار توریست میبینند دیگر هر گونه شهروندان میاد خلاصه این حتمی است در تاجیکستان این چگونه ما میدونم این حتمی از زبانی بین المللی دونستان ازبکستان ممکن همین گونه باشد برای که در اونجا چیش بسیار توریستاش یعنی سیاحانش زیادترن باید تاجیکستان در تاجیکستان ازبک هست تاتار هست قرغیز هست تاجیک هست بسیار ازبکای هستند که تاجیکی عموما نمیدونن 100% نمیدونن من شما با همین گارانتی میتونم که من خودم در ولایت سوخت بودم ازبکای دیدم که نزدیک خوجند با این شهروندان تاجیکستان هستند اما تاجیکی عموما نمیدونن عموما این یک اویدی گفتم که
این گپ خبرو تکرار شده است من گفتم در او ویدیو نوار. چرا؟ چون که من خودم که شهروند تاجیکستان بودم و از قطارهای تاجیکستان استفاده میکردم، یعنی پویستو با استرخانی روسیه میرفتم. امون پاگраничникон یعنی سربازان ازبکستانی سرحدچیان یک تاش مرا که ما با تاجیکستان رفته استادم از استرخان با تاجیکستان، اما پخته اوبوده سروسیای گوجه همونجا از یادم نیست روسی گپ. جوسکی دیسک ما گرفتن کامپیوتر کم نوتبوک گرفتن. از سبب چی؟ سبب که در اونجا آیا پورنو هست یا که چیزی دینی هست. یا نه دینی بود، نه دینی کمی بود، نه دینی کم ترک بود. بله اما کم ترک خیلی آدمی عادی هستی. خب کامپیوتر گرفتن برای چیز تحلیل کردن، بردن گجا 2 ساعت گم شدن. پویز قطاره چی راه ببرومد. من چی میفرمادم باید 20 چند ساعت یا که 3-4 روز اونجا میسودم. خلاصه رفتم تاجیکستان. لیکن پیش از رفتن یک تاجیک بود به فکرم تاجیک بود. با ممکن اشتباه کنم. یک مرد اومد. همین من شتگی هستم، استودنت، دانشجوی، آدمی کمبغل. میگوید که ازبکی گپ زدن میتونی؟ ازبکچه گپیرینگینم خیلی من کم ترک میفهمم. من سلام جودم نگفتم. سن قشقار می ازبکی نمیدونی؟ تو قشقاری میگوید تو ازبکی نمیدونی؟ این همی کور 2014-15 بود. 2014-15 بود که من دانشجو بودم. خب من تاجیکستان اومدم. من گفتم خب دیگه گپ خبرو تمام است. چون که خب میرزیوف پرزیدنت شد. گفتم خب نزدیکی خیلی اونگاش پاس تاجیکستان بیام است، ازبکستان بیام است. در تاجیکستان نیست. در تاجیکستان نمیگوین که تو چرا تاجیکی نمیدونی. رفته تاجیکستان با جان اکا جان سورناک سلام رفته تاجیکستان با همه جو باز خیلی ملت. خیلی اونگاش پاس همه جو باز اکا. ازبکستان بیام است، تاجیکستان بیام، دیگر جو بیام، امریکا بیام، آفریقا بیام، مارس بیام است. من باز میگم. خب یک دقیقه وقت بدید. تشکر زیاد. من چیزی که گفتم من جواب دادم. من خودم تاجیکی خوندگی تو از 20 سال نمیدونم که 92 سال ازبکستان مستقل شه باشه اگر من 11 سال تاجیکی خونده تمام کردم مکتبا. یگان کس وای نکرده. شما من پروسه ویدیوتون دیدم برای ازبکستان مل وای میکنید ده نگی چه گم علامتون سلامتون چیاتون هست شما فهمید می علامم گوش کنید این باید که شما دیگه ملت جنگ میانزوده ده کاری میگه که تو نمی دیگه کار نمونید. نه همی بخورویم همی سمرقندم لوکبای تاجیکش هم تو پرسید کنی اگر همی یگانتش عدن همون 100 تش اگر یکتش اگر نه من ازبکستان گندم مینم یا فلان مینم یا بیسمندام مینم گفته که من دستم میبردونم. شما یگانتا تاجیک ازبکستان گندم دیگه نیست. سمرقند بیام بخورو بیام ازبکستان میشه میکنی. هم نشون که وطنش لیشنه من همه که ازبکستان باشدم وطنی من نازمینم دیگه. زنده باشید. برای اونجا من جانم میتیم. خب گوش کنید. من شما مل تو تماشا میشنم شما مل برای ازبکستان کیمچی میگید. این چیز در کار نه. چیزی که مسلمان همون. گوش کنید. شما مسلمان گفتید شما ملت برای جنگ میاند. نه. شما ما یگون کس جنگ نمیندازه. من آدمای هوشیار میکنم از خواب بیدار میکنم. فهمیدید تاجیک باید تاجیکیش داند. چی خیلی فهمیدید؟ البته که من میگویم نه تنها من میگویم تمام تاجیک گوش کنید. نه شما هیچی نفهمیدید. شما میگوید که من جنگ میاندازم. این جنگ اندازی نیست. این خودشناسی هست. شما دیگه گونه فکر میکنید. من دیگه گونه فکر میکنم. این خودشناسی هست. تو که هزار ساله ها در زبانی اکو من گوش کنید. من همین اوز افغانستانیو خودشون تاجیکو گفته استن که من ببینید چی گپ خبر است در دولت ما. این همین گپ خبرها در ازبکستان بود وقتش با چی من نگویم باید من کارم چی افغانستان که تاجیکستان که چیکارم از من تاریخ تکرار شده است میگویم. تاریخ تکرار شده است میگویم. ازبکستان وطنی من فهمیده. خب بعد چی؟ من تاجیک. بعد چی؟ من 11 سال تاجیک خونده کردم. خب زبان تاجیکی چی استاتوس دارد؟ زبان تاجیکی چی استاتوس دارد در ازبکستان؟ چی استاتوس دارد؟
من لوبا جو خواهم بانک بخواهم ملیسه کردی ای برادر برادر ازبکستان نمیتونی من در کذب میگم زبان تاجیکی چی استاتوس دارد گوش کنید خب شما من دیسم زبان تاجیکی این تو کیسه ازبکستان هیچ خیلی این خیلی گپ نیست خب مالی من میدونم شما میدونید مالی باشه من ده ها رفیق ای سمرقند دارم ده ها رفیق ای بخارا دارم هم میگم ما در همون اطراف در فرودگاه در ایستگاه با تاجیکی گپ زدن نمیموندن کی گفتم اون گپا من اینجا فکت آورده سرکاری منبع من همینجا یاشم من میدونم که چیلی بدارم میسم من اخیر نشیده باشه پیش کار نبود هیچ خیر نشده از این پیشم نموشیدم این روش بیام تاجیکی ماندن شاید که شما بخاطر که در اوج زندگی میکنه کم ترک ناموس تو میبره نه که بخاطر که مردک ناموس نه من باید وطنم من وطنم بودم من زایده کلان شده که من بچه‌م هم جا کلان شد خب خدای امر بچه‌ها تا دراز کنم برادر ما فرو وردوشا مردک بخاطر که بچه تاجیکی ماندگی زندانی شدگی در سلام تشکر زیاد ها زیاده خبر دارو من آخران گپ گویم ببینید این همی اینستاگرام یک تا توجیکی سمرقندی هست اوش میفروشد اوشی پلو انا همین اوش هم میکند مثلا شیرزاد خان اویم خان اوش ببید این همی یک اوش پیشنهاد میکند زیر کامنتاریو چه خونید توجیکی گپ میزنه узбекча гапир 100,000 одамон лайка мемонанд узбекча гапир онанги сикай узбекистонга тиллига узбекча гапир яъне ки узбакӣ гапза забони давлатӣ гапза ту ҷугӣ ҳастӣ ту лӯлӣ ҳастӣ э бача чӣ хел забони охи даҳҳо ҳазор нафара инамура лайк мемонанд ин миллат чигӣ аст ин миллатпарастӣ аст номаша намедонам ош мефурӯшад ку оши палов мекунад гиред хӯред номаша мегиренам хеле одам ҳаста ман намедонам ки вай дар инстаграм ҳаст як бор дуре бинед мора ҷугӣ мегӯянд мора лӯлӣ мегӯянд мора ким чи ғуломи амиртимуру ҳиндустонӣ мегӯянд ин тоҷик мебурад тоҷик худашро мегӯяд мебурад мегӯяд ки и гап хабаро нест хоб мо кур ҳастем мо кар ҳастем дига равек брак курт салом алейкум шоҳаким агар иҷозат боша 5 секунд гап занам ҳоз як дақиқа бо чӣ ба навбат нами мистер арян аввал гапша гап занад баъд секунд агар иҷозат боша давомиам شاکیم سلام برسه سلام برای همه شما برسم بله برادر عزیز من یک ویدیو شما را در تیک تاک دیدم شما گفتین که این افغانا ما را قدر دو میزنه بعدش ما کمک موترا فرستادیم طرف افغانستان میرم باشه من سرم یک دو سوال براتون جوابتان میخواستم بتم جوابتان شما ای بود که این همه افغانایی که تاجیکا را دو میزنه تاجیک شما را دو نمیزنه تاجیکستان را دو نمیزنه تاجیکایی که پنجشیره است این پنجشیریایی که ما مردم ما خودم تاجیک هستیم من خودم تاجیک هستم ما در آلمان زندگی میکنم فهمیدی در جرمنی زندگی میکنم اینایی که همهشان در آلمان در جرمنی فرانسه ایتالیا در همه جایی که زندگی میکنن نانشان دولت میته کنشان گرم سرشان گرم فهمیدی پولشان مفته میاد برشان هیچ کدام پرابلم ندارن با شیشته از ویژه در تیک تاک ایر دو بزن اون دو بزن به خاطر 4 دونه فالوور جمع کردن برادر عزیز ما تاجیکی ها خود ما واقعا خیلی دوست داریم این تو نیست که یکی ویدیو پر میکنه میگه تاجیکی ها این رقمی حالا داخل تیک تاک که بری خود میبینی تاجیک پشت زبان دو میزنه پشت زبان تاجیک دو میزنه هزاره را دو میزنه ازبک دو میزنه در افغانستان ما 7-8 قوم داریم ما تاجیک ازبک پشتون هزاره پشه‌ای عرب همگی است اما مثل برادر اگر ما با هم جور می آمدیم مال افغانستان که از دبی هم کده خوبتر بود بله نبود که بود همه چیز ما داریم در افغانستان نیازی در هیچ کدام کشوری نداریم که کمک حاله که جور نمیاییم بین خود ما دمی اروپا هم دمی داخل تیک تاک که داره این خوار مادر رو دو میزنه و خوار مادر رو دو میزنه الان نمیبینید هزارا برای خودشان یک بیرق دیگه جور کردن دیدی دیگه خب میبینی هزارستان نوشته کردن یکی پنجشیری با خود از امی تاجیکای خود ما با خود ما یک دونه بیرق دیگه جور کردیم از اما شماسود بیرقش بالا میکنیم امی اروپایی ها ایران مانده که کدام بیرق افغانستان است
آریان جان خدا قسم ببخشی امی پرچمی را که تاجیکا جور کرده این خب 13 سال در ملل متحد پرچم رسمی افغانستان عزیز دل ما بود قبول دارم اما اصلی پرچم ما که پرچم ما هست که او که نیست خو چی است اصلی پرچم همین مردمی که کامپلیت کل دنیا که میشناسه کدام پرچم میشناسه چی از کدام پرچم است کدام پرچم ببین یک دقیقه استاچو همین دم اروپا که بری نه کدام پرچم امروز پرچم سفید طالب میشناسه تریت نمیشناسه به نام پرچم طالب هر جای میخوایشون پرچم سفیدشون کشال است حال فعلا میگو امی فعلا پرچم طالب میشناسن امی فعلا در یو اف سی پرچم طالبا را بالا کردن نه این گپ دروغ است نه در یو اف سی پرچم طالبان هیچ که بالا نکرده دروغ نگو نه سفید پرچم افغانستان نیست اصلا اوس نکرده پرچم افغانستان اوس آریان یک اجازه بده یک چیز شما گفتن دوست عزیز تاجک پنشیری و سمرقندی و خوارزمی و اصفهانی و گوشک کابلی و هراتی و اصفهانی و شیرازی نداره ما سر بیرق گپ ندارم ما سر بیرق گپ نزدیم و ندارم نه فقط جواب یعنی شکیب جان چیزا میدادم برادر فقط هم سوال خودت جوابش میدادم که شما را داو نزده کسی هر کسی که داو زده بین هم خود ما را داو زده برادر تشکر زیاد بسیار افغانا در تاجیکستان زندگی میکنم میدونم بسیار در همه جای در اینجا پیش ما اینجا تاجیکا است خیلی مثل برادر برای زندگی میکنیم اما داوی که زدم بله میدونید من در ویدیو نوار گفتم که برادر این مخصوص برای نفرانه که نمی دور میزنن یکدیگر ببینید این نمی کمک‌های کشیده است مثلا این نمی گونه باید باشد گفتم فهمیدید یعنی که مردمان دو کشور باید نمی همدوستی همفکری مسلمانی آدمی کنن نه دور زدن فهمیدید این نمی بود اگر کمی خوبتر گوش کنید میفهمید برادر فهمیدید و در اونجا من سوال ندادم من گفتم که کسانی که این نمی دور میزنن لایک پایک میکنن که چی میکنن من کوردور نیستم اما دامو لایک پایکشون هزارها آدم‌ها خلاصا دستگیری میکنن یعنی هزارها یعنی چی میگن گوخوری میکنن فهمیدید خب من همین گفتم تمام دیگه خب تشکر زیاد امورم هم میخواستم بگویم نه همیشان گول میخورن تشکر زیاد راست از در حقیقت همیشه شب روز کلوبی خارت مادرت ببینید دوام گپای ما یا بولگا سلام علیکم این برادر سمرقندی اومد نه صحبت کرد وقتی توجیکی یا افغانستانی گپ میزن اقلا در اوج زبان فارسی هست یک مقاومت یا چی هست میکنن نه که این بی غیرتو میان اینمی ما ایتا کردیم حتی در پاس تذکیراشون ازبک نوشته‌اند است میان اینم ما ایتریم به خدا در هم کجای دیدم در همین توجیکای سمرقند بخارا اقلا از همین توجیکای افغانستان یاد بگیرن کم ترک مبارزه کنن برای همین زبان و فرهنگ اقلا در افغانستان میگن ما افغان اقلا در همون جا هست زبان فارسی رسمی هست نه که در اینجا نیست یگان زبان اینم میاد دروغ میگه که های در اینجا خیلی خوبه ما با گفتنی بودم دارم تشکر زیاد ما با یگان دشمنی دعوت نمیکنیم اما اخی هویت خود رو باید شناسیم اخی من این سوال میتونم همین زبان تاجیکی زبان فارسیه که باز یک بار کم ترک فکر کنید همین سرتون در جا شود زبانی که هزار سالها در یک منطقه زبانی تمامی کلی مردم بود زبان علم ادب اسلام تمامی زبان بود فهمیدید همین کدام شاعر نیست همین تا سال 1920 با زبان پارسی کتاب مینویست چی استاتوس دارد چی در کدام درجه چیز دارد همین زبان یگان چی ندارد یگان چیز ندارد در کوچه ها در مغازه ها نام و نسب زبان تاجیکی یا که زبان پارسی گویم نیست میفهمید میگوید که ما در کوچه ها با زبان تاجیکی گپ میزنیم آخی برادر تو با کوچکتی مکتب کتاب یا چیز نکه مقایسه نکه تو در کوچه 1 سال گپ میزنی 10 سال گپ 20 سال گپ میزنی پس گم میشود وای زبان همین چیزی که کتاب با نباشد نامش با نباشد وای زبان میمورد و میرود فهمیدید نیست نابود میشود فهمیدید این همین مثل زبانهای قدیمی پارسو گویم مثلا زبان سوغدیان مثلا همون زبان سوغدیان وای از سببی که زبان پارسی امروزه از بین برد شد از سبب چی نوشتنش کم کردن نوشتن کم
нест чӣ забони суғдӣ ҳозир дар ми яғноб аст 100,000 чанд ҳазоран тамом инам хеле забон нест мешавад. хоб инаи бародар оиди рӯдакӣ бояд гап занад ҳастаст нестаст гӯяд бовар кунема и аюдам нест и бародар бромад дар Самарқанд аст дар Бухоро ҳайкали рӯдакиам мондан рӯдакия ҳайкалша чапондан хулоса чапа накарданд фаҳмидед аз байн бурдан ижда чӣ мегӯӣ ами гапоям зани бисёр гап мезани хуб мушкиле нест акай Юсуфи Гулрезӣ агар гап дошта бошӣ марҳамат пас ҷайҳунда гап мезанем. салому алайкум я бори дигар ва алайкум ассалом марҳамат ма гап бисёр мара дурунум пур шид ами ду бародаре ки як кас аз Афғонистон бумад як кас аз Самарқанд ма камта асабӣ мешам пешакӣ аз ҳаматон узр мехоҳам асабӣ нашав не илтимос ҳар гапи зиёд назан не дав мезанам касира не вайҷме ман фақат як суханои кулучавӣ хоб якум ин ки тоҷик дар ҳама ҷо тоҷик ай ҳамин ту тоҷик гуфтӣ агар ки ту дар назар дошта бошӣ ки Паншера мегӯй Ҳирота мегӯй Самарқанда мегӯй Душанбера мегӯй ту бидон ки ту ҳамара дав задӣ тоҷик гуфтӣ ман қалбам меларза чунки ман тоҷикам ҳувияти ма тоҷик ай ҳар куҷое ки тоҷик мегӯй ту бидон ки тамоми тоҷикҳоро ту таҳқир кардӣ ва ин тамоми тоҷикҳо як муш дар тори сарат мезана. хоб масалаи бародари самарқандӣ мутаассифона мардои Самарқанд хеле кам шудагиянд занҳошон мардонагира занҳо гирифтагиянд дар дастшон ҳар як шерзане дорад ки Самарқанди Бухоро ки ҳам ҳувиятшона ҳифз мекунанд ҳам забоншона ҳифз мекунанд ҳам номусшона. ма дар Россия кор мекардам 2012 ё 13 валло алам хуб да ёдам нест мардҳое ки аз Самарқанд қадима кор мекарданд тоҷикӣ гап мезаданд не ки паспортошон узбак навишондагӣ буд мегуфтем чӣ баи хелия мегуфт ки мо ҳатто дар аэропорт мерем дар фурудгоҳ мерем ба тоҷикӣ гап зада наметунем мегӯем ки миллати мо тоҷик ай мега ту дар Узбекистон зиндагӣ мекунӣ фарқ надорад ту бояд узбакӣ гап занӣ. ман нафароеро мешиносам ки зиндонӣ шудаганд фақат ба хотире ки номои фарзандошона тоҷикӣ мондагиянд. дина ман як видео кардам бо удалит кардам ба хотири дархости хеле аз занҳои Самарқанд удалит кардам рах кӯча буромадам ду та занаки узбек ай тарафҳои нами қирмсангира ҳам тарафҳо омадагӣ буданд шаҳри туз буд тоҷикиро тамоман намедонанд раҳгум задагӣ ҳастанд узбакӣ хади гап зад ман ҳам як чанд калима медонам но ман фаҳмидам ки ва ё таксии ваҳдата суроғ карданд ман онҳоро бурдам дар таксиҳои ваҳдат сувор кардам гузашт бирафт ман ягон тай ҳамуро нагуфтам ки ту дар тоҷикистон зиндагӣ мекунӣ ту бояд тоҷикиро бидонӣ яъне ҳамин чиз дар тоҷикистон вуҷуд надорад мардум миллатпарастӣ қабилапарастӣ дар тоҷикистон вуҷуд надорад ҳатто ман мешиносам тоҷикиро ки 5 сол тоҷикистон зиндонӣ кардагӣ бахат ба хотири ин ки як узбек табора гуфт ки ту узбаки дар тоҷикистон қадр надорӣ барои ҳамин қадар қонуни тоҷикистон ва тоҷика 5 сол зиндонӣ кард ки ту миллатгароӣ кардагӣ не ки ин беномусие ки баъзе аз тоҷикҳое ки мехезанд нисбати тоҷики худаш масалан дав мезанад ё ки ғурур мегирад кибр мегирад ки ман фалон ҷоюм беномус имрӯз ту агар ки забоном ҳувията ҳифз наметунӣ фардо не ту мемонӣ не фарзандат не забону не миллатат як чиро бидонем бачаҳо фурӯхтани забону миллат ин вобастагӣ ба давлат надорад ту агар имрӯз фарзанди ту тоҷикӣ нависонда наметона тоҷикӣ гап зада наметона фарҳанги худша наметона ту бузургтарин хиёнат ба миллати худ кардагӣ имрӯз агар фарзанди ту ҳувияти худша намешноса ва арзишҳои миллии худша қадр намекуна ту бузургтарин хиёнат ба миллати худ кардагӣ ин чӣ гап аст ки ҳар ки мея болои сари мо мега мо мусалмонем мо ягем мо бародарем дар куҷо ҳам бародари шумо вақте ки зани самарқандӣ зери по мешавад вақте ки марди паншерӣ зери по мешавад чӣ ба дар вақт мардонагии шумо бедор нашид нагуфтем ки мо бародарем мо мардем мо фалонем ҳар куҷо тоҷика мебинем тавар дар тори сар мезанем баъд навбате ки мо гуфтем ки мо тоҷикем шумо бародаритон пайдор мешавад ягона минуси миллати тоҷик ҳамине ки раҳмдилай ва дилаш ба дигарон месӯзад ва ҳар касе ки ширин суханӣ мекунад вай мега ки
دشمنی این برادر ما شنو سخن میگن این برادر ما اینه اینکه خنجر پشت میزنن همین سلجوقیان همین اوغوز خان همین ترکایی که در همین آسیامون مهاجر اومدن 3000 چی اسماعیل سامانی از چنگ مغولان نجات داد آورد مسلمان کرد وطن داد هویت داد زمین داد همین ترکا اومدن در پشت اسماعیل سامانی خنجر زدن ما ای همون دور حاضر عبرت نگرفتیم و نمیگیریم ای پشت بعضی همین خیلی تاجیکایی که وطن فروشن ملت فروشن نمیدونم مدنیت ندارن یا خودشناس نیستن سلامت باشین از اینکه آواز ما بلند کردم از بزرگا عذر میخوام نه مشکل نیست جایهون سلام علیکم مرحمت باردار کی یوسف یا دقیقه میفرومتا جای باردار قدر التماس کرده است بو میبرومتا مالی хорошо جایهون هستی نیستی جایهون هم نیست خب هستم برادر سلام علیکم مرحمت باردار گپ زنید خوبه سوز صحت سلامتی و علیکم سلام برادر امید که تمام برادرها و دوستا همگی صحت و سلامت باشن همینجا یک دوست ما به نام مستر آریان بود نامش بعضی گپا زد من به خاطر همو آمدم که یک چند جواب برش میگفتم دیگه رفت خب گپ زنید مشکل نیست رفته دیگه خیر مشکلی نیست دیگه اینجا یک خاطر نشان میسازیم که از همین برادرای تاجیک ما در سر تا سر دنیا چی در خراسان است در تاجیکستان بخارا در این شکی نیست که بخارا مرکز و محور تمدنی ماست خراسان هم همچنان اینمی برادرها همگی با هم باید متحد شوند دستی همون خواهرایی که صدا بلند میکنن همون خواهرای ما رو دستش بگیرن صدایش بلند کنن کمک متوجه همین تاریخ و فرهنگ خود باشن همین کسی که آمد اینمی گپ میزد تاجیک بود همین تاجیک افغانستان بود یادم گپ میزد اما از آدمای خودفروخته بود آدم تاجیکی اصل نبود فروخته شیدگی بود دوش نمیزنم لایف شما جایگاهی تو گپا را نداره دیگه دومی که من براتون یک خاطر نشان کنم که همین بارق فارسیبان هم یکی از شخصیت های بسیار بزرگ ماست دمی تیک تاک دمی باره تاجیکا و همین تاریخ ما خیلی زحمت میکشه یک شخصیتی خیلی برجسته است دیگه میرم متوجهش باشید دیگه گپی ندارم بیادر تشکر زیاد نمی زیاد است وقت رو نمیگیرم البته که گپ زیاد است تشکر زیاد باردار نمی گپی که گفتید که ما باید همه سرجم شاید متحد شویم بهترین سخن است این بهترین سخن است فهمیدید اخی چرا ما نمیتونیم او فروخته شده که شما گفتید اینمی از سبب اینمی میبخشید پدرانتای فروخته شدگان ما در اینمی حالت هستیم فهمیدید یعنی تاجیکستان امروزه که کوچیک است از سبب که اینمی فروخته شدگی ها اینمی تاجیکستان مادر جدا شد از دلیلی همی خود فروخته شدگی اینمی تاجیکای خود ما اینمی فروختن خود ما را اینمی ما تاجیکستانی ما این قدر کوچیک است اگر که او تاجیکا یک چند تا هستن نمی فروختن خودشونه باور کنید ما تاجیکستان امروزه خیلی بزرگ بود بهترین امروز ما شکر میکنیم پگاه روز استقلالیت است اما سمرقند بخارا از ما بود بفرمایید ولی بازم تاجیکستان با همون کوچکیش با وجودی که از پدر و مادر یتیم ماند این طرف خراسان از دست داد اون طرف بخارا را ولی باز هم سر پای استاد شد اما اصلیت و اصالت خدا نشان داد آفرین به این ملت البته تشکر زیاد برادر گرامی تشکر زیاد خانه آباد باشید ماجد رحمانی مرحمت شما بسم همین جا یا که برا یا سخنی ببخشید افادم پیش من گذشت خب اکای کی عثمان خودت گوزب خودت گوزب با احترام بعد ماجد در سخن تیم برادر ما باروخی عزیز
افتخاره که میبینیم در لایف شاه حکیم برادرمو. ببینه برادر عزیز، ما 3-4 جمله میگم با شنونده میشم. ما تاجیکا تاجیکستان نمیخوایم، ما خراسان بزرگ میخوایم. این همی دیده و دونسته بدونه. ما نمیخوایم که کوچک باشیم، یعنی خرد باشیم. ما میخوایم بزرگ باشیم. ما بزرگ بدیم. شما با دست بیگانه ما را خرد ساخته، با دست بیگانه آمده سرزمینای ما را گرفته، اشغال کرده، زبان و هویت مردمی ما را از بین برده. نمیگذاره که با زبان خوش حرکت. ما میخزیم با زبان با هموطنا با همخونای خودمون ما صحبت میکنیم، گپ میزنیم و رو دعوت میکنیم تا که ما یک تاجیکی بزرگ، تاجیکستانی بزرگ یا یک خراسانی بزرگ برپا کنیم. فورا تو نمیای نیتی ما، فورا تو دلایفای ما بیای صحبت کنیم، نه فورا تو دلایفای ما اشتراک نکنه. این ما شما را دیگه خیر بسای الحمدلله مسلمانم. ما چی در کنیم گپا در شما در کار در ما وقتی که ما گم میزه در ما مسلمانی را میاره مثال میکنه. حرمزاده ها از اول داره تا در ما را تجاوز داره. همین نموده که میره، این همین نمود هیچ وقت اکا خوب شد نشد. فقط با پیش ما تاجیکستانی بزرگ میخوایم، خراسانی بزرگ میخوایم. همین شاه حکیم برادر عزیز. تشکر زیاد، زنده و سربلند باشید. موجید رحمانی، سلام و درود برادر، مرحمت. سلام حکیم جان شما جور بخیر ان شاء الله که تمام دوستا و همه دوستای ما صدای ما را میشنون جور و سلامت باشن. به دوست عزیز حکیم جان، ما تاجیکا را تمام حوزه فارسی زبان ها را اجازه نمیدن. متاسفانه 200 سال 200 و چند سال در یک طرف انگلیس ها دخالت کردن، اون طرف روسا آمدن، روسیه تزاری آمد. این مردم که صاحب هویت هستند، صاحب فرهنگ هستند، میفهمند که یا میتونند فردای روز برای ما دردسر شوند. قدرت های بزرگ دنیا، انگلیس روس تزاری او زمان ما و شما را پاره کردن. نصف ما را در سمرقند و بخارا ماندن، نصف دیگه ما در این طرف در بدخشان ماندن، دو تا بدخشان ها تکه تکه شد، نصف دیگه ما در سمت چین ماندین، در کاشغر ماندین، در پاکستان ماندین. این همین سرزمین صاحب یک هویت است، صاحب یک میتونه یا دولت تعیین کنه، میتونه این در آینده نظم نوین جهانی رو تغییر بده. با مو خاطر اجازه نمیدن. مطمئن مایکتون بسته کنید برادرها. اجازه نمیدن ما شما را به بهانه‌ای نمیای، به بهانه یک تمام مسلمان هستیم. باید خاک دم سرت کنه قدیم مسلمان گریتون. ما یادم از به خاطر اینمی مسلمانگریشان من در پنشیر بودم. مجاهدای تاجیکستانی موجا بودن در منطقه ما بودن. اینم یار عامر صاحب دستشان گرفته، هر چی که میگم من مسلمان هستم، عامر صاحب گرفت دستش گفت نه بچیم گفت بخیزه بری. گفت یادم یک کسی به اسم رضوان شاه بود. کسایی که میجا میفهمن اساسا سرچ کنن در گوگل میفهمن کی هستن. رضوان شاه بود از تاجیکستان که خودم میگم وزیر دفاع تاجیکستان هستم. اگه اینمی آدم‌ها در دست امریکایی‌ها در دست غربی‌ها میافتادن امروز بسیار دردسر میشه. تاجیکستان به این تاجیکستان یارو به زور کشید. گفت بخیده، گفت نه کشورتون خراب نکنید، جنگ شهروندی نکنید، بری همراه دولتتان یک جای شوی. اگر اونم کار نمیکرد در دهه 90 تاجیکستان هم روزش از ما بدتر بود. یعنی میفهمن که غربی‌ها و روسا سر ما و شما چه رقم نقشه ها میکشن. و گفته هم دوست ما برای خودشان کارهای خیر میکنه، با ما که میرسه به شرشان با ما میرسه. ما برادر هستیم، دوست هستیم، برادر بعد پدرتان حالت قدی برادریتان بره بدرمون مسلمانیتان در خودتان نگاه داری. با خود ما زندگی ما رو میکنیم. اونمو مردم ها رو ما یادم است اونمو زمان دست گرفته است طالقان آوردشون تحویل وقت یک دولت ایرشان تشکیل دادن، یک 30% برشان سهم داد. عبدالله نوری بود، سید عبدالله نوری بود، امیر رضوان شاه بود که در رأسش نظامیش بود تو زمان. این مردم ها رو آوردن یک دولت تشکیل دادن، دولت با آقای رحمانوف که از جنگ شهروندی جلوگیری شد. یعنی جنگ شهروندی جلوگیری شد، حداقل تاجیکای ما اون طرف ما آرام است. ما هم بقدر خوشحال هستیم که همون تاجیکای اون طرف ما آرام باشه، یعنی ما آرام هستیم. همون در صلح و صفا زندگی کنم، یعنی فکر نمیکنن اون تاجیک و ما جفت ما از یک خون هستیم، از یک قوم و قبیله هستیم. حالا که دست روزگار ما و شما را جدا کرده بماند، ولی ما و شما همون یکی هستیم ان شاء الله که ما بتونیم جغرافیای بزرگ ما را پس بگیریم از دست اهریمنایی که فعلا خود ما یار سر خود ما سوارش کردیم.
ما گفتنی دیگه ندارم. تشکر میکنم از لایفتون، خیلی خوشحال شدم در لایفتون آمدم. از دست اهریمنو گفتید برادر. اهریمنو با فکرم بسیاری نمیفهمم. زنده باشه، زنده یعنی باشه. همون شیاطینه که با به اصطلاح بهشون میگیم همون شیطان میگه میشه. نمیتونم بله، والا من بله. برای تشریح کنم، براتون همون شیطان اهریمن میشه. همون اهریمنایی که به نام دوست آمدن ولی سرزمینای ما و شما را چور و چپاول کردن. بله بله. حکیمی صاحب، ما یک پیام کوتاه داشتم. بله بله. ما نقل قول از یک کتاب نیچه، دانشمند و فیلسوف بزرگ غربی، او یک کتاب نوشته به نام چنین گفت زرتشت. تمام دیدگاه‌های فلسفی در این کتاب به اساس دیدگاه‌های زرتشت بزرگوار بوده که نوشته کرده از دید از او اولین انسانی که امی دوگانه انگاری یا دوالیزم که در بشر پیشکش کرده زرتشت بوده. از روی از اون نظریات از یک کتاب نوشته کرده. این کتاب 3 مرحله انسان تعریف میکنه. مرحله اول مرحله شتر بودن انسان است. مرحله دوم مرحله شیر بودن و درنده بودن انسان است. مرحله سوم تولد دوباره انسان است. یعنی در بخشای اول از این کتاب به انسان‌ها میپردازه در جامعه‌ای که کلان شده دیگرها امیر اسپان شتر اگر دیده باشه شتر رام است. حکیمی بزرگوار هر طرف هر کس کشش میکنه، بار میزنش، دشت و دریا و کوه دامان هر جا میبرنش، اما سرش خم است رفته میره، چیز نمیگه. مثل می برادر ما که آمدن میگن که ما مسلمان هستیم، هر جای هر کسی از امور رسمان شتری که گرفتن از رسمانش هر جا میبرنش، زرتشت دقیق همون جا میگه که میگه شترها همیشه ضعیف هستن، هر جا میبرنش سرش کار میکنن، در آخر مرحله زیر کار قصاب میره، تمام زندگی سرش کار میشه، در آخر توتیش میکنن، جورم نگهش نمیگذارن که در یک صحرای لایش کنن بگذارنش به حال خودش، این گناه نمیگذارنش، آخرام توتیش میکنن. و مرحله دو میره که ذکر میکنه حکیمی صاحب بزرگوار در اینجا که ذکر میگره انسانایی که میگه از حق و از هویت، زبان، از جامعه، از قوم، از هر آن چیزی که برایش ارزشمند است از فرهنگ و تمدنش دفاع میکنه، او انسان میگه در مرحله رسیده که مرحله دوم انسان است. یعنی مرحله اول شتروار بودن گذشتاندن، مرحله شیر بودن است. مرحله شیر بودن توضیح میده، میگه انسانی که مثل شیر میشه کسی به او جرأت نمیکنه پیش بیه. اگر کسی هم جرأت کنه یا حیوان یا پلنگ هر آن چیزی بیه درش پارش میکنه. یعنی انسانی که در این مرحله قرار داره هیچ کسی نمیتونه حتی سمتش حرکت کنه یا از او چیز بگیره یا او را در اختیار خود بگیرن، به دلیل از اینکه اونمو ابهت و قوت امو رفتاری که از خود نشان میده در بین حیوانات یا پرندگان یا پستانداران، تمام چیز از او میترسه، هیچ کس نمیتونه به او حمله کنه. اگر گاهی هم کدام حیوان حمله میکنه میگیرش، سرش میگیره و سرش قطع میکنه. یعنی انسانی که از حق حقوقش مثل شیر و در جامعه خود مثل اونمو رفتارش نشان نداده، مثل شتر است، همیشه هر جای میبرنش آخر توتیش میکنن، تمامش میکنن، خلاص. فقط همین پیام ما داشتم حکیم بزرگوار. اگر در برنامه بعدی خواهش میکنم که از این تاجیکای کاشغر ما اگر کسی بود، ما با مو تاجیکای ما تا هنوز در برنامه ما روبرو نشدیم، از تاجیکای قرقیزستان یک بار همراهشان هم صحبت کنیم، ببینیم حال احوالشان رو بپرسیم. از شما خیلی سپاسگزاری میکنم. نصیب تشکر زیاد. همین شعر چی کردید؟ پدر من گفته بود که حق خود رو از دهن شیر باید گرفت. خلاصه یک همین گپ خبره به ما میگفت پدرم و من تو حال یادم هست. حق خود رو تاجیک باید از دهان شیر باید گیرد. فهمیدید؟ خلاصه در پی همه هستیم. خب تشکر زیاد. اینجا برادری ایزی سلام و درود. مرحمت برادر ایزی هستی نیستی؟ ایزی نیست. خب first step مرحمت تکنو ایج هستید نیستید؟ سلام علیکم. و علیکم السلام. برادر ما یک قصه نقل میکردیم، اوی دیمی برادری که از ازبکستان برآمد کردک زبان تاجیکی را گفتن که هیچ کس من کردگی نیستک. ما راستی گپ سال 2014-15 در شهر مسکو مهاجر بودیم، کار میکردیم در یک مغازه با بچهای ازبکستان. هم در ازبکستان از شهر بخارا همسایه صدرالدین عینی بودن ویها.
ҳамсоя дар бадари Садриддин Айнӣ. онҳо то ҳатто то дараҷаи ҳақорат мекарданд Садриддин Айниро, ки гӯё он дар Ӯзбекистон таваллуд шудаасту хизматашро барои халқи тоҷик дар Тоҷикистон кардааст. ҳамин хелҳи корҳо бисёр буд, ки ин солҳои 2014-15 баъд аз Ислом Каримов даже ҳатто ҳамин корҳо мешуд. ин бародар суханҳои гуфтанд, ки хеле корҳо нест. ин корҳо то ҳозир идома дорад. ҳатто ба шоирои мо ҳам ин шоирои нависандагои мо ҳам ва ё гафҳои қабеҳ мезананд, на фақат нисбати мо. афсӯс умедворем ки кам бошада хаб бошад. бояд ки роҳи ин падалалтия гирем. тоҷик бояд худашро шиносаду ва ҳимоя кунад аз худаш. ба ҳамин чизо мо даъват мекунем. И даъват ба ҷанг нест. И даъват ба озодии сухан аст, ба озодии ифтихори худ аст, ба худшиносӣ. албатта ки охи ихе намешавад ки охи ту чихе ба як забони тавҳин мекунӣ, давр мезанӣ, паст мекунӣ, ки ҳамун забон, ҳамун одамо аз ҳамун қабила, аз ҳамун миллат ислом тура ёд додан, дарси додан, илми додан, хӯрокпӯшӣ ёд додан, хӯроккунӣ яъне либоспӯшия ёд доданта, биносозкуния ёд доданта, одам карданта. мебирои имрӯз ин қадар давр мезанӣ, ҳар гапа чӣ мекунӣ? ана бас ҳамун суханҳои Саъдӣ ёдуме. Саъдӣ мадеҳ ёд бадзодро, бадзод чиз шавад, бузург шавад, занад санг устодро. Инам хӣ буд? Чӣ буд? Хулоса фаҳмидед? Саъдӣ мадеҳ бадзодро, бадзод доно шавад, санг мезанад устодро. ана ҳамин гуна шидестааст, фаҳмидед? Хуб ин охи набояд ихе бошад. Хуб албатта ки кам одамо ин гуна одамо ҳастанд, аммо мо бояд ки то ҳамин сад коре кунем, ки дар ягон минтақаи дунё номи тоҷик паст шавад. мо бовар кунед, мо мардуми хеле бузург ҳастем. Ягон чӣ нест, ки мо аз дигару беҳтар ҳастем, аммо охи дар ҳақиқатан агар каме фикри ақида кунем, мардуми ҳамин тоҷик охи бисёр хизматҳои кардага, на танҳо барои ислом, аммо бар кулли дунё, Алхоразмӣ, Бирунӣ, Сино, бале башарият, Сино ва ғайра, ба кулли дунё хизмат кардаган е мардум. Як ифтихор аст. мо бояд ҳамин кораро давом диҳем. имрӯза тоҷиконам бояд пайдо шаванд, ки ба кулли дунё хизмат кунанд. фаҳмидед? номи мо баланд шавад. Хуб, ташаккури зиёд бародар. Изи ҳасти? Изи нест. Салом алейкум. Ҷадай ма гӯш дорам. Ва алейкум ассалом. Зиндаву сарбаланд бошед. Зиндаву сарбаланд. Медонӣ брат, ма як гап мегӯм. Ма алами момент аждат кардеста будам, ки нами я айми тоҷико як кас мебурояна, хали конкретна мақсад мефаҳмона бисёр одамо да, ки мақсади хали дар кор неста. Ана нашод нами мавзӯи ки ина худат мақсад ози як ним соат ам я 20 минут пеш гап задам дику брат. Ма ҳами да ҳами Америка зиндагӣ мекунам, рости гап брат. Да ҳами Америка ба ҳами бачаҳои Самарқанд, Шаҳри Савз ҳастан ё Амхали ҷода Ӯзбекистон? Бале. Шаҳри Сабз. Шаҳри Сабз. Ана ҳаваё катии бародар, мардакия гапш да, мақсад чизи аст. Ма лаҳҷаи кӯчагӣ дорам, хай худ мара мефаҳмӣ. Короче брат, ма ҳамо кати сталкиваться кардам брат. Гап задем, хали мардакӣ бари гап задем да. Яке ҳам хали тема ҳамин чиза рафтак. Ма гуфтам чӣ хела мактабхонӣ? Мега брат, худо дар тори сарай, мега мактабхонӣ мо намемондан. Полни мактабҳои Тоҷикистон ба як мактаби чира ҳамин тоҷики забони тоҷикиро маҳкам кардагӣ буданд. Фақат мега хонада забони модарӣ гап мезадем. Агар дар берун мабодо гап мезадем, меқабиданд штрафмон мекарданд. 3-4 та бачаам хали гуфтак синема брат. Бале. Баъд айми хотир мақсад нами ма аждат кардестадум, ки ҳами ягон мақсад ай бачаҳои худомон ягон кас мебурояд, хали пирра бистар мекунад. Ба халқи инаи чимон афғонимон, бародарои афғонимон, ана о бисёруш. Баъд оли камтар пас мақсад худат камтар бо мавзӯъ мекунӣ бародар. Нашод нами медуроянд гапҳои ку худо дар тори сарай
یک گپا میزنن عقلت نمیگیره خالی весь семья весь род весь ами полностью в грязь обливать میکنن так ما کمتر کلی مردم توهین میکنن کلی مردم دار میزنن دو داتوری سرای او خدو داتوری سرای اینا خالی عقل نمیگیره یا تشکتی در اومدم گپ زدم که کوزی گفتی گپا اگر ایروی مسلمانی گیریم неправильно внешность я ниго мекини бародар внешность мақсад не тоҷикати туғри мегира не вайкати ба ма гуфтум ме гӯш гуфтум ба худо мегам ма тара намефаҳмам гуфтум ту иққа мақсад халқи мо я гуфтум аскар билад мекини мақсад тира бихтапан маззат ҳама гирезонан мақсад ту ягон ҷо зинда намемона гуфтум ту хита я бор нигоҳ ку гуфтум моҳои сар ҷожикай гуфтум азиатская я намедонам кати гуфтум чизо тира смешат кардагиан хали одам буромадаги ки иққа мақсад байрақ худомона задагиан ягон одам я одама мондагиан костучка дар даҳанаш бош дидаги бошиша брат ба худо куням хали сарам вайрон шид аки ман патриот нестам лекин вақте ки мақсад халқи худомона ҳақорат мекунанд ҳар гап мегӯянд дардат мебарад бача хубу ганда ҳамамон хеши таворему хи и неправильно ба худо ки мақсад я зот хай грубо говоря айтика ҷоан боша бихезанам хали таҳқиқ куна ганда по-любому дардат меёбад меги вообще кие я биё ягон ҷо америкада боша мери гап хаварша мебинеги ҷа биё меги биё ма гап занам кардиду тинам халида бародар иш қилиб ки нашод инами темае ки инами худат ҳуй кади ба худо ина хали мошолло полни газаку айпочад наги спидометрам шикана наги ай газа айпоча газават ки иншалло бо падешка мадешка худи дастай шерхан биба нашод ба инами хоҳаракоай ку бародар хоҳаракоя мақсад аудитория кам как бишортарака брат ҳамин нашод хоҳарако камаки агар яки дур омадан камаки ҳамин темаҳое ки мақсад инами худомона чихе ҳақорат мекунанд у духтаро бо дабавид мекунанд духтаро кати духтарора прикол мекунанд ҳақорат мекунанд параллелно ҳақорат мекунанд او دخترکو مقصد موش کدومش کمتر چینا میکنه نمیفهمه خوشرو او گپاشون دخلی گوبوکی گپو گاو میزنن پلیبو میفهمی تو اما یا میخوندن ریالا تو میدونی ترا میبینی ترا تو ناتوری زدیوات میکنه خالی زدیوایشی моментو مقصد исполнять میکنه برای همین برادر ما عزیز وقتی ترا ما نمیگیرم شیرخان فهمیدی انشالله گیجای دا باشی نباشی زنده و سلامت باشی گفتی گپا توجیکستان با پیش bayrak امریکا میکنیم bayrak توجیکستان هم میزنیم خونه آباد باشد زنده و سلامت باشد شما با ما باشد ما دوام میتیم البته انشالله گاز برات گاز تمام دیگه ایسوس دیگه نگه همین اگم تشکر بینی بالا گپ زد خواهش گم همین لکت همه پرتون میرم گپ نیست любой جا میرم در کورشا گپ نیست خب نگونی برام رحمت کلان орзу бародар ҳастед орзу борми бале салом алейкум ва алейкум ассалом марҳамат бародар гиромӣ хубен сӯзен сиҳат саломатен раҳмат шумо сӯза ка ҳама каса зинда бошед ҳама иншолло хуб аст вақтишда гуфтагӣ буданд ки дар хӯросон намондааст шеру паланг ҷаҳонро гирифтааст рӯбоҳи ланг ана ҳамин шеру паланго тиё насиб меброя ай тоҷико ай хӯросон чаро не ваъдаи паёнбар аст чаро не маҳдӣ мебахшед гапатона буридам маҳдӣ алайҳиссалом иншоаллоҳ аз хӯросон меброяд ва ҳар як бандае ки дар вақти пайдошавии маҳдӣ зинда аст ҳатман бояд пайравӣ кунад маҳдия ва маҳдӣ боз мегӯям аз хӯросон мебурояд мумкин ки тоҷик бошад худо насиб карда бошад тоҷик мешавад худо насиб карда мушкиле нест маҳдӣ аз хӯросон мебурояд и ҳадиси расулиллоҳ аст и ваъдаи расулуллоҳ аст тамом хуб шер аст ташаккур гап давоте бале ана хуласи гап ки ҳамун ҳақ ба ҳақдор бо 5 сол пас 10 сол пас 20 сол пас мерасад ҷош мех чун мегам бигире зиминотуна дамо дар кор нест худо насиб карда боша бародарам
چیز گفته بود کو برای همو یک کار کردن در کرده که ما تاریخ گفته فخر میکنیم، ما باید تاریخ بسازیم برای دلش. تاریخ ساختن در کرده البته گذشتگامون مثال فخر میکنیم، نه که فقط فخر کردن در کار نیست، کوشش کرده تاریخ ساختن در کار برای آینده. بله بله. خلاصه همه خطب مدرام کم گوش میکنم، به حد بگم کیف میکنیم ده. هم باید که اودیتوریت بسیار باشد، یا که بسیاری آدمان نمیدونن که لیچ نمان خدمم مثال مثال وزبین درباره تاریخ نمیدونم، نه که از روزی که کمی چیز اینترس کردگیم میکنم گوش میکنم، مثال حواسمندی بسیار میشود. البته که بله بله. خوب است برادر، تشکر زیاد مننتدارم. شما که ما را دونه شما با دیگران گوید. البته که خوب ما اینقدر چیز نیستیم، ما اینقدر چیز هم نیستیم، چه گم آدم شناخته نیستیم، اما حرکت میکنیم که یک سخن نیک، عمل نیک، کردار نیک بر یگان برادری هم مسلمان هم تاجیک رسد. خب این یک جای ذوق است دیگه. بله، کردار نیک، گفتار نیک، پندار نیک، این پیشه ما باید باشه. بله، تشکر زیاد آرزو. تشکر زیاد برادر گرامی. به همه مبارک. تشکر زیاد شما مبارک برادر. به همه رفیقامون. بله، تشکر زیاد برادر گرامی، زنده و سربلند باشید. اینجا فایز محمد رومدگی است، با اجازت آرزو باشد با دیگر نفران در سخن تیم. پس اگر که خواهید باز بردار میکنیم سخن دوام میتید. فایز محمد، سلام و درود برادر، امکانیت باشد سخن رو سر سلام و احترامات برادر محترم به شما و بیننده هایی که در زیر لایف هستند تقدیم میکنن. برادر محترم، من برای شما واضح سازم که من از افغانستان، از قوم پشتون هستم، تاجیک نیستم و فقط یک ویدیوی شما را که من امروز در لایف برای من فرستادن دیدم، آمدم برای شما یک مسیجی که شما در اون داده بودین بخواستم صحبت بکنم. مشکل نیست. شما از برادرای افغانستانی خود ناراضی بودین که شما کشور تاجیکستان با افغانستان کمک کرد و افغانی ها، بعضی از افغانی هایی که برای شما حرفای زشت و بد گفته‌اند، من متاسفانه برای شما میخوایم که این حرف رو واضح سازم که ما اقوام افغانستان در داخل افغانستان، تاجیک، پشتون، ازبک، هزاره، هم اقوام برادرای تاجیکستانی خود را دوست داریم، برایشان احترام داریم و هیچ مشکلی با شما ما نداریم. ولی یک مشکل عمده که ما در داخل افغانستان داریم، یک عده مردمی که از کلاب تاجیکستان آمدگی هستند در افغانستان مشکل ایجاد میکند در بین اقوام تاجیکستانی و اقوام افغانستانی و ایشان حرفای ضد و نقیص در مقابل ایشان میگویند. من فقط میخواستم میره واضح بسازم که برادر، ما با شما هم کلام هستیم، برادر هستیم و احترام میکنیم. کمکایی که دولت کشور تاجیکستان با افغانستان کردگی هست ما افتخار میکنیم و از شما تشکری میکنیم. فقط میخواستم مورد همین صحبت برای شما صحبت بکنم که ما احترام میکنیم برادرای تاجیک خود را. پس شما این اگر بعضی از سوء تفاهم شدگی باشه اینا را باید شما بدانید و میخواستم همین را بار دیگر نظر نشون بسازم. تشکر زیاد. البته که شما ویدیو را درست اگر که گوش کرده باشید، من اوجا مخصوص قید کردم که ببینید مردمی که در همین صحیفه اجتماعی قدر در میزنن، این قدر گپای سخنای بد میزنن، البته که ببینید که چی گپ خبر است. یعنی در افغانستان نمی حادثه شدگی است و
ҳукумат ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо тоҷикистон аммо дигар кишварҳо ҳам кӯмакҳои кардаганд, кӯмакҳои зиёде кардаганд. Аммо ман бо як дуромада як дар чӣ гӯям барои худам як таҳсиқ кардам ки Тоҷикистон аз ҳама давлатҳои гирди атроф Тоҷикистон ҳамон Тоҷикистон на он қадар бой аст, аммо Тоҷикистон дар ҳама зиёдтарин кӯмаке кардаги аст. Ин Тоҷикистон кӯмак кардаги аст. Зиёда аз 3000 тонна ана кӯмак рӯй кардаги аст. Дар вақте ки дақиқ бародари муҳтарам, ин ҳарфра ман мехоҳам барои шумо возеҳ бисозам ки Тоҷикистон ягона кишваре ҳаст ки дар сархати ҳама кишварҳое ки бо Афғонистон кӯмак кардагӣ аст, Тоҷикистон дар феҳристи аввал ин қарор дорад ки бештар аз 3500 тонн ба зилзалазадагон дар дохили Афғонистон кӯмак карданд ва ин як қарзи болои Афғонистон аст. мо аз худованд мехоҳем ки болои кишвари дӯст ва ҳамсояимон Тоҷикистон ҳеҷ нава мушкиле дар зиндагӣ наёяд ки мо маҷбур шавем ки бо ишон кӯмак бикунем ва ин қарзро адо бисозем. пас бар ҳамин далил ман мехостам ки биёям ва барои шумо возеҳ созам ки мо афғонҳо бо бародарони тоҷикистонии худ дӯст ҳастем, бо ишон дӯстӣ мекунем, на ин ки мо душманӣ бикунем. фақат як ида мардуме ки аз кӯлоби Тоҷикистон омадагӣ ҳастанд ки он мардум на аз Тоҷикистон шуданд ва на ҳам бо васфи ин ки 300 чанд сол дар Афғонистон зиндагӣ мекунанд на афғон шуданд. мо аз оно гила дорем ва гилаи мо фақат банбеи унро дорад. мо мехоҳем ки барои шумо возеҳ созем ки мо ҳама ақвоми афғонистонӣ бо шумо дӯст ва бародар ҳастем. ташаккур аз ин ки маро боло овурдин ва ман ҳайси як бародари афғон, агар бародарои афғони мо ки дар зери лайф ҳастанд, ма барашон фақат барои шумо амире мехоҳем возеҳ бисозем ки бародари азиз, чаро шумо аз ҳони мардумро шумо тахриб месозед? чаро шумо аз инсоният ва исломият пеш намеяин? чаро шумо як монанди як мусалмон پیش نمیایین؟ شما چی کردین در داخل تاجیکستان که آمدین حالا در داخل افغانستان بکنین؟ شما فقط خشونت و نفاق را در بین اقوام افغانستان و تاجیکستان ایجاد می‌سازید. آقای فیض محمد یک لحظه است فهمیدم. من خواستم اینجا نوبتم برسه که نتونستم کم ترک عذر. او تاجیکایی که در افغانستان هستن اونو از کلوب رفتگی نیستن. شما سخت در اشتباه هستین. او تاجیکایی که از خواهش میکنم برادر محترم، اگر شما تاریخ را خواندگی باشین، فیض آقا اگر شما تاریخ را خواندگی باشین یک بار برین. ببخشین اجازه بدین وقت نوبت من است دیگه. شما اونا برگشتن اومدن او تاجیکایی که شما میگین کلوبی اونا اکا یوسف همون سرزمین هستن. من توخی چه گپ شزانه اکا یوسف. برادر شاهکمی، من اسم شما رو درست‌تر نمیتونم تلفظ کنم، معذرت خواهی میکنم، عذر خواهی میکنم. شاهکمی عزیز، شما محترم هستین، برادر مسلمان ما هستین. قسمی که در قرآن عظیمشان خداوند میفرماید که انما المؤمنون اخوه، مسلمان ها در بین هم برادر هستند، چی در شرق دنیا باشن چی در غرب دنیا باشن. ولی ما اون ایده از مردمانی که در داخل افغانستان هستند و نه از افغانستان شدن و نه از تاجیکستان ما گله داریم. من تشکری میکنم که من رو بالا آوردین با وصف این که من وقت ندارم دیگه از حضورتون مرخص میشم. شب و روز همه شما برادران تاجیکستانی خوش. فایز گجراتی یک لحظه صبر کن. فایز گجراتی ایندی تبار یک لحظه صبر که دوست عزیز که من به خاطر خود شما بالا آمدم که از شما یک سوال داشتم بزرگوار. سلام علیکم برادر. ببخشید. عبیدالله جان اجازه بدین یک لحظه. مازم فایز ببینین اجازه بدین دوست عزیز. ببین دوست عزیز فایز. برادر ما فایز یک لحظه گوش که مهاجر گجراتی صبر کن. صبر دوست عزیز. سوالت بکن، ما اجازه نمیتونم. گوش که با زبان ما گپ میزنی مهاجر. مهاجر با زبان ما گپ میزنی. صبر کن مهاجر با زبان ما گپ میزنی. با زبان فارسیوان گپ میزنی. اوغان با زبان فارسیوان با زبان ما با زبان فارسیوان گپ میزنی. ما زره په پښتو باندې خبرې کولای شي. گوش که با زبان زه پښتون په پښتو در سره خبرې کوم. کنه راشه په پښتو سره خبرې کوم. ما با زبان مادری تو صحبت میکنم. ما با مهاجرین خود با زبان گپ نمیزنیم. مهاجرین باید با زبان ما. من لیاقتش دارم. من لیاقتش دارم که با زبان مجبوره. اگر تو لیاقتش داری با زبان مادری مجبور است. از احمد شای ملتونی از کلاب آمدی برادر. خودت از کلاب ما با احترام
کوچی کوچی به زبان مهاجر به زبان ما گپ میزنی کوچی کوچی هستی دیگه توهین چرا کنم میخواد توهین نیست کوچی نیستین برادر صحبت نکنید بزرگ نیست که هندی نیستین در سراج الجواری و با کلام نوشته نکرده کاتب هزاره نوشته نکرده که ملتانی است احمد شاه ملتانی نبوده اون در سراج التواریخ نوشته نیست یک نفر که به زبان پشتو صحبت میکنه و پشتون است از افغانستان ملکیت پشتون چه قسم میتونه ملتانی شده باشه؟ این حماقت نیست؟ حماقت تو نشان بده یک دانه 400 سال پیش یک نفر افغان نام بده که 34 ولایت نام بگی یک نفر افغان بوده 400 سال پیش نام بگی برادر تاجیکستانی این را بده برادر میزبان مهاجر به زبان ما صحبت میکنی صحبت کردن نمیفهمد خب همین مایی که از یادم بمن تشکر زیاد با عرض معذرت با هندستانیایتون گپ بزن با فارسیوانا گپ نزن برو با هندستانیا گپ نمیزنیم خب مهاجر به زبان ما گپ میزنی بسیار بیادب هستی خب مهاجر به زبان فارسیوان گپ میزنی شما فقط لایو این شخص محترم را اخلال کردین بله شما باید اخلال خب برادر گرامی من شما هم فرورم التماس ببخشید ایجاد دیگرو کتی یک کم چکنم تشکر زیاد که گپ زدید من خودم جواب میتونم اول با برادر بعد با دعوت میکنم تشکر زیاد اویدی اون نفرایی که توهین میکنم و در اون ویدیو نوارها یک تنه خیلی زیاد دیدم که از تمام قوم خلاصه بسیاری یکدیگر را بود دعو میزنن بود تاجیکستان دعو میزنن من مخصوص برای همه بود مردمی کلوب میگوید من پیش از شما یک بچه دیگه در اومده بود همه هم مثل شما گفته بگیش کلوبی های مهاجرا و من گفتم که خب ببینید مهاجر 300 سال پیش کدام دولت بود چه کشور بود که اونها مهاجر شدن مثلا این 300 سال پیش یک دولت جدا نبود همش یک منطقه بود یک دولت بود خلاصه و مثلا گفتم اون بچه پیشینه که از قندقور امروز مثلا با کابل خلاصه بکوچی شما مهاجر میشود یا که نه مهاجر نمیشود مهاجر نه شما فقط جای زیستتون رو عوض میکنید اما همون کلوبیایی که از کلوبی تاجیکستان گیم یا که از دیگه منطقه تاجیکستان با افغانستان کوچیدن اونها حیث مهاجرین نام نمیگیرن اونها کوچیدگی هن اگر که کوچیدگی هم باشن اگر فهمیدید مهاجر نیستن خلاصه این اشتباه هست که شما گوید که اونها مهاجر هستند فهمیدید خب ما ایره تکرار کردم من نمیخوام باز از سر از همین سبب خب دوام میدیم این همین برادر در اومده است عبیدالله اول سخن کند پس شما برادر پس دکتر یونیورس عبیدالله سلام و درود برادر مرحمت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته خدا کنه که جور و صحتمند باشین تشکر از همکاری و دوستی برادر دوست ما عزیز ما تاجیکستان همسایه عزیز ما برادر ما خیلی با شما احترام دارم شما مردم خوبی هستین زنده باشین به پروفایل من نگاه کن عکسی که من گرفتم اون را نگاه کن اون پروفایلی که من دارم پسری است که 2 چشمای خود را از دست داده به شمول همین 2000 افراد من اینجا شهید دادیم آیا توی به حیث یک مسلمان تو خوش میشوی که این یک فرد شهید میشود؟ البته هیچ کس باید خوش نشود خوب ببین برادر همین تاجیک هایی که اومده از کولاب همه ایشان هم اینجوری هستن به شهدای ما میخندن به مرده های ما میخندن به خانه های ما میخندن نمیدانیم چرا ببینید ولی میخوام یه چیزی برات بگم اینها همیشه دوست بودن و برای کشور ما خیلی تباهی آوردن همین آدم در پروفایل خود داشته کرده تاجیک فالو ممنوع بسیار متاسف است او بچه چی میگویی تو کشور نداشتی من مسلمانی که مثل تو باشم من نمیخواهم من را دنبال کنید من را دنبال نکنید مرا شما فرورم برادر ببینید همین باز میگم من این روز 10 بار تکرار کرده استم من نمیدونم شما اینقدر تاجیکا که اینقدر دوست ندارید آخه شما چیگونه تمام تاجیکان همین کلوبی هم باشد چیگونه تمام شخصا میگوید که اونها دوست هستن آدما غیرتگر هستن آدم شما هر یک شخص میگوید شما این اشتباه هست شما همین یکون گروه باشه اون کس باشه خب مشکل نیست خیلی آدما هستن اما کلی مردم شما فقط میگوید تکرارا من نمیفهمم
مثلا من نمیتونم گویم که تمام پشتو زبان بد است یا که تمام پشتو زبان خوب است. نه هست خوبش هم است بدش هم است. امروز من همین چند کس در اومدن همه توجیکای کروبی و اینا وای هستن ایخی نمیشه شاکی. ما برتمی گپارا پیشتر آمدم در لایفت زدم گفتم که ببین اینا جنگ بین خودشان، اینا خودشان بین خود جور نمیه، اینا بین خودشان نمی افغان نمی هر چه قوم که افغانستان از بین خود جور نمیه. به خدا در یک اتاق اگر 5 جن است 5 قوم یک نفر پارتی به خدا صبح شو در نظر واکنی کشته کنگیشه. در افغانستان یک کور کردن در کره برادر. یک خدا اینا میدونی چی کور کردن در کره؟ UFC کردن در کره، فهمیدی؟ یعنی کسی که برزیدی یعنی گرچه مرحمت بروی یعنی گرتونم میزنه میکشه چکور که شاید اینمی قانون که حال آمده طالبا به خدا اینمی مردم اینمی صوت مسلمان عزیزم نوبت کن صحبت کنین خوب میشه. بله ببخشید باردار دکتر یونیورس ببخشید این بچه باردار بریده درومت خلاصه دکتر یونیورس مرحمت گفتم بعد یک کلمه گفت داشتم. بخیر باشید تشکر زیاد. لایو خراب نکن. بله مشکل نیست. احترام تقدیم وطندارای تاجیک ما که خودم هستیم. بیشتر شما اسم از خراسان بردین که واقعا خراسان یک شکومندی خاص خود داره تا در اسلام از او نام برده شده. قسم که انگلیس آمد و جغرافیا را تضییع کرد. هر بومی که مثلا کسایی که بومی فارسی صحبت میکنن اصالتشان تاجیک است. هر پرژین که برش میگن که در ایران است، سمرقند است، بخارا است، در پاکستان است ما تاجیکا داریم، در خراسان است، ولی اسم قلابی همی افغانستان و افغان گذاشته شده بالای افغانستان خودش یک مسئله است. روی هم رفته واقعا ما مردم در جن ما انسانیت است. تاجیک خراسانی، تاجیک تاجیکستانی، تاجیک پاکستانی، تاجیک ایرانی، کل ما در جن ما انسانیت است. ولی این مردم واقعا حرفشان زورشان به فحاشی است. ما از دولت جمهوری تاجیکستان خواهشمند هستیم که کمک‌ها را مسترد بکنین. لیاقت کمک‌های انسانی را این مردم ندارن که در اوز مناطق شرقی کشور خراسان زندگی میکنن. اونا برای علیه فارسی زبان هستن و اساسیت خاص در مقابل تاجیکای کشور دارن. چرا میفهمن که این مردم خیلی مردم دانا هستن و خیلی مردم است که از لحاظ قدرت و شکومندی ما مولانا جلال الدین بلخی را داریم، ما با علی سینای بلخی را داریم، ما بسیار بزرگایی را داریم، شاهنامه داریم، فردوسی داریم. این مشترکات ماست که ما اینا را به اساسیت در مقابل قوم ما قرار دادن. حالا اینا که خودشان از راجپوتای هند اینجا مهاجرت کردن، اصلا اصالت از یا دوستای عزیز یک جای به نام خیبر پختونخوا میگه اینا اومدن سرزمینای فارسی زبان‌ها را گرفتن، از اون مناطق اومدن. پس اینا را ما چگونه میتونیم با اینا رابطه دوستی داشته باشیم؟ اینا واقعا در شرفشان انسانیت نیست، در شرفشان هیچ چیز نیست و فقط آدم کشی. نفرین به طالبای تاجیک که در بدخشان که زیاد طالب است، نفرین به ذات تاجیک که در گروه طالب است. اکثریت مطلق طالبای کشور خراسان که هستن امی افغان هستن و کسایی که مثلا ما ازبک هم داریم، هزاران داریم و از دوستای تاجیکستانی خواهش میکنیم که بعدبای افغانستان افغان خطاب نکنن که کلگی دوج افغان نیست، بجای اسم کشور کثیف افغانستان خراسانی بگوین. حداقل اگر او رو نمیتونن بگوین افغانستانی بگوین. بازم سپاس میکنیم و علمی اطلاع را به حکومت جمهوری تاجیکستان برسانید که او کمک را مسترد بکنه. این مردم لیاقت کمک انسانی را ندارن. سپاس، تشکر. تشکر زیاد، زنده باشید. تشکر زیاد، زنده باشید. خب اینجا از یه دقیقه حمید فروتان چیزی گفتنی بودی برادر مرحمت کوتاه کده بگو برادر التماس با دوام میتیم. بله من میخواستم درباره این گپای همین نفری که آمد گفت که تاجیکا خوشحالی کردن رقم دمی تیک تاک 3 نفر 4 نفر لایو گرفتن بعضی خوشحالی کردن و اون هم در واکنش به کاری که امنا خودشان کردن. در غیر از او همه مردم همدردی که تسلیت گفت، حتی ما خودمون یه کمک جمع کردیم براشون روان کردیم. در امریکا هستم. این اما یک 2-3 نفر با اونا قرار داده و میان تخت تاز میکنن. به هر صورت بودم نادیهش میگیریم، مشکل نیست. به هر صورت بران دیگر مسئله یعنی خودشناسی شما گفته بودین، واقعیت خودشناسی بسیار مهم و حساسی است که ما باید خود را بشناسیم، گذشته ما را بشناسیم که ما کی بودیم و چه جایگاهی در تمدن و در منطقه داشتیم. یک دانشمند یهودی است، کتاب داد به نام انسان خردمند، در اون نوشته کرده که غربیان اسلام که بود آغازگر این تمدن جهانی که است مسلمان ها بودن
ولی توسعه دهنده و گسترش دهندهش غربی‌ها برآمدند و تمدن اسلام که از آغازگرش عربا بودند و توسعه دهنده و گسترش دهندهش خراسانیان بودند. یعنی شما اگر بگیرین همین تمدن خراسانی را از تمدن اسلامی جدا بکنین 50% تمدن اسلامی از بین میره. دیگه از اون خاطری که یگان مردمایی که میان یگان گپای میزنن که اینا مهاجر هستن این رقم شما ما فقط بعد خود بشناسیم پشت گپای اینا نگردیم اینا از زورشون میاد سوخت میگیره نیاز نمیفهمن جهالت خیلی نازی تنجی بردم یه دقیقه باردار زنده باشد یه دقیقه باردار یه دقیقه حمید برادر تشکر زیاد زنده و سربلند باشد البته که دیگه من میخواستم بگو اجازه است؟ بله بگو سلام علیکم اکاکیم چی خیلی نازی تشکر حزبی برادر جا نوبت کتی و یک دیگرام گپش نیست مرحمت گپش نیست مرحمت گپ زا حمید کجا شدی اخی حمید نیست برو مادا فکرم هستم خب بگو حضرت سعدی میگه که به این تاجیکای خود ما میگه ناسزایی را بختیار برادر صدات بریده اومده است فقط همین مثال آخریش هم خود میگه که باش تا دستش ببندد روزگار پس به کام دوستان مغزش برآر. دیگه ما فعلا فقط به علم و دانش و اقتصاد خود توسعه بدیم به پیش بریم خلاصه دیگه در پیش هیچ گپ کسی نگردیم خود را بشناسیم و به علم و دانش و اقتصاد خود توسعه بدیم باز وقتش اومد ما بهشون گپ بزنیم زنده باشید بخیر و سلامت باشید تشکر زیاد خانه آباد باشید این علم و دانش از همین خوردی تو از همین گفوره تو همین مردان هم باید که ما در پای همین علم و دانش باشیم. خب اینجا یک برادر در اومدگی است کابل پرس. خب بیا کابل پرس سلام و درود. درود و سلام به همه شما عزیزایی که در اینجا بالا تشریف دارین. میفرستم خرسند هستم که بعد از مدت طولانی یک بار دیگه شما را در اینجا آنلاین میبینم. البته صحبت هایی که تا بالا در اینجا شد اگرچه یگان کسای برای حملات انتحاری می آمدن تلاش کردن که برنامه شما را برهم بزنن یا فضا را مختل بسازن خوشایند نبود، ولی لازم است که با وجود از اینکه من میدانم که شما از خیلی موارد میفهمین بخصوص در رابطه با کشور جعلی به نام افغانستان و ای که افغانستان از شمال تا جنوب وطن اکی اجازه چیز نداره که توهین کنی. عزیز برادر نوبت نه حق اجازه توهین نداره. اگر این بار درباره افغانستان صحبت یگانه افغانستان گپ مرا گوش کن. اخبالواک اجازه بده صحبت شکنه. افغانستان هم در پاکستان در هند سال سندش برات میکشه. نه تا هندوستان که ما پاچایی کردیم کولابیا که است کولابیا در کشور ما مهاجر هستن. ما با کمک کس ضرورت ندارم. بیاید برید تاجیکی گپ گوش کن. من چند گپ برات میدم. اخبالواک فعلا فکر کنم به زبان صاحبان سرزمین گپ میزنی. من گپ من گوش کن کولابیا گپ من گوش کنین. اگه این بار حرکت بیجای کنین کلا تام دیپورت میشین. نکی بد نوبت کتی گپ زنیم. من به نوبت امروز گپ میزنم. کابل پرس یا دقیقا توهین نکنی دیگه صحبت تکو. من امروز صحبت میکنم. گپ نزن تو مایکت بند کن. یا دقیقا برادر همین توهین میکنه پس میزنه بلند میکنه. یک دقیقه گوش که پس جوابش بده. فهمیدی؟ پس جوابش بده برای که تو توخیر گوش نکردی. خب توهین کرد زرش رسید به تو یا که چی؟ خب جوابش میتی کوخی. بیا اینم خیلی رومانا صحبت کنیم. التماس
урумона нахоҳед ҳарду тамефурурум дар кур нестм ҳамин додвои чӣ дар кур аст ҷавоб биште далелона дақиқона ҷавоб биште марҳамат пресс вақте ки ман мегӯям ки кишваре ба номи ҷаълии афғонистон ин тавҳин нест. Тавҳин вақте аст ки ма бигӯем ба шарафи ҳарчи ки афғон аст лаънат намефҳмам ба номуси ҳар вақт тавҳин меша. ма барои шумо меоем аз лиҳози тарихӣ меоем баён мекунам ки ин доштаҳои мо ва ёфтаҳои мо аст ки медонем ки сарзамине ки ба номи афғонистон ёд меша аз шамол то ҷунуб шарқ то ба ғарбиш сарзамини тарихии тоҷикҳо аст. агар он гуна намебуд имрӯз шумо дар покистон 15 миллион тоҷик намедоштем. биноан шумо дар шамолу ҷунуби афғонистон сангнавиштаҳоеро пайдо мекунем ки то бештар аз 1000 сол пешам ҳаст ки марбут ба аму хонаводаҳои бузурги тоҷикҳо меша. кофист ки дар робита бо салтанати кобулшоҳиён барои шумо бигӯям ки тақрибан як чизи ҳудуди 150 сол ё 200 сол пас аз ин ки аъроб ба ин сарзаминҳо таҷовуз карданд 250 сол дар баробари аъроб кобулшоҳиён ва кобулиён мубориза карданд. کابلیان کسی دیگری نبودن. کابلیان اون تاجیک های اصیل هستند که این سرزمینشان است. شما به صفت افغان ها در وقت اصلا شما تشریف هم نداشتین. شما را جز سرزمین هند می دانستند و جز کلن تبار هندی ها حتی می دانستند. یعنی شما را بیشترین کسا فکر میکنن که هندو هستید. هندوهای افغان همین لحظه که شما در هندوستان برین وجود داره. افغانی که هندو است. میتونین باز ما در صفحه خود ما کلیپشم براتون میگذارم ببینین که اگر نبود باز شما دو وقت بیاین بگوین که توهین میکنین. وقتی که در برنامه های میایین که در اونجا تاجیک ها هستن لطفاً از اینی توهین است که شما میایین با تماما بیشرمی و وقاحت آمدین میگین که کسایی که در افغانستان تاجیک است اینا از کولاب آمدن. کولاب یکی از شهرهای تاریخی پر افتخار تاجیک ها است. و اینطور کابل و هرات و بلخ و بخارا و همش یا سرزمین های تاریخی تاجیک ها است. ما که برای شما در اینجا نگوییم که شما مهاجر هستین بسیار خوش باشین. خلاص نمیگیم خب اینجا گرداننده وجود داره اونا اگر خلاص شد دانش تصمیم میگیره. خودت یکم بیقرار نباش آرام سر جایت بشی. خب درد بقراری بخو باز بعداً گپ میزنی. نه 5 داری که 40 ثانیه دیگه 40 ثانیه دیگه برادر کوبولی 40 ثانیه دیگه التماس 30 ثانیه. معلومات تاریخی هم که نداشتی گپ نزن به خاطر از اینکه در مواردی که نمیدونی گپ نزن. خب 30 ثانیه دیگه گپ زنید التماس. از جمله اینی ادعای را دیگه اینجا نیایی نکنی به خاطر از اینکه کشور به نام جعلی افغانستان این سرزمین تاجیک ها است و کم از کم در اینجا ما اسناد تاریخی بالاتر از 2500 سال داریم. کم هم نه. شما اگر یک سندی را پیدا کردین که یک افغانی که در سرزمین تاجیکا که فعلا به نام افغانستان یافت میشه اگر یک افغان مرده باشه که گورش پیدا کنین که از بیشتر از 380 سال پیش باشه ما حاضر هستیم جرمانه بدیم. سلام. تشکر زیاد کابل پرس تشکر زیاد. اینجا همین برادر که جواب میداد چه 04 KHPL پلوک پلوک مرحمت گپ زنید برادر. وان کاپیچینو الان بیادر تاجیکی میشنوی؟ میشنوم گپ زن. تاجیکستان که است همسایه ما است، کشور مسلمانی است، ما برشان احترام داریم، بیرقشان است چیزا. این کسایی که در این طرف به خاطر جنگ در کشور افغانستان آمده یکی است به خاطر نه نمک میدانه نه آب میدانه به خاطر اینجا بر خود بیرق جور کرده نه شما را قبول داره هم در خاک ما خیانت میکنه هم به مردم ما خیانت میکنه. الان این که است مربوط شما میشه مربوط کی میشه؟ الان که اینجا این خیانت میکنه کی میکنه این ما کجا دیپورت کنیم؟ یا مردمی که این مردمی هست که بیخی اینا برادر من با برادرای تاجیکستان ما گفتم ما کلگی احترام چیز داریم یا کی است یک گروه توریستی به خاطر نام تاجیکستان بد میکنه مردم تاجیکستان بد میکنه اینجا میای 100 رقم خیانت 100 رقم مردگاوی 100 رقم چیزایی میکنه که اونجا کل تاجیکستان بد میشه. الان من تو رو میدانم تاجیکستان اصلی هستی از کشور تاجیکستان هستی
بسیار به یک اخلاق بالایی است، یا کی است از اونمو کسایی است که بیخی نه خود میشناسه هم شما رو بدنام میکنه. الان ما امی زبان از کجا یاد گرفتی رفیق؟ امی زبان از کجا یاد گرفتی؟ ما 6 زبان یاد گرفتیم. تو گپ مرا گوش کو. ما تا هندوستان پاچایی کردیم. ما تا هندوستان پاچایی کردیم. گپ مرا گوش کو. دگپای من پرت خدا. ما که بودیم تا هندوستان پاچایی کردیم. الانم که شما رو با خاطر یک انسانیت، با خاطر چیزا که از شما چیز، اگر تو خود کابلی میگی، کابلی ها که است با قوم دیگان است. تاجیک ها که است کشور تاجیکستان است که یک قوم است که مهاجر شده افغانستان آمده. اینمی رقم هر رقم مردم میشه مهاجر میشه چیز میشه. و الان کسایی که میگه کابلیستم، کابلی که است با قوم دیگان است. دیگان تو به سواد هستی افغان جان، وطن داره افغان نداری مکتب سند دارم. سند اجازه بتین که سند دارم. گپ من خدا نپرتین. الان گپ مرا گوش کنین. مکتب نخوندی اخبار کی جلایف تاجیکاست بودم. گپ مرا گوش کن. تاجیک درباره افغان گپ زده بود، گفت افغان ها شما سعی کنین کمک الان شما گوش کنین نوبت من است. یو دقیقه دا په خبرې دی نه پریدی. یو دقیقه شما میگید که ما کمک کردیم. با زبان خودت گپ بزن، با زبان افغانی خودت گپ بزن. من نمیفهمم. صاحب لایف نوبت از من است. بله مرا با خواردی. ای برادرو اینمی خاموش کردگی میکروفونشون چرا چخه میگی بو گپ میزنن؟ من نمیدونم. الان یک دقیقه من را بمانین. اینمی که است صاحب لایف که است بسیار اخلاقی. 30 ثانیه دیگه گپ زن. 30 ثانیه دیگه گپ زن. گپ تا دوام ته برادر. 30 ثانیه دیگه طلوات. من الان تو را میگم برادر تاجیکستان، از شما که است یک بیرق است، یک کشور هستین. این کسایی که مهاجر است چیز است، ما برایشون تا هنوز احترام کردیم، جای دادیم، چیز دادیم، به خاطر از اینکه به خاطر که کشور هم دیگه مسلمان هستیم. الان که است یا نمکارمی میکنه، نمکارمی که کرد خطا که پاکستان نمکارمی که کرد اینمی چی که ظلم که بالایش است 2 برابر از دیزرش میشه. الان در بازار شلوار کیلوی 50 کالر کردین. ای ما شما را خاموش کردم. گپ را گوش کن. ما پایون فروم تو نه التماس. بله پایون فروم. الان شما نوبت من را گوش نمیکنین. بله گپ تازه. بیاده. تشکر. اینا تو خود تاجیک اصلی هستی، گپ را میفهمی یا کس یا بیخی از اون لیست انسانیت برآمده. ولی از خدا اینمی را میگم تاجیکای اصیل اینمی را کس یک غمشان بخورن. ما خب بیخی از اینمی مردم سرطانی بیخی نارام هستیم. خلاص شد دیگه وقت 30 ثانیه. بله خب بیا برادر کتیما یک دقیقه ما برای خود میخوام. مثلا تو میگی که ایو مهاجر هستن از تاجیکستان. مثلا با من بگو تو کدوم مهاجران را میگی؟ مهاجرانی که جنگ شهروندی یا که پیش مهاجران کدومیشه در نظر داری؟ نه برادر، من گفتم تاجیکستان کشور همسایه است. هر کشور جنگ میشه. هر کشور الان که مردم افغانستان میره دیگه کشورها میره به خاطر جنگ. اینمی مردم که در کشور شما آمده به خاطر ما ایتو نمیگیم که ما تانود کدش گزاره کردیم، جای دادیم، ارجی دادیم. یا کی است قدر انسان نمیدانه. الان در کشور ما کی است اینمی کی است جنگ یا میکنه، خیانت یا میکنه. درست ما فهمیدم. ما فهمیدم. ما میگم که این همین مهاجران مثلا گفته که مهاجران تاجیکستانی مثلا از تاجیکستان با مهاجران شده افغانستان شده هستند. تو کدام تمامشان بد نیست. درست. کدام سولو در نظر داری؟ چرا مهاجر میگی یورا؟ کدام سولو یو مهاجرت کردگیان؟ با خاطر که اونجا در کولاب جنگ بود. با خاطر از اون کشور کولاب سال 1991 97 جنگ بود برادر. 6 سال در تاجیکستان جنگ شهروندی بود. خب تو اویدی همیو میگی یعنی که یو مهاجری کردگیان؟ من گپ من رو گوش کن برادر. خودت الان عمر تو چند است؟ از کشور حکیمی صفی بی سواد است. گپ مرا گوش کن. سواد خیمنشین چرک چپل باره به هندوستان. تو گپ نزن. خب مالی توی تاجیک است. پایان کنم برادر گرامی. تشکر زیاد.
ташаккури зиёд. Зиндаву сарбаланд бошед, хонавод бошед. Сухан ба дигар кастем боз бармегардем ба шумо агар ки хоҳед. Майли бародар. Иҷа бародари дигар омадагӣ ҳаст. Номаш Бағланӣ. Бағланӣ, марҳамат бародар. салом марҳамат, салом алайкум. Бале, марҳамат, хубӣ созӣ? Забони марам саҳӣ нахоб бифаҳмӣ. Мефаҳмам, чӣ Аммо ман мефаҳмӣ? мегаписадам мезинам. Гап зад. Видеота ми тоза дидим, мом дар лайфат дар омадем, гуфтӣ ки мо ба афғонҳо кӯмак кардем. Хайр бибинӣ, ин сари чашми афғонҳо мемона 1000 солам тир шавад. Лекин дар забони худатон ки барои шумо тавҳин меша, ҳамин мардум пештари ҳамин мардуми тоҷики мост. Вақте ки мега тоҷик ба тоҷик мефаҳмад. Афғон да иҷа ҳеҷ да ин кор надора. ҳамеша ки шумо кӯмак кунед, мо кӯмак кунем, дасти як ба дигар битем. мисли сафорат воре. Сафорат воре که در اونجا جنگ بود الا این الا آن است الا فلان است، بازم همین طالب برای سفارت اونجا باز کردین. این با همدی همسایه داری است. حالی وقتی که 4 تا این جمعه افغان یا ای تو اینا لایو گرفتی درباره افغان گپ میزنی، وقتی که با تاجیک خود حرف میزنی او غیبت افغان میکنه. افغانه این خودشون گپ میزنن. من چی عیبدار هستم؟ من چی عیبدار هستم؟ باید نبانی بگوی ما کشور همسایه است افغانستان. آخی گوش که افغان حرف میزنم. گوش که برادر خب تاجیک هستم. حالا خودت از ناقلین بغلان هستی؟ گوش که این تاوین است. والد برده اگه میزنم ناقلین هیچ به حال ناقل خوار تو وقت ببین من یک چند ویدیو نوارا دیدم که در آنجا هر گونه ملت ها هستند. پشتو هم هست، هزاره هم هست، ازبک هم هست که همین کلی تاجیکستان هم میگن. فهمیدی؟ این خیلی نمیشود که تاجیک هم ممکن باشه در بینشون. هست به فکر ما تاجیک هم هست. اما من یک چند تا باز میگم هزاره و ازبک پشتو زبان دیدم که کلی مردم تاجیکستان نخی مادر، پدر، خواهر، دادر گفته نمیمونه و همونها 10,000 نفر لایک کردن. خلاصه چیز میکنن، لایک خلاصه چیز. و من این ویدیو نوارا گفتم که گوش کنه این نمیست در وقت نمی آسیای طبیعی این نمی کمک شید. ببینید چی است دوستی و رفیقی و ببینید شما چی گونه کارها میکنید. این قدر دور میزنید، توهین میکنید، بس کنید. فهمیدی؟ این نمی بود اگر که خوب گوش کرده باشی. حق با دوست. من گپ تا قبول کردم به خاطر از می در لایف تو آمدم. ما بر تعمیر حالم میگم صحیح که این دلیلش کی میشه، کی این کارا میکنه که مردم تاجیک توهین کنه. این دلیلش میفهمی کی هستن. دیگر است. اگر تو فکرت سرچ کنی میفهمی که دلیلش کی است، کی برای کی به نزدیک است برای تاجیک ها که این دلیل میشه که ازبک هزاره پشتون میخیزه توهین میکنه. باید این تو فکر کنی که دلیل از کجا شروع شده، چرا شروع شده. مثل که پیشتر همینجا که مرا میگن ناقل او بیادر، ما اگر ناقل هم هستم با همسایه خود با در و دیوار خود حداقل خود صحیح هستم. وقتی که از همسایه کمک میکنه باید آدم منکر نشوه. وقتی که کمک میکنی باید منکر نشی. نه که فهمیدی بیایی توهین کنی. وقتی 4 تا تاجیک جمع میکنی یک افغان میمانی اینجا و تاجیک ها هر چی میگه تو گوش نگی برش بگو ما لایف دارم با تاجیک های خود. بیای تاجیک های تاجیکستان هر چی حرف میزن. این لایف با کلی مردم است برادر. این لایف با کلی مردم است و ببین ما دا فرق ندارد. مثلا ما فرق همین میمونم همین یک دقیقه از چند من خلاصه یک با یک خصوصا گپ میزنم. اما امروز همه را دعوت کردیم. همین خب چیزی که میگوید یک دقیقه گفتن گره. خب من دور میزنم چیزی که میگوید. خب نه دور زنه البته که پایین میکنم شه. اما گوش میکنم. من پایین میشم. من پایین میشم گپ آخر من میزنم. فقط کوشش کو افهام و تفهیم حرف بزنین. نه که اینجا هر کی به افغان یا پشتون یا افغان یا افغان اصلا نذار ده باره. ما خیلی مشکل داریم ده خب ببین تو خودت مشکل داری برادر. برو تاجیک لر برات لایف دیگه چی میکنی در لایف تاجیک یک جوان تاجیک هستی. تاجیک وقتی که اینجا گپ میزنی نه با افغان ما را با کدام هویت میشناسی تو؟ اگر کی باشد پشتو زبان من پشتو زبان هزاره و ازبک کشور ما را با کدام افغانستانی نه افغانستانی نیست. تو خودت افغانستان رفته ای؟ افغانستانی هست. وقتی که پیسه شما را سامان میگن نه سامان. وقتی که تو را میتونه ما سامانی بگویم یا سامان بگویم.
نه سامان این خب، نومی ما پیسه است افغان هستیم. ما افغان هستیم. ما را کلگی ملت کلگی دنیا بسته جهان به نام کشورت افغان است یا افغانستان؟ افغان. بی خب بیا یک بحث کنیم. افغانستانی را تازه کشیدن. بیا یک بحث کنیم. افغانستانی را تازه کشیدن. بس اینجا بچه هستن. ما رفتیم که اینجا مرا توهین میکنن. نه ما کتی هم صحبت گوش میگیرم. نه بیا کتی بیا کتی ما هم صحبت شه. هیچ که ما همه را از اینجا میفرورم. اگر که یک کس گپ زنه ما میفرورم شه. بیا بحث کنیم کتی ما میکنی بحث. با فعلا بحث کرده نمیشه. فعلا ما مقال ما خیس اینجا برای مشکل میشه. باشه باز ما دوباره از زیر شاید در لایفت باشیم. مشکل نیست. تشکر زیاد مشکل نیست. باشید در امان خدا. اکی تاجیک خدا. مشکل نیست. خب این همین است. برادر افغانستان میوزیک. السلام علیکم. درود به پایان با شما برادر. مرحمت. سلام حکیم جان، چی خیلی نکن؟ زنده باشید. خوب است. شما درست می سازمی؟ سلام به همه مهمانای شما. سلام من علیکم. خودم امی تاجیکستان در بزرگ شدم. 17 سال شهر نو داده. بله. مکسیم گورکووا 44. زنده باشید. همونجا تحصیل کردم، تحصیلات ما تمام کردم. بعد از اون معاون دکتری را خواندم در مدگرداک. من وقت راضی بودم از مردم تاجیکستان. رحمت میگویم، تشکر میگویم با جناب عالی امام علی رحمانوف و به مردم تاجیکستان از این کمک های خلل ناپذیرتان. زنده باشید بابا. دیگر چیزی گفتنی ندارم. زنده باشید. زنده و سربلند باشید. 17 سال در تاجیکستان استقامت کرده. ببین من در شهر دوشنبه بزرگ شدگیم. البته که در یک دهات تولد شده هستم، اما در شهر دوشنبه بزرگ شده هستم و تمام همسایه ما بسیاری مردم افغانستان بسیار بودن باور کنید. ما در 101 میکرورایونی یعنی شهر دوشنبه استقامت میکنیم و در اونجا خیلی زیاد هست. همین همسایه ما افغانستانی‌ها انا توجیک هم هستن، پشتو هم هستن، هزاره ازبکش نمیدونم اما بسیارش همین توجیکن، بسیاریش پشتو هم هستن و مشکل نیست. زندگی میکردیم، استراحت، بازی، خوری همه چی گپ خبرو تو حال ما بردوران هم صحبت میشیم، خونه یا دیگر همسایگی میرویم. انا 17 سال عمرت رو گذاشتیم. معقول بود تاجیکستان دوشنبه رفتی بودی؟ با فکر ما زندگی خوب بود. یگون کس چی میگفت که ات افغانستانی برای گمش افغانستان برای ات دپورت شد. خیلی گپ خبرو بود. من شاگرد الک شیرینبیکوف نه پدرش بودم. اوه خوب همین سپورت ما بود با حساب. خوب دولتوف بود، قربان دولتوف بود، حمزه بود. همه استادای ما از تاجیکستان بودن. زنده باشه. ما از صنف اول تا صنف 10 خاص به خاطر چی؟ به خاطر که جنگ بود در مملکت ما. از 1985 آمدیم تا 1900 خیلی سالا بودیم دیگه. 94 از اونجا بر آمدیم بعد. خوب باز حالی آمدیم در دنمارک هستیم، کوپنهاگن. خب مهمونی بروین اخی یک تاجیکستان یک بار خبر گیره. اخی شهر نو است دیگه، شهر رو یک بار ببینه. بر فکرم حوض خوبتر شده است. میریم بخیر انشالله. میریم چند وقت بعد همیشه با چی میگه با همسنفی های ما پلان گرفته رایستیم. ما 400 نفر بودیم. 400 نفر از دست جنگ ما گرفتیم. خیلی زیاد. از دست جنگ ملیت همه شاید شنیده رایی باشه. همین بدبختی اومده است. خب خدا نصیب کند خوبی شود، امانی شود. بین تاجیکستان بیاید، خدا خواهد افغانستان هم آباد شود، آرام شود. تشکر زیاد برادر گرامی. مردم تاجیکستان خیلی مهمان نوازند. تشکر زیاد برادر گرامی. تشکر زیاد. زنده و سربلند باشید. رحمت کلان نکن. خب فاهیم برادر. خب تشکر خانه آباد باشید. فاهیم السلام علیکم. فاهیم مرحمت برادر هستید. السلام علیکم اکا. چه خیلی سلامتی و خوبه؟ زنده باشید. خوب تشکر. شما خوبید برادر؟ مرحمت. زنده باشین اکا. این مردم که یگان گپا میزنن شما بدیل نگیرین اکا. این مردم کلشون آخی خیلی شما را فهمه کنم. مردم همشون آخی بریده اومده است از برادر گپات.
ما بدیل نمیگیریم مردم خوب و بعد 60 برادر ما قدر بدیل نمیگیریم. خب یک جواب میتیم، جواب منطقی دلیلی کتی اگر تونیم میتونیم جواب میتیم، اگر نتونیم خب ولش میکنیم. چه خیرونیو میگن به خدا میسپریم. خیلی افغانستان دا یک ملت نیست. افغانستان دا شما خودتون میدونی تاجیک است، ازبک است، افغان است، هزاره است، ایماق است. شما نمیتونی قضاوت کنی که یک نفر در زیر ویدیو یک گپ بزنه برای تاجیک شما کل گناه را به تاجیکا بتی یا به افغانا بتی. ایره نمیتونه آدم تثبیت کرده. بله بله البته که با کلی مردم هیچ وقت گپ نمیزنیم. همین شخصیت فقط شخصیت تمام. هر کس با گناه خودش با زبان خودش جواب باید کرد. همون قسم است که اکنون من خودم هم چیز هستم. من خودم هم از پدر تاجیکم، از مادر افغانم. اما مشکل نیست دیگه نمیشه که بچه خوبی تاجیک هستی. زنده باشید برادر. تشکر زیاد. خانه آباد باشید. ما هم وقت همین دوگو هستیم و طرفدار امنیت و صلح هستیم در کلی مردم آسیا و دنیا. برادر باور کنید حتی با مردم فلسطین که عموما با ما یگان خویشاوندی هم ممکن نزدیکی هم ندارن، ما دوگوی اون هستیم. چرا ما نمیتونیم باشیم دوگوی افغانستان که یک صلح و آزادی شود با کلی مردم دنیا خلاصه. تشکر زیاد برادر. سلامت باشین. اکای الکس سلام و درود. سخن داشته باشی مرحمت گپ بزنید، پس با این برادری دکتر یونیورس برمیگردیم. اکای الکس مرحمت. السلام علیکم. برادرای تاجیک و تاجیک زبان فارس زبان برادرها گوش کنیدون. اکنون این یاردمی تاجیکستان به افغانستان یک مرتبه شدگیش نه، در هرات همین کار شدگی بود. یک سال پیش یا چند وقت پیش تاجیکستان به هرات هم یاردم کرده بود. در هرات مردمان تاجیک و فارس زبان زندگی میکردند. از برای همین دولت تاجیکستان حاضر کوچک باشدم، لیکن پایش به سخت می ایستاد، سخت ایستادگی. از برای همین پلیتیک دولت تاجیکستان حاضر پرزور است در آسیای میانه. از برای همین برادرها بیایید با همراه ما شوید، با همراه ما باشید. ما برادرای تاجیک از اون سوی امودریا یاردم میکنیم و یاردم میکنیم و خواهیم کرد. شما یک تا شما نیستید. شما تاجیکای از اون سوی امودریا در دل ما هستید برادرای تاجیک. این اکنون کارهای دولتی ما کردوسگی برای خلق اذیت کشیدگی. از برای همین میفهمید برادرها، این خوبی های زندگی و خوبی های کارهای کردوسگی دولتی ما برای خلق فارس و تاجیک. از برای همین ما خلق فارس و تاجیک با همراه شما هستیم. میفهمید؟ بیایید برادرها با زیادگی همین گپای نگوییم، جنگ نکنیم، با همدیگری نخشویم. همین بود گپی من. من شیشتم یک ساعت 2 ساعت اینترنتم گنده. از برای همین تشکر زیاد. زنده و سربلند باشید، خانه آباد باشید. دکتر یونیورس چیزی گفتنی بودی؟ مرحمت. درود و سلام. بازم سلام مجدد برای شما دوستای عزیز. اول خب میگم خلق تاجیک که در چی در خراسان است، چی در تاجیکستان است، پاکستان است، ایران است و در اکثر نقاط کشورهای دنیا هر جایی که تاجیک است سربلند باشه. بعد از او انسانایی که به عدالت و برادری و عدالت انسانیت و اینا چی داره، برای اونها هم سلامتی خواهان است. شما ببینید پیشتر یک مسئله بسیار خنده‌دار یاد کرد. گفت نام واحد پول کشور مثلا از تاجیکستان گفت سامانی. در تمام کشورهای دنیا اگر شما بخواین که برین هیچ چیز به نام هویتش نیست، ولی جز از همین کشور که افغانستان است اسم جعلی
پیسه افغانی، آش افغانی، حتی غذای تاجیکا را دوزی کردن به نام افغانی جور کردن، لباس افغانی. مثلا هواپیمای آریانا بود، در پیش رویش افغان زدن. همه قسم واحد پوله. پیشتر همون سوالم میکردی از پیشش، خیلی تو چرا وقتی که واحد پولت افغانی است تو چرا افغان هستی؟ که من میگه که اگر واحد پول تو سامانی است چرا تو سامانی نیستی؟ و هر کشوری که در پسوندش در آخرش ستان داره، بعد باش ستانی گفته میشه. مثلا پاکستانی ما نمیتونیم پاکی بگیم، مثلا تاجیکستانی رو نمیتونیم که تاجیک بود تاجیکستانی برش میگیم. این مسئله بود که انگلیس این قسمی نقشه را در کشورها ایجاد کرد که امی معضلات در کشورها نگاه کنه و به او خاطر باز افغان‌ها بیخی در اینجا یک اغراق کردن که تمام چیز به افغانی ماندن، در حالی که در خراسان هم قسم که شما یاد کردین اکثرا مردم به زبان فارسی تکلم میکنن و زبان اول او کشور که زبان فارسی است و هزارام کسان فارسی صحبت میکنن ولی لهجه هزارگی دارن، ولی ازبک‌ها که ازبک هم هستن ولی به فارسی صحبت میکنن. این مشترکات بین سه قوم است. ولی افغانان که به سر مجبوریت اینا فارسی رو یاد گرفتن و مجبور هستن که باید فارسی صحبت بکنن و دیگر راهی ندارن و در غیر از او اسم قومی خود از زبان دوم کشور ساختن، در حالی که با زبان پشتو 99.90% مردم خراسان صحبت نمیکنن و به او خاطر امی رژیم طالبان که آمده اکثر طالبان که رهبرایش افغان هستن و کلشون. من پیشتر چرا نفرین کردم به طالبای تاجیک که حکومت نفرین بر از اینا که گفتم که در طالبان حکومتشان هستن، اینا آنقدر بی‌وجدان هستن که زنایشون مکتب نمیمانن، از تحصیل ماندن، از سواد ماندن. اینا افغانا کس در فرهنگشون به زنایشون زیاد احترام ندارن. اونا رو میگن شما در خانه باشین، بی سواد باشین، اولادایتون رو نگاه کنین. ولی تاجیکا دیدگاهش فرق میکنه. تاجیکا بسیار تفاوت دارن از این لحاظ فرهنگی، بس اونا میخوان که به زور فرهنگ خود تطبیق کنن بالای اقوام دیگه که ملت‌های دیگه که در خراسان زمین است. بنان من از دوستای تاجیکی پیشتر یاد کردم یک دو مسئله را پیشنهاد میکنم اگر در صورت امکان داشته باشه، دوستایی که در دستگاه دولتی را داشته باشن، امی کمک‌ها را اگر 100 تا کمک بوده خیر، اگر 50 تا شفت امی 50 تا دیگه ش مسترد کنن، به خاطر که واقعا ارزش نداره. تشکر زیاد. خوب کمک‌ها بردار یک چیز است، چیز گفتن در کل و دوم پیشنهاد من است که وقتی که تاجیکای متضرره که واقعا زندگیشان در خراسان در خطر هستن، وقتی که اونا به کشور تاجیکستان مراجعه میکنن و باید بر از اونا پناهندگی داده شود یا اجازه داده شود و اجازه ورود داده شود، تذکرهشان گذرنامهشون دیده شود که واقعا تاجیک هستن، اجازه بدن که راحت رفت آمد کنن، زندگی کنن. امی اصول ما میخوایم که تطبیق کنه حکومت تاجیکستان. اگر کسی با آقای رحمانوف رئیس جمهور دولت تاجیکستان ارتباط دارد، ما اینمی پیام برشان است برسانه که بعد باید تاجیک خراسان زمین توجه بیشتر داشته باشند و همکاری داشته باشند. تشکر. میشه خدا خواهد است میشه. حکیمی صاحب اجازه است؟ مرحمت گپ زنید. ما یک پرسش از شما داریم. یک دوست عزیز حکیمی بزرگوار، اینا یک پروپاگاندا را انداختن، فکر میکنن اون مردم زمانا که مکتب نبود، اینترنت نبود، آگاهی نبود، کتابا نبود، مردم فریب بتن که این مردم از سرزمین کولاب آمده. یعنی امروز 21 میلیون تاجیک در سرزمین خراسان، تمام این از کولاب یک شهر قدر نفوس داشته باشه. یک موضوع و موضوع دوم برادری تاجیک شما 25 میلیون هستید در اون سوی امودریو تاجیکون. بله. از همین وخون سر میشه تا هیرات با کابل هم هست اینجا. از برای همین 25 میلیون نفوس دارید خلق تاجیک در اون سوی امودریو. بفهمید؟ بله. من میخواستم از حکیمی صاحب بپرسم که اینا میگن تمام اینا از کولاب آمده. اسماعیل سامانی که از پدر بلخیه است، ای کی بوده پس در اینجا حکیمی صاحب؟ خب ببین این نوح سامانی که در اینجا بوده، دودمان سامانی که تمامش بلخی هستن، از مادر سمرقندی، از پدر بلخی. خب بلخ در سرزمین خراسان، اینا کی هستن پس در این سرزمین؟ اینا از کولاب آمدن؟ نه تاجیک هستن. خب ببین که سوال میتی من نمیدونم جواب دادن نمیتونم. مثلا من گفتم بیا یک بحث کنیم مثلا، خب نگفت گفت که دیگه داو. خب همین است دیگه. خب چی کنیم دیگه؟ انا اینجا نه تنها سامانی و او خیلی سامانی 1000 سال پیش، اینا 500 سال هم پیش هم گیریم. خیلی
چی دولت بود؟ چه مهاجر گفتم میتونی؟ من نمیفهمم مهاجر از کدام دولت؟ چه مهاجر نیست در این زمین. چه از خراسان به دیگر منطقه خلاصه کوچیدی لکه مهاجر شدی. این مهاجر نام نمیشه. خیلی درست نیست مهاجر نه. این تاجیکا هم خیلی اکای دینامو هستی؟ اکای دینامو این اکیمی صاحب ما سند مهاجر بودنشون بر شما میارم ببینین. بله ما همینجا هستم. همین برادری ما تمام کنم بعد من سخن کنم. یک لحظه ما یک سند کوتاه بر شما نشان میدم اکیمی صاحب که بفهمن ما که تو سند میریم. نه بیارن برای ما سند. ما خو اون شاه اسماعیل سامانی بلخی است. تاجک ما شاه تاریخش مشخص است. ما برای شما یک سند میارم. حکیمی صاحب شما ایره ببینین یک بار. یک دانشمند است. امین اوغانا سر ازی دعوا دارن. حکیمی صاحب مثل که ازبکا سر ابو علی سینای بلخی دعوا دارن که ازبک است. اینا هم سر ازی دعوا دارن. یک خراسانی را که میگن اینا هم اوغان است. تصویر ما را بزرگ بساز حکیمی صاحب. نه تنها اوید سینو، نه تنها سینو، ابو ریحان بیرونی، سینو، جومی، کسی که همین جومی نه، جومی ها نمیگم برای که جومی خودش گفته اگه من تاجیک هستم، اما کل دیگران خوارزمی و دیگران میگن که ازبک است. خلاص برادر. بله این مسئله را خبر دارم که شما ببینید که در تاریخ نام ازبک 500 سال قبل اصلا ذکر نیست در تاریخ. خوب بماند. باز روی از او میپردازم، روی او موضوع ازبکا میپردازم، میام کتاب تاریخی میکشیم. حکیمی صاحب اینی کتاب کسی است به نام سید جمال الدین خراسانی را نام فامیلی از این تخلصش آوردن به نام سید جمال الدین افغان و یا اوغان ماندن. اینی کتاب در کابل 80 سال قبل اون نوشته از کابل 13 18 80 سال ببخشین 100 سال قبل ای به چاپ رسیده. نزدیک 80 سال الی 100 سال پیش ای به چاپ رسیده. در اینجا ببینین امیره که میگن ای اوغان است. پسوند نام از ایره در این سالهای آخر گرفتن تغییر دادن، از صدابادی گرفتن ایره ساختن اوغان. ببینیم در این صفحه اول کتاب از چی گفته در اینجا. ما بر شما الان میخوانمش حکیمی صاحب. این صفحه اول کتاب عزیز دوست عزیز شما ببینید نمیشه که خط سرخ کش کردیم نوشته کرده فصل اول در وجه تسمیه افغان ها. نوشته کرده فارسی زبان ها این قوم را به لفظ افغان میشناسند و به لفظ افغان نگاشته اند. یعنی چیست؟ تاجیکا فارسی وانا فارسی زبان ها چی کردن؟ این واژه فارسی است که ما این واژه رو در اشعار 800 سال 900 سال پیش هم داریم. حکیمی صاحب در اشعار صدی ما واژه افغان داریم به معنای درد ناله فغان است. در اینجا فارسی زبان ها گفته این نام سر از یا گذاشتن. یک در پایین از خط سرخ چی نوشته کرده؟ هنگامی که بخت نصر ملت موصوف را زیر فشار و اسارت گرفت آنها آه و فغان ناله می کردن. به همین جهت فارسیبان ها ایشان را افغان خطاب کردن. ای دو امی سید جمال الدین ایره یا سرش دعوا دارن که اوغان است. حکیمی صاحب مثل ازبکا که ابن سینای بلخی را میگن ازبک است. اینمی شخصی که درباره افغانا چی گفته؟ شما در این خط سیاه قوس است یک و قوس دو میبینیم زیر خط سیاه در داخل قوس یک نوشته است و دو. بله ما فارسی خوندم نمیتونم فقط گوش کردم بردار. من میخوانمش. بله. خود سید جمال الدین خراسانی کی را نامش اوغان گذاشتن. خود امی سید جمال الدین به قول یا به قول امی پشتونا اوغان در امی جا نوشته کرده. منبع آورده از یک کتاب دیگه تاریخ فرشته که 500 سال قبل نوشته شده. خودش در کتاب خودش ای به دست خود اوغانا در کابل به چاپ هم رسیده 80 سال قبل. خود اوغانایی را چاپ هم کردن. در پایینش نوشته است خود سید جمال الدین منبع آورده نوشته کرده در کتابش. سید جمال الدین اوغان نوشته کرده که تاریخ فرشته می‌نگارد که در 143 هجری قمری افغان‌ها در کوه سلیمان در هند اقامت داشتند. اون در اون دویی که نوشته است تاریخ فرشته منبع آورده. کوه هندوکوش گفته تا همتونه؟ نه کوههای سلیمان در هندوستان است. اون در اموج اگر خواندم نوشته کرده در 143 هجری قمری افغان ها در کوههای سلیمان اقامت داشتند. کوههای سلیمان این کجا است که نگاه بزنید؟ قبلا مربوط هندوستان بود، حالا در وسط کشور پاکستان در کنار دریای سند. من میدونم این کوههای من میدونم
به نظرم این طرفی همین هیمالای ده هیمالای همین کمک چی کوههای هیمالای هندوستان پاکستان خطای میرد این طرف نیپال میرد همین طرف به نظرم. این حکیمی صاحب ما سند برای شما آوردم که واژام پارسی است و اسم ایرم که بالای از یا گذاشته کی گذاشته. مثلا در هندوستان اگر توجه کرده باشه بعضیا با نام پتان بالا میآیند. توجه کردی دوستا؟ بله حوزی ما با شما پتان هندی زبان ها یک سال دارم برادر یک سال دارم ببخشید کمی از موضوع دیگه موضوع همین زبان پارسی مثلا ببینید یک خیلی میگن که شما با فارسی حرف میزنید اما خط شما فارسی نیست. شما میدونید که همین زبان پارسی یعنی چی اطلاع دارید از کجا پیدا شدگی است؟ یعنی همین خط پارسی یعنی خط پارسی همین خط پارسی که تازه نوشته میکنیم. بله بله. این خط کوفی است. کوفی در عراق قرار داره. این جزء شهرهای ایران بوده که از خط نبطی میآید. همین خط فارسی نه گفتم خطون شد التماس من میدونستیم بتون دیگر چیز. این خط کوفی است که در کوفه درست شده و نقطه گذاری شم شده در امو زمان که فارس ها توانستند به اساس نقطه گذاری این خط انکشاف دادن. قرآن کریم و احادیث به این خط نوشته کردن. این خط کوفه در کوفه عراق بوده. یکم ترجمه قرآن با زبان فارسی در کدام جا چی کردگی هستن جور کردگی هستن ترجمه کردگی هستن میدونه؟ در قرآن کریم من نمیدانم اما تفاسیر میفهم. تفاسیر مثلا تبری تفسیر تبری یک فارس بوده از تبرستان از تبریز که تاریخ تبری را نوشته کرده. تفسیر تبری را به دلیل از اینکه خیلی مردم عربی نمیدونستان کتابایی که به عربی نوشته بوده دوباره خودش به فارسی هم نوشته کرده مثل تفسیر تبری. یا مثلا تاریخ تبری را یک کس دیگه به دستور شاه خراسان به نوح سامانی را شما میشناسید از دوتمان سامانیان است. نوح سامانی دستور داده به بلعمی تاریخ تبری را به فارسی برگردان کرده. من سندش هم دارم که در اونجا در بل خودش ذکر میکنه که میگه ما به دستور نوح سامانی تاریخ تبری را به فارسی برگردان مینماییم. من یک دو روز پیش یک ویدیونامه را تماشا کردم. این ویدیونامه روی کتابخانه یک صفحه خیلی خوب است کتابخانه تاجیکستانی یک برادر هست که خلاصا معلومات خیلی خوب دارد. در آنجا همین استادان همین زبان پارسی و تاریخ و چه جمع میکنن خلاصا هم صحبت میشن. در آنجا یک استاد نامشون از یادم برآمد اویدی همین زبان پارسی حرف زدن اویدی زبان پارسی و ببینید یکمی قرآن با زبان پارسی در دولت سامانیون ترجمه شده است یعنی از عربی به پارسی و خوتالان زبانی همین خطی پارسی یعنی خطی پارسی این در یکی از منطقه خوتالان میگویند این باختر کهنه و خطلان امروزه تاجیکستان یعنی خوتالان قدیم میگویند. خوتالان در همین زبانی یعنی خط پارسی اول نوشتگی است. حتی در آنجا یونسکو هم قبول کردن گردونید یونسکو در قید کردگی هستند که همین یک خط نه یک متنی فارسی و عربی پیدا کردگی هستند. فهمیدید برادر؟ یعنی کتاب با فارسی و همون دور و عربی یعنی ترجمه ش یافتگی هستند. و چرا این گونه چیز میگن؟ همین ابو حنیفه چیزش استادونش حتی امام البخاری استادونش از همین خوتالان قدیم پیدا شده هستند. اویدین همین اگر که شما چیز باشد خواهش داشته باشید من ویدیونامه را میتونم در صفحه تلگرام پرتم تماشا کنید باور کنید. این یک خیلی موضوعی چی است ضرور هست. فهمیدید که
чаро ҳамин давлати сомониён ин давлати аввалин давлате буд ки забони порсия аз арабӣ ҷудо карда ва пас ҳамин фирдавсиву дигарҳо чихегум баргузори ҳамин забони порсиву хати форси دوباره احیا کردن زبان. ما دربارش معلومات دارم که دوباره که 200 سال نزدیک 200 سال در دوران عباسیان و امویان اینجا فارسی کسی صحبت نمیکرد، زبان دیوان و دفترداری عربی بوده. اولین کسایی که امی سامانیان بودن که دوباره زبان رشد میدن در زمان امیا بوده که تاریخ طبری، تفسیر طبری به فارسی ترجمه میشه. این دو کتاب خیلی مهم در اینجا کتابای حکیم ابو علی سینای بلخی همچنان دوباره به زبان فارسی برگردان میشه. کتابای خیلی زیاده در این زمان هست که تاریخ بیهقی و کتابای دیگری که بعد از این یا شاهنامه داریم یا کتابای دیگه که هستن، تمام کتابای فارسی که قدیمی داریم در عصر سامانیان دوباره احیا میشه و بر ملت تقدیم میشه. و همچنان در قسمت دین که گفتیم یکی از کتابای خیلی مهم ما که جناب طبری به عربی نوشته بوده، در عصر سامانیان دیگه چی میکنه حکیمی بزرگوار؟ دوباره این کتابش که به عربی نوشته کرده به فارسی هم نوشتهش میکنه، برگردانش میکنه به فارسی. تشکر. یک سوال دارم بخشش به همین برادر افغانستانی ما، برادر تاجیکی ما. همین کلمه افغان چی معنا دارد و از کجا پیدا شدگی هست؟ دقیقاً همین ما میتونیم از شما فهمیم. بله چرا نه؟ من بر شما میگم یک دوست عزیز، افغان یک واژه پارسی است به معنای فغان است. فغان ناله، درد، ویلا، چیق. ما در اشعار سعدی داریم یک واژه افغان. ما امیل از شعرشان پیش من نیست که برنامه بعدی بر شما ما شعرش در چند مثلا سعدی شیرازی استفاده کرده و همچنان مولانا در اشعار اونا در چند شاعرای بزرگ ما که 800 سال 900 سالی واژه را استفاده کردن. این واژه پارسی است. افغان هم پارسی است، ستان هم پارسی است. مثلا ما امروز افغانستان داریم، تاجیکستان داریم، ازبکستان داریم، پاکستان داریم. پاک هم پارسی است، استانش هم پارسی است. هر جایی که شما واژه استان میبینین پارسی است و مثل از این خود افغان هم پارسی است به معنای درد و چیق و فغان است. این حسی کنجکاوی هست و من میخواستم باز یک فهمم که برای چی افغانستان از کجا نام گرفت و با احمد شاه درانی ربطی نداره. ما احمد شاه درانی کتابش داریم به نام تاریخ احمد شاهی، خود شاه خراسان گفته. پسرایش میگه شاه خراسان هستیم. دخترش آمده دیوان شعری پارسی داره، او خود خراسانی میدانه. تمام اونا در سال 1747 به قدرت میرسن. ما افغانستان در سال 1919 داریم که درست میشه. یعنی بعد از احمد شاه ملتانی تمام نوادگان و پادشاهایی که میاد در اینجا که بعد جنگ سیوم انگلیس‌ها درست سال 1919. بله ممکن احمد شاه درانی در سال 1747 به قدرت میرسه. او خود شاه خراسان گفته و اصلا نه افغان هم شناخته و نه خود افغان گفته و نه افغانستان. اصلا پشتون بود یا تاجیک؟ در این قسمتش مشخص نیست. او عبدالی نوشته است، عبدالی فارسی زبان. او یک جایی هم خدا نگفته که من افغان هستم یا پشتون. یک در این باره من گویم باز را مزداد. دیگرای خاموش کن. اما اکای الکس یک فکر. خب اکای الکس گوید پس اینجا باردار سخن میتیم. اینجا اکای الکس گپ شزانه پسی باردار نوامدگی سخن میتیم. خب اکای الکس گپ زن. رحمت برادروی تاجیک التماس گوش کنیتون. لینیا دوران میگوید این 1800 چند افغانستان همین لینیا دوران کردی. همین دوران انگلیچانین کارتوگراف کارت کشیدگی گرانیسه کشیدگی. بله میفهمید؟ اینا گوش کنید. من همین میدانم همین گپویه. این افغانستان کی کردگی؟ افغانستان همین انگلیچانو با همین ستالین همین برآوردگی. تهران سالکتری میگوید تهران 1943. این دو هم انگلیس شیشت هم ستالین شیشت در گویم پیریگاور چی میشد؟ این پیریگاور چی میشد؟
مناظره کردگی بله بله دوتا دولت بعد از اون اختراع کردگی این دولت افغانستان گفتگی یا اینکه ازبکستان گفتگی یا اینکه ترکمنستان گفتگی یا اینکه قزاقستان و کازاق قرغیزستان گفتگی میفهمید دولت‌های همین دولت‌های این زمینی تاجیکان بودن برادرها. بله الکس بزرگوار شما ببینید که روسیه تزاری و انگلیس در اینجا خطا و مرزا را میکشد. در سال 1883 اینا میاین مرز گلدسمیده بین ایران میکشن با خاک خراسان. شما دوباره در سال دیورند در سال 1893 میکشن. دیورند بعداً کشیده میشه. از او قبلتر شما در سال 1887 شما ببینید که مرز ما را با سمرقند بخارا میکشن. ما را از سمرقند بله روسا و انگلیسا مذاکره میکنن ما را از سمرقند از بخارا. در او زمان حتی ببینین که هنوز روسا به امی تاشکند به سرزمین مرو و اشقابات نیامده بودن. در اینجا که امی شاه اوغانی که در سلطنت کابل بود جنگ میکنه در مقابل روسا که شکست میخوره فرار میکنه. تمام سرزمین اشقابات و مرو را به روسا رها میکنن. اونجا روسا خط میکشن. تمام مرزهای ما در زمان امیر عبدالرحمن خان امی شاهی را که انگلیس آورد روی قدرت کشید با آمودریا، سمرقند بخارا، مرو و اشقابات، نیشاپور در داخل خاک ایران و در سرزمین سیستان و بلوچستان و خط دیورند که در سال 1893 کشیده میشه. تمام ایران در زمان یک پادشاه کشیده شده. یک سخن گویم بعد تمام میکنم. همین درباره خراسان شرقی ایران گوید اگر میدونستگی باشید، اگر ندانید بعد من میگویم. میدانم در قسمت اینجا این سرزمین ها تماما ما قبل از اینکه روسیه تزاری و انگلیس ها در اینجا بیاد تمام سرزمین ها به نام سرزمین ایران یاد می شده. اینجا ما آذربایجان، گرجستان، ما ترکمنستان، ازبکستان، قزاقستان، قرقیزستان، این کشورها خب بعد از فروپاشی شوروی به وجود آمدن. در تاریخ به این نام ها نبوده. این در تاریخ به نام سرزمین ایران بوده. ما تا 2000 سال در اینجا مناطق سرزمین ایران و فلات ایران داریم. در اینجا بوده که زمانی که به بار اول که در اینجا میان ایران نامش جدا میکنن همین سرزمین خراسان است که سرزمین ایران شرقی را از ایران غربی جدا میسازند که گولد اسمیت یک جنرال انگلیسی بوده. یک جنرال انگلیسی میان که بله گولد اسمیت در سال 1881 الی 1883 چند مرز با ولایت هرات، بعد با فرا، بعد با هلمند و سیستان اینا جدا میسازن از ما. تشکر زیاد. یک گپ آخرین دفعه چند بار آخرین دفعه شده بعد دیگران اسنوا این برای بچهای روسی میفهمیدگی شما هم شوکی میفهمید. اوزی правительство Таджикистана сделало حکومت جمهوری تاجیکستان برادر خوب сделайте, говорите, сделали ход конем. Скажите, пожалуйста. Як рафтори кард это вот такие. Як фикро пеша кард. Хоб. Рахмат ба шумо. Барои халқи тоҷикӣ аз он сӯи Амударё ин кора кардем. Тоҷикои мо Тоҷикистон кардем. Бародарои Афғонистон ин барои шумо буд. ба кулли мардуми Афғонистон бародар. Рахмат ба шумо. سلامت باشه برادر. تاجک یک تاجک است در هر جای باشه. تاج سر ماست. اگر تاجک پاکستان است، اگر از قرقیزستان است، اگر از چین است، اگر از خود قزاقستان است، اگر از اشقابات، مرو، از سمرقند، بخارا، خوارزم، چی از اصفهان، شیراز است، تمامش برای ما یک تاجک است. زنده باشید برادران. اینجا یک نفر درآمدگی است. یوزر 718 مرحمت اگر سخن داشته باشید گپ زنید، نداشته باشید پو دیگر کسبه. سلام به همه فارسی زبانان، به مردم تاجیکستان، افغانستان و کلی تاجیکان جهان. من سخن ندارم اونه که موضوع به حد موضوع مقصد سیاستی رفت نسبت مرز و بوم طرف ها. بگیم که
جالب شده. موضوع دیگر چی بود ولی من از قریب که از اولی مقصد سرشوی وای شما تماشا کرده گوش کرده ایستادم. خب بیبی برادر خب همین است دیگه. ببین من با یک موضوع سر میکنم همین مردم میدوره دیگر جو میره. خب مشکل نیست. همین آب مثل یک موضوع را مثال گپ تو باید هم خیلی وای کنی برنامه مقصد که بالای همه اکران اگر شود یا که توانی مقصد امورا جمله را می نویسی. مثال گپ فرد پگاه ماده استقلالیت. مثال گپ موضوع استقلالیت. هر یک کس فکر عقیده خیچه نسبت همین استقلالیت مقصد وای میکنه. در چیز در که با همین افیر پهن میشود درست میشود. نمیگم که همین لایف میداروید در بلوش نوشتگی است موضوع. من اول که خواستم با توجیکستان هم صحبت شدم برای که یک خیلی در زیر کامنتاری هرچی نوشتن گفتن که چرا تو چیز میکنی همون اویدی کمکوی با افغانستان حرف میزنی یعنی چی بخش دایدم برما کلمه خلاصه نمی بود. گفتم اویدی همون گپ زدم که خب توهین نه منت چرا منت میکنی؟ گفتم جای منتی نیست. چرا منت میکنی؟ میگن گفتم چون بی سواد بی منطقه. میگن که از کیسه خودت هیچ کار نکرده. به خاطر اینا با نام تاجک خیلی تضاد دارن. خودتان میبینه که این نام تاجک میشه یا نام فارسی زبان میشه اینا میسزن. همین است دیگه مشکل نیست. خب تشکر زیاد برادر مشکل نیست. باز همین برادر دیگه در اومدگی است افگا همین هم سخن تیم. سلام درود برادر 777 مرحمت شیر نار. سلام علیکم بر کلیه برادرها. ما صرف اومدم در لایفت بالا همین قدر میخواستم بگویم که هر شهر هر مملکت از خود خوب خراب داره. اگر کمک کرده تاجیکستان تشکر از کمکشان. این 4 نفر لوچک که میایه گپای ناق میزنه اون نمایندگی از یک مملکت نمیکنه. بله تاجیکستان هم آدمای خوب خراب است. خب اونجا هم لوچک داره خوب داره خراب داره. منظور از این است که کسی که نمیفهمه این چیزا را اصلا او را وقت ندین که گپ بزنه. به خاطر از این من اینم آمدم براتون بگویم که تشکر از مردم تاجیکستان. تشکر از اینکه مهاجرین در تاجیکستان نگاه کردن. این چیزا را که باید ما بفهمیم باید ما گپ بزنیم. البته دیگه قدر گفتم براتون بگویم که هر کسی که میاد اینجا بالا میشه اون نمایندگی از خود میکنه. هیچ کس از وطن خود نمایندگی کردن نمیتونه. اگر تاجک است، اگر روس است، اگر افغان است، اگر هر کی است، او صرف از شخصیت خود نمایندگی میکنه. تشکر زیاد برادر گرامی خانواد. تشکر باز تکرار میکنیم که البته که بر کلی مردم هیچ کس حق نداره که توهین کند، حقارت کند، دشنام کند. این یک ابلغی است. امی باز میگویم که مثلا یگان افغانستانی میدروید مثلا افغانشه همون میگوید که ای کلی توجیکو ایخیران در افغانستان درست نیست. یا که یگان توجیک میدروید میگه کلی افغانا اینطوری نه این درست نیست. خوبش هم است بدش هم است با سوادش هم است بی سوادش هم است. باور کنید همین توجیکستان هم همین گونه است. خوبش هم است بدش هم است سوادش هم است بی سوادش هم است. کلی مردم دنیا هم خیلی هستن خوب و بدش خلوصن. او مشکل نیست. یک کس دیگه درآمدگی است. خوب بد خودش داره. زنده باشید برادر. یانوس مرحمت برادر. یانوس نیست. خب مشکل نیست. اکایی که دینامو سخنی اخیران تا بگو التماس خاموش میکنیم. من انتظاری نداشتم که اینقدر بسیار حرف میزنم اینجا. خب مشکل نیست. خب یه ویدیو نوار کردیم. برای تشکر زیاد با کلی کسی که با ما بود. اکای دینامو یک سخن کنید پس ساعت شد وقت شد چیز بکنیم خاموش میکنیم دیگه. تشکر زیاد. گپ داشته باشه مرحمت. خب رحمت هر جای باشیم ملت تاجیک زنده باشد و از آن جمله همسایه های ما آسوده و آرام باشد. چی پشتون باشد چی ازبک باشد چی قرقیز و دیگر. از من یک موضوع دیگر را گپ زنم با کشاده نشود گفته برای همین دیگه موضوع را گپ نمیزنم.
ягона ҳамин ки хай касе бохабар ҳаст нест, ӯзбекистон қатъи эрон дар футбол 1-0 ҳамсояҳои ӯзбаки мо буриданд, бозӣ шуд. хай мо рости гап ҳамчун ҳамзабон ба эрониҳо мухлис будем, ҳамчун ҳамсоя кишвар ба ӯзбакҳо. хай инаш бурид, ин спорт аст, варзиш аст, ягон ҷои бадӣ надорад. хушҳол аз бозӣ шудем. ҳамин қадар гап ба тамоми шунавандаҳо. Тоҷикистону Эрон 2-2 кардане? Тоҷикистону Эрон 2-2. Тоҷикистону Афғонистон 0-2. 2-0. Тоҷикистону Ҳиндустон чи? 2-1. 2-1 Тоҷикистон бойдод Тоҷикистон. Варкне ман аз ҳеҷ кас интизор набудам аз ҳамаи ҳиндустониё, барои ки ҳиндустониё чӣ хемадам на қадар футболи тими хуб дорад. Не он қадар тими пурқувват нест. хуб Тоҷикистонам он қадар тими пурқувват нест айни ҳол. Рости гапа гуфтан дар. Охи дуруст, лекин Эрон қатъи 2-2 карда не бача. Иям як чиз аст ба фикрам. Эрон қатъи 2-2 кардан хай инҷа бо хубтар ҳунарнамоӣ кардианда. Хоб мушкиле нест. Ташаккури зиёд ба кулли бачаҳо, касе ки бо мо будед. Салому алайкум. ки ҳастӣ? Афай Янус, марҳамат, гап зад. Ҳастӣ? Марҳамат. Хуб ҳастем брадара, ҷонатон ҷур бахайр аст. Зинда хунобод бошед. бахайр баше. Ман мехостам як ҳарф бизанем. аввал хуб ма та ҷае ки маълумот дорем, фикр кунам Афғонистону Иран 3-1 кардан. аммо як чиз ман маълумот дорам. 3-1 бурд. Хуб. نه 3-1 فکر کنم به نفع ایران باخت. 1 افغانستان زد، 3 ایران زد. ما کم تو فکر میکنیم. این خیلی از خوب. درست. و حرف دیگه والا ما مردم از این مردم تاجیکستان یک معذرت باقی استیم، چون که بسیاری ما افغانا امی تاجیکای افغانستان میگیم برین با کولاب و کولابی رقم کولابی و ما چی و چی. خب ما شما یک معذرت باقی استیم، ما شما معذرت میخواهیم. شما تاجیکان نور چشم ما هستیم. ما افغانا یکم چی بگویم دیگه، ما با کدام زبان بگویم، بیعقل بگویم، چی بگویم، خواهیم تو یک چیزی هستیم. در جایی که زور ما بکشه نفر میزنیم که نکشه باز چاپلوسی میکنیم. به هر صورتش شما مردم نیک هستین، ما شما یک معذرت باقی استیم. خدا کنه که همه مردم تاجیکستان ما را ببخشه. مشکل نیست برادر. رحمت خدا نصیب کرده باشه، خدا همه را میبخشد. تشکر زیاد میندارم. زنده و سربلند باشید، خانه آباد باشید. با کلی مردم افغانستان سلام و درود و با کلی مردمی که در این بدبختی روبرو شید. خلاصه چیز یک قوه پرقوت خوب طاقت عبادت. تشکر زیاد. خب و در آخر ما یک دعا میکنیم که خداوند تمام مردم دنیا را، چی مسلمان باشه، چی کافر باشه، چی هر چیزی باشه، تمام بشریت خداوند پناهش نگاه کنه و ظلم ظالم خداوند از روی زمین نیست نابود بکنه و خداوند به زور خود همین طالبان را از افغانستان گم بکنه که ما در کشور خود پس برگردیم، راحت زندگی بکنیم. زنده باشید. تشکر زیاد. خدا حافظ شما. زنده و سربلند باشید. خب تشکر زیاد برادرو. ما همین موضوع کتی دیگه خاموش میکنیم. با فکرم دیگه بس از 4-5 ساعت دست است. باشه. خب در تشکر از اینکه وقت دارین. سپاس حکیمی صاحب بزرگوار، شما را به خداوند یکتا میسپارم. اوقات خوشی داشته باشید. تشکر زیاد. اینجا با یوتیوب هم کمی چی کردم. یوتیوب هم بچه بودن. خلاصا تشکر زیاد به همه کی با ما بودید. با در دیگر روز با میبینیم تونه. السلام علیکم و رحمت الله. درود به پایان. بچه‌های یوتیوب التماس همین هر گپ ننویسین. چی در کار است همین هر گپ در کامنتاریو می نویسین؟ من نمیفهمم شما را. آخه دشمنی میکنید. خب دشمنیتون رو دلیل نکنید یا که چیز کنید، لیکن همین چی در کار است؟ همین جنگ با کی در کار است؟ هر یک پرزیدنت خوبیش هم داره، بدیش هم داره. فهمیدید؟ خب شما چی میخواهید؟ همین تاجیکستان جنگ میخواهید؟ من البته که روزی نیستم با یکی قانونهای تاجیکستان، با یک کارگران تاجیکستانی حکومت، مثلا من روزی نیستم، اما این معنی ندارد که من رفته با اونها باید جنگ کنم. شما چی میخواهید؟ شما میخواهید که مثل شما میخواهید
خلاصه در کار نیستی گپ خبرو باشه